خب سلام علیکم هموطنان گرامی تماشابینان کانال پیمان تv. اینک ماراتون تلویزیونی خود رو شروع میکنیم و بسته به واقعه اخیر شهر خروخ و امروز تا به وقتی شب ما با شما خواهیم بود و از شما خواهش میکنیم که خب دیگر با دیگران همین افیر ما رو همرسانی کنید تا تعداد تماشابینان زیاد باشد. شرح در زیر شرح نویسید و وابسته به همین هر قدر زیادتر شرح شود. البته که این نوار و بالاتر در پیشنهادهای یعنی در چیزهای روی خط فهرست یوتیوب می شود و این باعث می شود که هرچی بیشتر آدم‌ها ما را تماشا کرده باشند. یادآور می‌شویم که ما در کانال یوتیوبی پیمان ملی تاجیکستان قرار داریم و همزمان همین بخش مستقیم در ماهواره‌ای کانال ماهواره‌ای پیام تv نیز نشر می شود و در تاجیکستان شهروندان تاجیکستان که در حدود تاجیکستان قرار دارند اونها می توانند با پیوست شدن به همین ماهواره ما را بواسطه در تلویزیون‌های خود تماشا کرده باشند و این هم ارزان‌تر به تاجیکستانیان می‌رسد و هم خب اون سرعت اینترنتی که شما دارید با آن البته خیلی مشکل‌تر است تماشا کردن یوتیوب رو. از همین خاطر از همه تماشابینانی که در دیگر منطقه و در دیگر کشورها قرار دارند خویشاوندان شما در تاجیکستان هستند به آنها توصیه دهید که تا پیوست شوند به کانال ماهواره ما و ما را داشته باشند. خب کوتاه خبرهای آخری که تا همین لحظه دسترس ما شدن میرسونیم. خب در خروخ با حال جماعتچی خیلی که اینا میگن جماعتچی محض محله برخوروخ که بندنی زاده همون محله هم و قماندان محمد باقر هم زاده همون محله است با حال جماعتچی اونها گفت و شنید ادامه دارد. از طرف حکومت گفت و شنید را عزیز گیایف دپوتات وکیل مجلس نمایندگان از حوزه خاروق رقم 41 و الشیر میرزانباتوف رئیس تازه تعیین ولایت مختار کوهستان بدخشان نمایندگی میکنند که هر دوشان هم در یعنی ارزش یعنی اونها خودشان نمیتوانند یک سوبیکت برای مذاکره باشند چون که سخنشان قرب ندارد در بین همون قدرتی ها همون گنرال های ساختارهای قدرتی اصلا یگان ساختار کانستیتوسیونی که در بدخشان است. خوب همین وکیلان مجلس نمایندگان خود همون مجلس نمایندگان با تمام دور و دستش با رئیسش یک ارزش یک خب گنرال ملیسا یا کمیته دولتی امنیت ملی را ندارد چون که سخنی که اونها دارند در مقابل سخن این پارلمان البته که قوه بیشتری دارد. ببینید پارلمان در عموم 63 وکیل پارلمان با روبری رئیسشون می آیند و فرض کردیم یگان کارخانه یگان
فیرمای نزدیکان امام علی رحمان یا نزدیکان رستم امام علی رو از انداز آزاد میکنن و هیچ کس مثال IRS رو چند بار از انداز آزاد کردن و حتی در سابق رئیس سابق پارلمان حتی سوال کرده بود که شکر جان ظهورف که صاحبش کی است؟ خیلی که بک صبوری فیسبوک گفت صاحبش کی است. همین رئیس پارلمان گفت صاحبش کی است که صاحبش رو ندانستند و او خب او IRS رو از اندازها آزاد کردند. اینجا آمده است یک وکیل مجلس نمایندگان از حوزه خاروق رقم 41 که اصلا سخنش در نزد این یتیموف ها و رمضان رحیم زاده ها و بزمقوف ها اصلا یک پیسه ارزش ندارد. اینا میاند و خب گفتو شنید میکنن، مذاکره میکنن و گویا اینها یگان کفالت همین چیزی که گفته ایستادند گویا یگان کفالت داده میتوانند. البته که این یک توقع چیز این یک توقع ناجا است. برای همین این نفران علیشیر میرزا نباتوف که خود را اثبات کرد او جانب است، یعنی او جانبداری از همان قاتلان گلبدین از ابتدا کرد و خودش نیز پروکاسیی که او کرد سببگار پرونده سازی بالای محمد باقر شده است و سببگار کریزیس امروزه شده است. میبخشید. میبخشید اینجا وای کمی خب میبخشید این خیلی اصرار دارد این برادر که салому дуруд ба бинандагони шабакаи моҳвораи паём тв. бо дархости зиёди шумо бинандагон дар ин навор бароятон омӯзиш медиҳем ки чӣ гуна бояд ба шабакаи моҳвораии мо пайваст шуд. барои ин харидани мавҷгирӣ нав лозим нест ва танҳо бо пайваст кардани як сараки мавҷгирӣ LMB ё ҳамон галовкаи иловагӣ метавонед ин корро анҷом диҳед. ин мавҷгирӣ ҳотбёрд аст که بیشتری شما از آن استفاده میکنید. نگاه کنید. هاتبورد 13 درجه‌ای و این هم شبکه PMC منوتو. با همین موجگیر شما میتوانید با ماهواره یوتلسات پیوست شوید. برای این یک دانه سرک موجگیری لازم داریم، یک دانه دست قیچی و یک دانه خمود. دست قیچی را با خمود روی سرک موجگیری هاتبورد میچسبانیم. سیم را با LMB یوتلسات پیوست و سپس تنظیم میکنیم. این هم ماهواره یوتلسات و این شبکه منوتو که در اولین مقام پیدا شد و حالا ما آن را تنظیم میکنیم. اینک ماهواره یوتلسات تنظیم شد و چنانه که میبینید فاصله بین هر دو سرک موجگیری خیلی کم است. اکنون میتوانید با جستجو در این ماهواره شبکه پیام تیوی را هم پیدا کنید.
چنانه که مشاهده کردید زحمت زیاد صرف نشد و پیوستنش هم بسیار آسان است. اکنون که یاد گرفتید، هر یک از شما می توانید از تجربه پیوستن به شبکه ما یک نوار ثبت نمایید و به ما ارسال کنید. بهترین نوار به جای این نوار ما همچون نوار آموزشی استفاده خواهد شد. ما می توانیم برای بی‌خطری صدای شما را عوض کنیم. با ما باشید و برنامه‌های پیام تیوی را پیگیری نمایید. نشانی ما در ماهواره یوتلسات. ماهواره یوتلسات 7B، موقعیت 7 درجه شرقی، فرکانس 11262، سرعت نشانی 27500، پولاریزاسیون HFEC 5:6. خب معذرت میخواهم از دوستان و با اظهار تشکر به کارمندان تکنیکی که توانستند این لحظه رو این خب چیز رو یاردم کردن. تشکر میکنم و ادامه میتیم. یعنی از طرف حکومت گویا امین دو نفر، علیشیر میرزانباتوف و عزیز گیایف، علیشیر میرزانباتوف رئیس ولایت و عزیز گیایف وکیل در مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان از حوزه خورق 41 و اینها گویا یگان کفالت داده میتوانند. یعنی گویا امان سخنشان یگان قرب در نزد همین قدرتی ها خواهد داشت. البته که چنین نیست. مثال دور نرفته چند پیش یک بچه از نوعه روشان، یک جوان از نوعه روشان که بنده او رو خوب میشناسند که چیز روانی دارد، یعنی بیماری روانی دارد، آمده است و کدام ملیسه قطعی دست به گریبان شده است و حاضر او را بازداشت کردند و در زندان قرار دارد، در بازداشتگاه موقتی قرار دارد و آدم ها آمده پیش رئیس ولایت گفتن که این خیلی آدم سلامت نیست. او گفته است که از دست من کار نیست، مرا هیچ کس اینجا گوش نمی کند. همین علیشیر میرزانباتوف، یعنی همین گنرال ها و همین NVD و KGB و این همه دور دستشون که در بدخشان است و همهشون را کی مخصوص تعیین میکنن نسبت بدخشان، یک در نسبت سیاست کادری در بدخشان تماما یک برخورد دیگر از سال 2002 به این سو است که اساساً در اینجا سخن اول را کمیته دولتی امنیت ملی دارد و اصلا همین دو بنده خدا اصلا باید در گفت و شنید یگان گفت و شنید شرکت نکنند و با اینا گفت و شنید کردن هم یگان فایده نخواهد داد. از همین خاطر اینا آمدند. ببینید وزیر کارهای داخلی در نشست مطبوعاتیش میگه یا در کجا پروکورور ولایت میگه که بعد همون سردار ریاست معارف ولایت که گویا مورد لطوکوب قرار گرفته است میآید و میگه که خب نسبت محمد باقر هم اینقدر پرونده ها را جور کردیم، بند و بست کردیم، یعنی 4 ماده رو بند و بست کردیم و او را به جوابگری میکشیم و حاضر میفهمیم که وزیر کارهای داخله یا وزیر کارهای داخله پیشنهاد کرده است که بیا همون 6 نفر جوانی که شاید در تظاهرات اونا را دیدند یا در کجای اونها را به ما بسپار و برو دیگر از پی کارات. یعنی ببینید طول 2 ماه تعداد کلان آدم ها را روی خط کرده میگفتن که سرکردگان و گروه های جنایی. بعد آمدند یک گروه اونها را به خب صحبت به پروکراتور دعوت کردند و گویا اونها
همین یک صحبت باعث شد که جنایت اونها پر رفت پاک شود، یعنی همون جنایتی که بالایشون بار کردند و مانده است یک جنایتکار. همون پروکورور خودش گفت که یک نفر مانده است، محمد باقر، و او باید در نزد قانون جواب دهد. ببینید و قضیه این سردار ریاست معارف پیدا شد. به همون سردار ریاست معارف هم فرق نیست. میبینیم که مثال امردین در دستشون غلطید، پیش از وی چهارشنبه در دستشون غلطید، فرق نیست کدام. پیش از اونها عزت امان و پیش از عزت امان چقدر آدمای دیگر بیگناه، مثال دکتر کی بود وی، آدمای خیلی زیاد در دستشون میغلطند و آدمای بیگناه، آدم که بود اینها ماده های خوب کودکس جنایی را پیدا میکنند که بالاش زنند و اگر محمد باقر در دستشون غلطد اصلا همین موضوع همین خب سردار ریاست معارف ولایت و اصلا کمترین از جرم ها می شود و این خیلی که حاضر بالای امردین جرم های خیلی سنگین رو بار کرده نیان، از هم سنگین تر بالای محمد باقر می شود. این از همه سنگین تر جنایت ها را بالایش بار می کنند، چون که او آدم اگر در دست اینا غلطه. در تاجیکستان که دادگاه مستقل نیست، یک شهروند نمیتواند که بگوید اینا که میگن از روی قانون نسبت شهروند یک خیل است، نسبت مقامدار یک خیل. ببینید در مثال نسبت خشت بر جیانهای رحمانوف یک خیل قانون عمل میکند، نسبت محمد باقر یک خیل، نسبت خب چند ده پیش در کدام ناحیه بین خب یک کارمند پروکوراتور و یک بازرس دولتی اتومبیلی جنگ و خرخشه شده است و تیرپرانی شده است. اون البته که یگان مشکلی ندارد و پیش از این چقدر جنایت های صادر شدن، یعنی قانون ویران کنی های اونها رو اصلا اونها، یا ببینید در دیگر مناطق جمهوری تاجیکستان او روز در دیگر مناطق جمهوری تاجیکستان فرض کرده میگن یک معلومات وزارت کارهای داخلی میتید معلومات یک مرد 41 ساله زاده ناحیه وحدت و نسبت یک مرد 46 ساله شهر دوشنبه و همین خیلی، یعنی نامبر نکرده، نه سراغه نه نام شهروندی، یگان چیز نامبر نکرده معلومات میدهند و میگن که تفتیشات شروع شد و در نتیجه هم بعد چند ماه هم درباره همون پرونده دیگر فراموش می شود و ببینید حتی روزنامه‌نگاران هم از اون پرونده فراموش کردند. در همین نشست خبری از همون پرونده اصلا پرسیده نشد. اون قریب $500,000 یک مرد 41 ساله یک مرد 44 ساله رو به گفت تاجیکای ما کدت کرده است. خب لیکن درباره اون دیگر اصلا ما خبردار نمیشیم. لیکن در بدخشان طول 2 ماه آدما رو نامبر کرده، جنایتکار گفته. اینجا هم وزیر کارهای داخلی با آن گروهی که از نام جامعه شهروندی و از به گفت اینا از جماعتچگی در مذاکره با همین شرکت کردند، روی خط 6 نفر از برخوردی ها را داده است از همون خب کوچه‌ای که محمد باقر در همون جا است، از همون جا اونها گمان برند و اینها روی خطشون را در تمام رسانه ها پخش کردند که این 6 نفر الکی
اگر نامش رو نشر کردی، اگر نوارش رو نشر کردی، در نوار او عذر میپرسد، او الکی عیبدار شده است. لیکن در فرضیه خب بی عیبی میگن، پرزومپسیا نوینون است که قانون تاجیکستان بر آن اساس یافته است، یعنی قانون جنایی، کودکس جنایی بر آن اساس یافته است. اساس کودکس جنایی تاجیکستان فرضیه بی عیبی گمانبر است. فرضیه بی عیبی در اینجا از بین می رود که آن چیزی که نسبت همان شهروندان تاجیکستان دیگر منطقه ها به جز بدخشان اینها مناسبت میکنند، او از روی قانون است، او واقعا از روی قانون است. مرد 41 ساله، یک مرد 46 ساله نباید گویند که تا آن دمی که جنایت او اثبات خود را از طریق سود نیافته است، ممکن نیست آدم را سیاه کردن در رسانه‌های خبری. شاید اثبات خود را نیابد، این آدم باید در نزد مردم سیاه نشود. اگر فرض کردیم نفری را گفتن که تجاوز کرد و خب صورتش را نشان دادن، نام و نسبش را گفتن و واقعا هم اثبات شد که این عمل را او انجام نداده است، او یک عمر در نزد مردم سیاه می شود. همون آدم یک عمر در نزد مردم سیاه می شود. در مفکوره انسان میماند یک شک و شبهه که شاید همین مردک واقعا تجاوز به ناموس کدام کودک کرده است. میفهمید؟ یعنی با همین خاطر است که گمانبر را از ساعت اولی که اینها در بدخشان دلخواه گمانبران را از ساعت اول نو بازداشت میکنند و بعد سر میکنند نوار کردن و او خودش را به گفت مردم ما گروزیت کردن میگیرد و بعد از او همون نوار او را همچون دلیل شیعی با پرونده وارد کرده، مردم ها را چقدر جوانان را همین خیل به زندان بردن، در حالی که این حق را نداشتند و این دغلانه و ایران کردن قانون ها است. و این را برای چی گفتم؟ برای آن که طول 2 ماه تعداد زیاد آدم ها را سرکرده های گروه های جنایی گفتند و با یک صحبت آنها از سرکردگی گروه های جنایی دست کشیدند و آنها خب سفید شدند و این بنده خدا ماند. و امروز باز امروز وزیر کارهای داخلی می آید و میگه همین 6 نفر به ما ته و تو هم سفید میشوی. این خیلی قانون دارند اینا. البته که او نه همون چند نفره که پیشتر سفید شدن نه امروز باقی، البته که جنایت نکردند، لیکن دلخواه آدم یگان تا از اینها سال 2018 همین خیلی آنیده شده بودند در نزد پروکورور ولایت و امضا کردند و در امان امضا کرده ها امردین هم بود. در همون امضا کردگی ها امردین هم امضا کرده بود و همون روز و همون ساعت گفتن که تمام مشکل با همین حل شد، تمام دیگر ما به گفت خب اینا 0-0 کردیم، یعنی مساوی کردیم، دیگر شما روید از پای زندگی خود، ما رویم از پای کاروبار خود و همین خیلم شد. و امردین سال 2019 اومد از توسط طیاره از دوشنبه سوار شد، پرواز کرد روسیه. امروز پروکورور گنرالی میگه که 2018 در وزیر کارهای داخلی هم میگه که یکی از سرکردگان همون ازدحام خاروق در 2018 بوده است و همون گناه را بالاش بار کردن و دیگر جرم ها را به او زدن. و ببینید امروز نوابسته از همین قضیه رئیس معارف اینا آمدند به سر چرا قضیه همین ساخته‌ای، البته که او روز در
اثبات هم کردیم که این یک ساخته، یک نوار ساخته. اون نفری که می دراید با نقاب به همون اداره معارف، البته که اون اصلا به محمد باقر ربط ندارد و همونی که گویا لطوکوب می کند همین سردار ریاست معارف ولایت را، او هم سحر دیگر با خیلی به گفت مردم ما سویج به یگان نشانه لطوکوب در روش می براید و باز عیبدار می کند محمد باقر را به همین عیب و اینا میاند و چرا همین کار میکنند؟ به خاطر آن که همان نروار رو نشان دهند و مردم را یعنی بدبینی در دل مردم بدبینی نسبت محمد باقر را یعنی تخم بدبینی کارند و امروز که تمام مردم شهر خوروغ و تمام مردم خیلی زیاد مردمان ناحیه های نزدیک به خوروغ در امروز در کنار محمد باقر جمع آمدند، اینا انتظار داشتند که با همین نواری که کردند اینها بدبینی به نسبت محمد باقر را در بین مردم میکارند و مردم از جانبداری از محمد باقر از جمع شدن در کنار محمد باقر چیز میکنند، یعنی جمع نمیشوند و اینها میاند راحت. خب اینا البته که رنگی اینا برای اینا باقر زنده در کار نیست، اینا البته که به اونا میوبند و باز یک نفر از شخصان معتبر بدخشان رو اینا به قتل رساندنی بودند و الان تیرشان خاک خورده است و خب دیروز طبق خبرهایی که دیروز در رسانه ها نشر شد اینها خواستند همون سنایپرها رو به بالای همون در تپه های بالای برخوروغ جاتیند و در آنجا دانشگاه عصری مرکزی بود است که آنها به حدود دانشگاه اینها را راه ندادند و اینها نتوانستند که در همونجا چیز گیرند، چی میگن، موقع گیرند و خب امروز باز اول یک روز چند ساعت 12 ساعت وقت دادند، حاضر 3 شبانه روز باز وقت دادند و همین خیل در بدخشان در خوروغ امروز شب و روز مردم ها خواب از چشم مردم ها را گرفتند. مردم در آنجا خیلی خیلی با زیر فشار قرار دارد و خیلی جان به لب آمده است که امروز اونها الکی آماده هر چیز هستند، حتی از جانشون بیزار شدگی امان مردم ملکی، مردمی که مردم آسایشته جان به لب آمده است راضی است که بیایید ما را بکشید، ما دیگر از این زندگی نکردن هم بهتر است. برای همین اونها الکی در خوروغ امروز مردم ها همین خیل جان به لب آمدن. باز رمضان رحیمزاده شرم نکرده میگه که مردم خودش خواست که همین پست ها بلاک پست ها از خوروغ برداشته نشود. این روسیایی را بینید کدام مردمی نگفته است، یک نفر یابد، یک نفر. اونجا به این سوال میدین که کارمندان امون سوی ازدهام تیر خالی کردند، این میگه که آدم بیار، آدمی که به سویش تیر خالی کردن او به من گپ زند، تو یک آدم بیار. باز تو کرده با مخبر با روزنامه‌نگار تو کرده گفتن گرفت و بیار، یعنی از حتی در همون نشست مطبوعاتی فشار آورده میگه که مطمئن است که از اون طرف همون 23 نفری که زخمی شدند بالای هر 23 پرونده جور کرده اند که اینها به حکومت هجوم کرده بودند.
یگان کس به حکومت هجوم نکرده بود. و گردهمایی آسایشته بود، اعتراض آسایشته بود. یگان کس هجوم نکرده بود. اون بچه جوان 23 ساله توتیشو رو که پراندن در نوارها هست، بچه دست در کیسه آرام ایستادگی، از آنجا سنایپر او را میزند، او در جاش به هلاکت میرسد. و امروز باز پروکرور ولایت در همان حساباتش میگوید که خب تحقیق کردیم که او را غیر قانونی نپراندند، یعنی پراندن همون توتیشو غیر قانونی نبوده است. 2 نفر در همونجا باز قربان می شوند، یعنی جانشون را بوده می شود و اینا میگند که خب ما کاری کردیم که باید میکردیم. از همین خاطر یک خبر دیگر، خبرهای ضد و نقیض زیادند. یک خبر دیگر اینجا اومده است که خب امروز خوندم یک خبری اومده است که گویا در هیئت همین گروه هایی که به خروج روان شدند از دوشنبه، در هیئتشون جزء اتم‌های از جمهوری بلاروس هم قرار دارند. البته که تصدیق این خبر رو ما هنوز نیافتیم، لیکن از خروج هم آدما میگن که در بینشون همین آدمان زرد هم هستند و هیچ شک و شبهه نیست که رحمان و فود دور و دستش میتوانند از خارجی و هم استفاده برند در اینجا، چون که خود لوکاشنکو در همون نشست اخیر اتحاد دولت‌های مستقل همین چیز رو، همین یاری با تاجیکستان رو خودش پیشکش کرد و شاید هم یاردم کردنش شروع کرده باشد، چون که او میخواهد همون قاتلان سربرهای خود را، یعنی همون کیلرهای خود را در اینجا مشق کرد که باید نسبت مردم خود اونها را یعنی یک پروفسیونال تر شوند، بیایند در اینجا مشق کنند در بالای مردم تاجیک و بعد روند در دولت خود نسبت مخالفان یک خب دیکتاتور دیگر چی کنند. خب در اینجا میبینم که میمان قبول کرده استاده ایم لشکر کی باشد؟ مرحمت. الو سلام علیکم. و علیکم. اماک چی خیل هستی؟ شکر الله. سلامت باشی. خون فهمیدن برادر امریدین چه حال دارد؟ خبرهای اخیر. خب امریدین به گفت خویشاوندانش، امکش و نمیدونم باز کسی 2 نفر و یک گویا که دیده باشند، من بر این آنقدر با اعتماد ندارم، لیکن خب چنین خبر رسیده بود که گویا دیده باشند و گویا شکنجه نشده است. فقط همین خبر است و در نشست مطبوعاتی همان اوباپشون به پاسخ روزنامه‌نگاران گفت که او را با کدام جرم ها، با کدام استاتیا محکوم کردنیان و خیلی که از آنجا فهمیدم خیلی جرم های سنگین بالاش بر کردند که این از 25 سال بالا همون اگر همه اونها را بالاش بر کردنی باشند او از 25 سال زیاد سراغ دارد. افسوس که گونه واقعی روی میته در بابای ملت ما.
من میخواستم من از مردم پامیر بدخشان قضاوت میبرم. این قدر ملت دوست همدلان میکنم، بهترین انسان ها. تشکر، من زیاد همین تشکر. قدر میخوام گفتن به مردم پامیر که هیچ وقت فکر نکنه که شما دست کشیدیم یا شما را همچون برادر نمیدونیم. از اشتباه میکنم. خیلی با جان دلم شما را دوست میدارم. علاوه میبرم از شما. سلامت باشید، سلامت باشید. اصلا مردم بدخشان هم اینا که ما را قلمداد میکنن که ما گویا در خوروغ نمایندگان دیگر ناحیه ها راحت زندگی کردن نمیتونند، دروغ محض است. اگر در بازار خوروغ در آید شاید دیگر شهری در جمهوری چنین شهری پیدا نکنید که تقریبا نصف سوداگران شاید نمایندگان دیگر مناطق و حتی دیگر دولت ها باشند. افغان ها اونجا سودا میکنند، یک وقتا قرغز ها هم زیاد قرغز ها هم اونجا سودا میکردند. اینجا بین دولت ها همین تاجیکستان و قرغزستان نافهمی شد و اونها را چی کردند؟ راهشون رو بستند. لیکن در خوروغ اونها اصلا یگان مشکل نداشتند. شهروندان قرغزستان سودا میکردن، شهروندان افغانستان اونجا سودا میکردن. اینها هم همین چه شهروندان قرغزستان و چه شهروندان افغانستان هم مشکل اساسیشون با مقامات با مقامات است. یعنی مقامات های اجازت دهی و مقامات های میگراسیونی و همین خیلی مقامات ها میاند و از آنها تمام میجویند. یعنی بجز همون طلبات قانون باز از آنها رشوه میستانند و مشکلشان با مردم خوروغ نبود، با مردم بدخشان نبود، با مقامات با مقامات تاجیکستان بود. در ناحیه مرغاب ما بدخشانی ها، تاجیک های بدخشان با قرغز های بدخشان خیلی خوب همزیستی دارند و در آنجا هم هر دو مردم چه قرغز و چه تاجیک جان به لب آمده است از مقامات و هر دوشون هم چنان متنفرند از همین کارمندان مقامات که حتی در آنجا هم همین مسئله پامیری و تاجیک تا حتی در مرغاب همین مسئله شده است که هم قرغز ها هم تاجیک های بدخشانی های مرغاب خود را پامیری گفته از این مقامداران تاجیک میگویند. واقعا هم این مقامداران زادگان غیر بدخشانی اکثریت کلشان هستند و در آنجا خیلی بیدادگری دارند و در آنجا هم مفهومی بجای مفهومی یک منصبدار فاسد و یک منصبدار نمیدونم فسادکار میگن که تاجیک و پامیری. در مرغاب هم تاجیک و پامیری و نفرت نسبت امام مقامات باعث نفرت نسبت دیگر برادران تاجیک شدن دارد در بدخشان و این بسیار دشمنی اینها برآموندند و دیده و دانسته همین کار کرده استادند که مردم بدخشان را با دیگر مردمان دیگر مناطق تاجیکستان سیاه کنند و خدای ناخواسته من چند وقت در او افیر پیشتر گفتم که نشود که همین دشمنی که اینا تخم دشمنی که اینا کاشته استادن مردم پامیر بیاید و با تمام برادرانی که با زبان پارسی حرف میزنند یک دشمنی کنند. چون که اون نوارهایی که در تلویزیون بدخشان امروز ما میبینیم اکثرا امروز از نوعه ونج و دروازه اونجا جلب میکنند و این کار سنجیده شده اینا است. اینها محض این کار میخواهند که بین ما
همین خیلی دشمنیه که در تاریخ نبود است در بدخشان. در تاریخ نبود است که دشمنی مذهبی و قومی بین مردم توجیک شود، یعنی بدخشان پومیری ها و باز یک چیزی میخوام گفتن، یک چیزی لیکن میخوام اینا همین تخم کاشته ایستادن. و به عمل یک چیزی میخوام گفتن، اگر برادرایی که تابعه مرکز ناحیه خرطوم اگر همه ما به این برادر بدخشانی میبودیم در این روز نمیزدیم و باور کنید. اگر ما همه یک میشدیم، ما مثلا خیلی که شما دوست میداریم همدیگر فامیلی و ما بین فامیلی و دوستی داره، تو این درجه را ما نمیزدیم اگر این شما میشدیم. بله، تشکر برادر. خب دوستی احمقانی که اومدن، احمقای بلاگرها توجیکا اومدن بر ضد چهارشنبه حرف زدن، چهارشنبه مرد. تشکر برادر. اینجا مهمانای دیگر هم اومدند. تشکر از شما میکنیم. بله، سلامت باشید. بجان دلم دوست می‌دارم. سلامت باشید، زنده باشید. تاجیکستان 02. السلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام. سلام، خوش آمدید به برنامه. کلی هموطنان و برادران بدخشانی. تشکر. سلام به شما. شما میتونید برادر برای بدخشان رو و بیان استردام خیلی بد میبینم. برای چی باشد؟ برای آنی که در یگان این مردم آزادی خواه و او و حزب او یگان بود یک آواز استراحت بخشی نداده بودند. برای همین این رو صدایتون خیلی خیلی دیگر خیلی میاد که یک بینید این چی سبب باشد. من چیز نکرده ایستادم، نفهمیده ایستادم چی گفته ایستادید. خب چی شد؟ خب این برادر خب چیزش علاقهش قطع شد. خب ببینید در اینجا باز دیروز در نشست خبری درباره اینترنت در بدخشان، چرا اینترنت در بدخشان نیست، معاون بک صبوری در آنجا دلیل آورد و اون دلیلی که او آورد از ورق آماده کرده، از متن آماده کرده کمیته دولتی امنیت ملی، یعنی فرمای جواب البته بود، با همون متن و با همون شیوهی که در اون متن‌های از پیش آماده کرده همین فرمای جواب خونده می شوند، همون خوند و در آنجا عباره های نو به نو پیدا کرد که خب افراطی چی بود؟ افراطگرایی اطلاعاتی. این یک مفهوم نوی پیدا شد در چیز تاجیکستان که افراطگرایی اطلاعاتی. لیکن اصلا باید ما و شما دانیم که محض به خاطر همین برنامه هایی که ما و شما در اینجا کرده ایستادیم و در اینجا سخن حق رو به مردم گفته ایستادیم و مردم رو آگاه کرده ایستادیم از همه اون بیدادگری ها، محض همین سخنهای ما و برنامه های ما باعث شدن که به بدخشان تا هنوز هم چیز اینترنت نداده ایستادن، به خاطر آنکه اونها خب خود را تنها احساس کنند، اونها رو افتاده شوند و روحیه مقاومت پایین رود. اینجا کسی بود باشد خب آماده کنید.
رویه مقاومت پایان رود و اونها خیلی که اونا میگن وضعیت امنیتی، یعنی امنیتی چی معنا دارد؟ یعنی من و شما با همان مردم باید تماس نداشته باشیم و اون مردم باید تنهایی احساس کند و اینها چیز اگر همین کار ما حتی نوابسته از اون که بدخشان امروز با ما در تماس نیست، اگر همین کار ما و شما نمی بود شاید اینا کیها باز یک بدبختی دیگری رو بالای مردم بدخشان می آوردن. خب حاضر یک برادر گوش کنیم. خب فرهاد اگر باشی. سلام علیکم. و علیکم. سوزک خوبی؟ شکر الله، تشکر. در حسین هست، حسین که بچه اشکوشی من نمیدونم بسیار درباره سیاست فکری و اندیشه‌های خوبی رو همون رو دعوت میکنم باشیم. تحلیل‌های خوب میکند برای سیاستی داخلی تاجیکستان. همون حسین زاد همون میگه. همسالای خودتون. بله او یک هموطن ما در کانادا سکونت دارد. بله در اینستاگرام با احمد کریمزاد. بله خیلی خوب چیز دارد، خیلی موقعی، خیلی وطن دوست است. اون کس خودش زاده افغانستان است، بدخشان افغانستان است، در کانادا سکونت دارد و خیلی چیز است، خیلی ابودو خوب برآمده خوب میکند. بله. خب شما چی گفتنی داشتید؟ ما قضیه خود رو هم شاید تاجیکستانی مقصد در این نابرابری ظلمی که در بالای مردم بدخشان آوردن راضی نیستیم، محکوم میکنیم. در چنده که مقصد میدونیم وضع امنیتی خوب نیست، نه که بر درون دیل باشه باید چی باشه. ما این چیز محکوم میکنیم. خداوند محمد بخیر نگه باشه. سلامت باشید. خب سلامت باشید. خب اینجا پیشتر او برادر گفته بود که خب ما دیگر تاجیکان دیگر مناطق بدخشانی ها رو از خود جدا نمی شماریم و من میخواستم که در همین جا باید به همین مسئله خیلی روشنی انداخت و اون چیزی که امروز اون تومت و بوتانی که امروز نسبت مردم بدخشان و به ویژه نسبت مردم خاروخ از تلویزیون بدخشان زده می شود، اون تومت اصلا اساس ندارد. در خاروخ از قدیم در خاروخ خیلی یکی از شهرهای آزادترین حتی در دوره سالهای 92 97 بود، گرچنده در اونجا یک قرارگاه مخالفین مسلح وجود داشت و در مقابل آن قرارگاه سرحدبانان روس وجود داشت و از جمله مقامات امنیت ملی، وزارت کارهای داخلی تاجیکستان هم اونجا عمل میکرد و آنها کار خود را میکردند. جنایتکاری اما روز و ساعت کمتر بود، لیکن امان جنایت که میشد البته بازداشت میشد، جزا داده میشد و هیچ کس مانع جزا دادن جنایتکاران نمیشد و هر دو طرف، هر سه طرف خیلی مسئولیت آمیز همزیستی داشتند و همیشه در همون روز و ساعت هم در بازار خاروخ اساساً مثال برادران ونج و درواز و مرغاب سودا میکردند و یگان مشکلی نبود و نیست و امروز هم نیست. روید در بازار خاروخ این افسانه های اینا را گوش کنید و روید در بازار خاروخ تماشا کنید اون سوداگرانی که از دیگر مناطق تاجیکستان سودا میکنند و برعکس مردم خاروخ جوانان خاروخ اونها را هم از همین خب
ملیسه ها و امنیتی های خب تماجو اونها را هم نجات چندین بار دادند و میدهند. یعنی از تن اونها چی میکنند؟ در خود خوروغ چندین بار شاهد اون بودم که این برادرانی که از دیگر مناطق تاجیکستان در اونجا به سودا مشغولند می شود همین خلالت هایی که همون تفتیشگرها میاند و یک کمبودی میکوبند و این خیل تمام میجویند. در این حالت هم بچه های خوروغ در کنار اونها استاد میشوند و نمیگذارند که اینها بیایند و بالای اونها زوری کنند و اصلا پرس دلخواه سوداگری که در بدخشان سودا میکنه. البته که در هر بازار، در هر جای، در هر کشوری، در هر بازار شاید یک تا نیم تا همین خیلی این به این نمیشود. یک نفر شاید چی باشد؟ معتاد مواد مخدر باشد، دیگرش معتاد خب مشروبات باشد. لیکن اینا میوند و در رسانه های خبری، در تلویزیون های خود همیشه در کنار، در گزارش های وزارت کارهای داخلی همیشه در کنار یک بدخشانی که کدام قانون ویران کنی دست نزده است یا با ماشین یگان قانون ویران کنی او حتما مست بوده است، نفر دزدی کرده است، چند بار دزدی کرده است. او روز در نوع شغنان یک دزد بازداشت کردند و همیشه مست می شده است و بعد دزدی می کرده است. یعنی اینا می آیند و همه ما را با آن عیبدار میکنند که ما گویا همین پامیری ها همشون عرق خور هستند، همشون جنایتکار هستند و 5000 آدمی که در میدان مرکزی شهر خوروغ جمع آمده بودند در روزهای 25-28 نوامبر اونها را در یک جایگی گروه متشکل جنایی نام دادند و دین روز که یک روزنامه‌نگار تاجیک از وزیر کارهای داخلی سوال میکند که همون پستگاه های نظامی که در شهر خوروغ هستند مردم که طلب کرد، تظاهر کنندگان که طلب کردن آنها برداشته شوند، شما چی میگید؟ او میگید که کی گفته است؟ همون آدم بیار کی گفته است؟ او 5000 آدم بود آدم بیار. او میگید که اینا دروغند و مردم خودش خواست که همون پستگاه های باشند. ببینید در یگان نقطه تاجیکستان یگان شهروند عادی تاجیکستان نمیخواد که همین پستگاه های بازرسی دولتی اتومبیلی اونجا باشند، چون که یگان ذره اونها به خاطر ترتیبات یا دیگر چیز اونجا نایستادند، فقط بر خاطر تماجویی و فقط به خاطر پول کار کردن. و در تاجیکستان از همه زیاد حجت گذاری برای راننده ها در تاجیکستان طلب کرده می شود. نمیدونم 10-12 نمود طلبات است. هر راننده رو، همین خیل راننده رو یافتن مشکل است که در زمین 12-14 طلباتی که نسبت اونها پیشکش می شود یگان کمبودی نداشته باشد. و اون که میگه که در یک روز 4 قانون ویران کنی مأموری رو، همین 7 پستگاهی که در خوروغ هست، در یک روز 4 حقوق ویران کنی مأموری رو پیدا میکنن. این خیلی کم است در یک روز 4 تا. یا ما خیلی بدخشانی و خیلی قانون میور شده ایم، یعنی خیلی قانون راننده های ما همه طلبات قانون را رعایت میکردند که در یک روز همگی از همین 7 پستگاه همگی 4 نفر در یک روز با یگان قانون ویران کنی مأموری با دست میخورند. این خیلی نشان دهنده بالا است. لیکن یا مردم خیلی قانون را رعایت میکند یا اونجا از
40 نفر رشوه میستانند و این 4 نفر رو اونجا پیدا کردند. از همین دو یکیش یا رشوه میستانند. خب مرحمت حسن دین. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته به شما و بینندگان. شما و علیکم ما السلام. گفتیم که من صدا خلاف چند نفر آمدیم دکتر میشه همین صدا تکرار میشه آمده از بایمون توی اکترون شروع کنم. چی تکرار می شود؟ صدا کم ترک دوباره تکرار میشه چند نفر در نزد من همین حاضر خوب است. در من دوباره بعد میگردم. باید چیکار نیست. ما خواستیم که در این مسئله که نسبت بداختون کرده ایستاده است این حکومت، ما خواستیم که یک اعتراضی خودمون کنیم که این کار خوب هم نیست آیندهش یعنی که نه به خوبی بلکه به بدی انجام می شود. ما میگیم که همین کارا نکنم، از این کارشون دست بکشم. فرمان از انبارا هم شود اگر اون آدمایی که مخصوص روان کردگی باشن برای تیر خالی کردن به طرف مردم اونا هم از روی عقل خودشو کار بگیرن، همین کارا را یک بار دیگه انجام ندن، نه اینکه از این طرف چی فرمانی که دادن اجرا کنن از طرف کارهای داخلی است یا که امنیت است یا که قواهای مسلح است فرمان داره. همچون در برابر خودشو که در رو برای خودشو که به طرف مردمی که اگر اعتراض کنن یا که یگان محمد باقر است یا که دیگر نفرای هستن اگر بگن که تیر خالی کردن در رو برای هم برادر خودش مونه، برادری که از پدر مادر خودش هست، در فکر کنه که برادر خودش شده. این هم رفته رفته ناراضگی مردم زیاد میشوه، آیندهش خوب نمیشوه، یعنی که به فایده همین حکومت هم انجام نمیشه. اگر حکومت فکر کنه که به همین کاری که میکنه بالای مردم فشار میاره، مردم ترسو میکنه و بالای مردم اداره کردن میگیره، هر فرمان هر قانونایی که دلش خواست اجرا میکنه، چخیل که خواست بودجه را استفاده میبره خطا میکنه دیگه. این مردمی در 15 سال پیش نیست، مردم علاقه رو به دیگرگونی آوردگی هستن، فکر میکنن که ما بودجه داریم، ما انداز میسپاریم، ما شهروند یعنی سرزمین هستیم، ما اینا را انتخاب میکنیم به خاطر خدمت کردن، نه اینکه با بالای سر خودمون یک بالای دیگه انتخاب میکنیم که از بالای ما در همین شرایطی که مردم ما زندگی داره با یک حالت واسمینی دیگه در زندگی ما بار شوم، چی از طرف کارهای داخلیش باشه چی حکومت باشه. در ما قدم اداره که رفتی باید حتما پاره بدی، پاره نتی کار بود نمیشه. یک شناسنامه خارجی را اگر برای مثال بگیریم، اگر برای پاره نتی بجای یک ماه از پشت یمو رفتن میگیری که بعد برای تو بودم، چون که تو مثال 60 تومانه 100 تومانه چند پول بالای پاره ندادی. خب همین را خواستیم بیان کنیم. برادر میبخشید اینجا زنگ شد، خیلی با اصرار میخواد که زنگش قبول کنم. خب این برادر تمام کرد صحبتش. خب اگر امکانیت باشه یکم سخن دیگه گفتن بگیریم بعد بزنم برای مردم. تشکر. خب مرحمت گفتنی داشتید یا میگید؟ بله من میخواستم که در مورد وضعیتی که چندین سال خب 2 سال اخیر فکر کنم بسیار داغ شد مسئله که ما تاجیک هستیم، ما پامیری هستیم.
ما یک گپ گفتنی هستم که در مورد همین خلق خودمون. خب اگر ما را هر نوع میمونه، چخیلی که ما همین زبان فارسی را امروز در تاجیکستان تاجیکی میگم، در افغانستان دریش میگن، در ایران فارسیش میگم. همین یک چیز است، این دیگر نیست. یک چیز سه نام داره. کسی که مثال پامیری میگه، خب اون بر نوع منطقهش میگه، نه اینکه به معنای که اون از دیگر جا باشه. حتی مثال همین ابو عبدالله رودکی را من در همین از چیزای در ایران دیدم، رودکی سمرقندیش میگن، حتی بیچاره رو نامش هم نمیگن، ابو عبدالله رودکیش هم نمیگن، یا ابو عبدالله رودکی سمرقندیش میگن. رودکی سمرقندی با خودی رگی همون پنجکه نزدیک شهر سمرقند بود. از این حساب مثال منطقه‌ش میگن، نه اینکه اون را جدا کنن. یا که ما مثال یک کس از بدخشان گفتیم، از پامیر گفتیم، با خاطر که از همون جا هست، نه با خاطر که اون دیگه هست یا که ما دیگه هستیم. این یک فتنه هست که ملت ما را به نیستی میبره. ما یک وقتایی بود که چندین هزار سال پیش علاقه ملت شیدگی بودیم بگیم، یعنی با ملت، دولت، قانون و هیچ طور شیدگی. اما امروز در عصر 21 اومده به نیستشوی رفته شدیم. دیگرایی که چوپانشو میگفتیم، کوچمنچیشو میگفتیم، اونا حتی دولتداری و زمینداری و یعنی که تاریخداری و دیگه افتخار میکنن. ما برعکس اومدیم در جان همدیگر افتادیم که اون از دیگه جا هستیم، ما از دیگه جا هستیم. ولی این تاثیر میرسونه، باید ما این کارا را کنار بگذاریم، دیگه نگیم که ما از کجا هستیم. خیلی که یک وقتا از خطان میگفتن ما داده بود از کلا بدیم، گفته بعد فهمیدن که مردم کلا که از کلا بدن یکم آبروی زیادی نداره، چون یک جنگ شد و در همون جنگ برعکس نه خوبی‌ها که بعدی آورد. دیگه ما امروز مشاهده نمیشه که ما از کلا هستیم گفته افتخار کنیم. همین چیز گشته است بر بدخشان که امروز میگن که ما از بدخشان هستیم، یعنی که با همین چیزی که پیشتر در کلا بود از ولایت بدخشان رفته است. بله زبان خیلی است. ادعا میکنن که زبان ما دیگر است، زبان شما دیگر نیست. اون زبان فارسی قدیم است که مقصد مردم این طرف گفتگو کرد، زبان فارسی نو با وجود آمد، در اونجا همون زبان ما تمام هم چیز از فرقش دیگه همون فرقیت نداره. از نگاه علمی است، از نگاه همه چیز همه خیلی است. اما یک نازکی دیگه در اینجا است که همین لطیف پیدرام یک سخن خوب داره، میگه که اگر ما تاجیکا را مثلا بدخشان، خیلی بدخشان یا همون طرف خودش در نظر داره، میگه اون بدخشان اگر ما یک دولت باشیم در همونجا ما جدایی با وجود میاریم بین خودمون که خودت از فلان جا هستی. حالا بدخشان هم یک مثال با خیلی همون منطقه پامیر که نام میبرن امروز، اگر اونجا رمونن بین همونا خودشو تو از شغنانی، تو از روشانی، تو از روشتله هم من نمیدونم که در همین خونی ما چی میکروب وجود دارد که همین چیزا از بین نمیره. حتی همین دولت‌های همسایه را ببین که امروز طور گفته یعنی که افتخار میکنن، مثال بین یکدیگر زبانش نمیفهمن، زبان یکدیگرش نمیفهمن، تا زبان یکدیگرش نآموزن. ما مثال تاجیکای افغانستان افغان میگیم که اون بیچاره چندین ساله که همین مبارزه و جنگ اساس سببش همین است که ما تاجیک هستیم، پشتو میخوان که بالا اینا حکمرانی یا که در دیگه جا بین همین گپا را کنار بگذاریم، چی از این طرف باشه چی از اون طرف باشه، از این گذار کنیم. ولی وقتی این نیست، وقتی که ما یک نظام همین روزه را تغییر بدیم، بعد بشینیم سرش فکر کنیم، علما جمع شون آزادانه، بعد بگن که حقیقت چی است، کی چی میخواهند، با واسطه رفراندوم انتخاب هر کس چیزی میخواد انجام داده میشود. بیان امروز یک کاری کنن که فشار بیارن بالا همین حکومت، همین کاری که بجای که در سرحد وارد کنن رفته در بدخشان انجام داده است. این بدخشان جای خچه زمین خچه هیچ جا نمیگریزه، از این طرف زمینش گرفته است. من نمیفهمم اگر بخواین که بالای سر مردم فشار بیارن مردم توبه کنن نمیتونن، چون که مردم اگر بدخشان بگیرن همین قسمت پامیر از چند طرف اومده، حتی از آدمای سوق بدن از اون طرف هم رفتگی هستن. وقتی این طرف دیگران اومدن زمینا را زد کن جنگ بسیار شد، اینا رفتن در همون سردی و خنکی را همونجا را بین کور انتخاب کردن، در همونجا یعنی طاقت کردن، زندگی کردن، اومخته نشیدن، قبول نکردن، فشار غلامی را قبول نکردن، ظلم قبول نکردن.
امروز هم که امام روان اومده در عصر 21 میخواد که بالای سر اینا چیزی که میخواد انجام بده. اینا اگر میخواستن قبول کردن نمیگرفتن برای در بین کوه در هوای سردی که من نمیدونم 6 ماه است 5 ماه است یا 7 ماه است سرد است، نیم سال سرد است، زندگی مشکل است، حتی بالای سنگ است، کوه است، خاک کم است در اون منطقه. رفتن زندگی کردن، قبول نکردن ظلم، یعنی دیگرها اومدن. امروز اگه بخوان که بالای سر اونا فشار بیارن اونا را خوب خیلی بخوان اداره کنن، این کار خطا است، عقوبتش خوب نیست. خب تشکر. از نگاه من همین منطقه و محلگرایی ما چیز از مشکل اجتماعی و اقتصادی ما است. یعنی هنوز از دوران شوروی هم کسی سر قدرت بود، کسی سر منصب بود، همون چیز دارایی ناچیزی که در دستش داشت او را با نزدیکان خود تقسیم میکرد، وظیفه را تقسیم میکرد با یک منطقه. حاضر هم که سر قدرت آمدن باز همون بیزنس اساسی را گرفتند. مثال منصب ها رو در بین یک خانواده تقسیم دارند. همه این باعث می شود که مردم خود را یک نوع تبعیض شده احساس می کند و همه مردم، همه تاجیک ها تبعیض شدند، همه تاجیک های تمام مناطق، مثال چه از شمال و چه از مرکز و چه از جنوب و چه از شرق. لیکن مردم بدخشان که فرق میکند از دیگرها، یعنی با زبان فرق میکند، با فرهنگ، با مذهب فرق میکند، اینها میآیند و همین تبعیض رو خیلی چیزتر، خیلی حساستر هستند نسبت همین تبعیض، چون که واقعا هم فرق شوندن و اون واقعی که در خروق رو میدهد در دیگر منطقه ها هم رو دادنی است. مثال در کولاب باشد، در غرم باشد، در سغد باشد، چون این واقعه با وقوع آمدن. لیکن در اونجا که همون احساسیت تا همین حد نیست، اونجا این خب همین خیلی پوشش نمی‌یابد. لیکن در بدخشان که احساسیت بیشتر است در این مسئله، چون که ما فرقیتمان رو احساس میکنیم و مردم اکثریت مطمئن بر آن است که این یک جنگ قومی است، نه جنگی فرض کردیم رحمانوف با یا یتیموف اینها با فرض کردیم محمد باقر یا یگان کسی دیگر. اونا میگن که این خب جنگ قومی است، جنگ مذهبی است. اینا میخوان ما را، هویت ما را از بین برند، هویت ما را قبول ندارند، هویت ما را واقعا قبول ندارند. اکثر وقت میوند حاضر امین نوتعیین، رئیسان نوتعیین که اومدن طلب دارن که در مکتب، در تمام مؤسسه های دولتی باید زبان محلی استفاده نشود. اصلا استفاده زبان محلی رو محدود با خانواده کردنیان. یعنی همون روز مثال رئیس شهر خروق شاگرد من است، کدام از همصنفاش با او تلفنی صحبت میکند، او با زبان دولتی گپ میزند. این بعد یک گپ خوبش گفت است، یعنی ببینید آدم با همصنفش با همون زبانی که از کودکی گپ زدن نمیخواهد گپ زند و این چنین مناسبت از مرکز نسبت بدخشان فرض کردیم. این کار همون خودی یک بدخشانی، یک شغنی، یک شهر خروغی، همون رئیس شهر خودش از شهر خروغ است، نسبت ما میکند. لیکن مناسبت ما چنین است که اینا مرکز، اینا حکومت مرکز اینا را مجبور میکند که اینا
با ما چنین مناسبت کنند، یعنی زبان ما رو محدود میکنند، استفاده زبان ما رو محدود میکنند، ما رو دیگر بودن ما رو میخواهند امین قید کنند که ما حق دیگر بودن نداریم. و خیلی که در همان مصاحبه که مصاحبه نه او همان دپروسی که نسبت رئیس سابق ولایت مختار کوهستان بدخشان یادگار فیضوف انجام دادند و از در فیلم خود نیروی قانون آن را پخش کردند، بسیار تأخیرات نسبت همین مردم شده بود و همین را اونجا مخصوص قید کردند که شما دیگر با دیگر خیل بودن حق ندارید، شما باید رنگ دیگرها باشید، هیچ فرقی از دیگرها ندارید. که مردم بدخشان اصلا با این گونه مسئله گذاری راضی نیستند. در بسیار موردها در شبکه ها هم که جنگ بین جوانان اونقدر ناآگاهی بدخشانی و دیگر مناطق تاجیکستان می شود، محض در همین است که همون تاجیکای ما، تاجیکای دیگر مناطق فارس زبان ما، همین دیگرگونی او هم صحبت خود را قبول ندارد. او روز در یک بلاگر روس هم با یک برادر تاجیک بحث با او میکند که نه بدخشانی ها زبانشون اینا زبان ندارن، اینا زبانشون دیگر نیست، اینا این خیل نیست. یعنی همون هویتی فرق کننده ما را نمیخواهند که بسیاری ها همینه خیلی چی میکنند، اعتراف کردن نمیخواهند و عیناً همین کار مقامات از طریق قانونی کرده ایستادند و این البته واکنش رو در پی خواهد داشت. و من چند روز پی هم میگویم و باز شاید اینجا هم تکرار شوم که در بدخشان اصلا حاضر که ما را قلمداد میکنن که ما بر ضد قانونیم، ما بر ضد پیاده ساختن قانونیم، اصلا چنین نیست. من باز تکرار میکنم که اون سال 92 که در خاروخ از 92 تا 97 در خاروخ نظامیون یعنی مخالفان مسلح قرارگاه خود را داشتن در مقابل قرارگاه روسا و میلیسا بود و کگبه بود و دیگر هم بود، اصلا همه تابع قانون بودن. یگان کس اما قانون کسی که ویران میکرد جوابش هم میداد، کسی قانون ویران کرد. لیکن اینا قانون همین مقامات دین وزیر کارهای داخلی را گوش کردید. او را سوال میدید، روزنامه نگار سوال میدید که اگر بازرس دولتی اتومبیلی راننده رو باز دارد و خب با اون چی کند، یعنی مکالمه کند، این حق دارد که همین راننده حق دارد. این برادر التماس میکنم که در اینجا باشه، بابا جان سلام، حق دارد که او را نوار کند. رمضان رحیمزاده میگه که او چرا باید او را نوار کند، او خودش را نوار کند. یعنی همین حق را دادنی نیستند، یعنی اینا میخواهند که بالا از قانون باشند. اون ملیسه که هست اون بالا از قانون است. حتی در همون دروازه‌بانی که هست او هم هر طلبی که نسبت یک کار افتاده، هر طلب غیر قانونی که کرد او حق است، اینا از او هم دفاع میکنند. یعنی ما مردم بدخشان همین چیز غیر قانونی، طلبات غیر قانونی که بالایمون تعمیل میکنند، رنگ دیگر تاجیکا ما هم او را نمیخواهیم. لیکن دیگر تاجیکا که این مسئله در دیگر منطقه های تاجیکستان با مسئله قومی، با چیز قومی، تابش قومی نمیگیرد، تابش ضدیت قومی و ضدیت مذهبی نمیگیرد. در اینجا که اکثریت منصبداران وزارت‌های قدرتی و پروکراتورا از دیگر مناطق آمده اند و در اینجا همون به قانونی که در دیگر منطقه میکنند، همون خودسری که در دیگر منطقه ها دارند، در کولاب، در غرم، در
سوخت در همه جا دارند، در اونجا این چنین پوشش نمیگیرد، چنین تابش نمیگیرد که ما یک قوم دیگریم و اینا یک قوم دیگر، به از همین خاطر اینا ما را میخواهند قتل عام کنند یا ما را هویت ما را از بین برند. انا در بدخشان همین مشکل است، اگر نه در همه منطقه تاجیکستان همین خیلی خودسری است و در همه منطقه تاجیکستان آدمی که ناعدالتانه نسبت او مناسبت می شود او واکنش می کند و بسیار آدم ها همین خیلی زندان رفتند با واکنششون. ولی در بدخشان هم عیناً همین کار می شود، واکنش می کند و مردم تجمع می شود در گرد همین آدمی که نسبت او بی‌عدالتی صادر شد و او واکنش کرد. مردم در کنار او جمع می شود و او آدم هر قدر معروفتر باشد همین قدر بیشتر آدم ها جمع می شود. تمام، دیگر یگان فرق از دیگر تاجیک‌ها ما نداره. بله، همین چیز است که اصلا مردمایی که کم هستن همه خیلی در همه دنیا همه خیلی هستن، زود جمع میشن، زود واکنش میدن، اما زیاد میشن بعد این چیز از بین میره و کم میشه. این چیز هم هست، اما حقیقتشون هست. ما فکر نمیکنم حکومت ما به خاطر که آموخته کردن زبان یا که محدود کردن بیان باشه، چون که در این طرف همین حکومت ما از پیدایش دیدنش فقط دانشمندان هم میکشه، نه به زبان تاجیکی رحم داره و نه به عالمش نه به هیچ چیز. بله. اما شاید مقصدش باشه که متأکد کنه مردم، همین است فکر کنم مقصد. چون اما ما فکر نکنم که موفق میشن بلکه به یک بالای سرشون میشود. خب برادر ما خوش آمدید بابا جون. سلامت باشید. سلامت باشید علیکم سلام. منم سلام عرض میکنم خدمت تمام بینندگان و به خصوص مردم شریف و غیور بدخشان. امیدوارم که این برنامه بتواند یک حداقل اون خواسته های مردم بدخشان رو به همه برساند و به دیگران هم، و دوستان ما بتوانند در این برنامه اون چیزهایی که میخواهند مطرح کنند. حمایت خودشان دریغ ندارند از مردم بدخشان، چون که واقعا هم حمایت از بدخشان امروز حمایت از تمام تاجیکستان است. تشکر. خدمت شما هستیم اکا علیم. هر وقت که چیز شد شما بابا جان شاید حاضر خوب استافت را با خودت دیم، چون که با فکرم خیلی کچ قدر دیگر خودت میتونی، من هم همینجا میشوم. خب دیگر یاردمم در کار شد. خب باز آهنگ میزنی، من آماده هم در اینجا. البته خب مرحمت محترم تماشابینان، خب یادآور میشویم که ما در کانال پیمان یوتیوبی پیمان ملی تاجیکستان قرار داریم. در این کانال ابونه شوید، پسند کنید، با رفیقان خود همرسانی کنید و همزمان ما در کانال ماورایی پیام تیوی همین برنامه مستقیم نشر شده استوده است و کسانی که در تاجیکستانند به همین ماوره پیوست شوید و همیشه ما رو با ما باشید. خب حاضر لحظه چند با بابا جان قیومزاد خواهید بود در همین ماراتون و ما هم همین جاها داریم. اگر سوال پیدا شد باز ما هم در خدمت هستیم. تشکر. مرحمت بابا جان. سلامت باشید اکا علیم. واقعا این یک اقدام خوبه بود که شما آغاز کردید با همکاری با پیمان ملی تاجیکستان و امیدوارم که بتوانیم ادامه بدهیم و دوستان ما شرکت کنند، دوستان دیگر هم بیایند بپیوندند و سخنهای خودشان بگویند. من از برادر حسن‌الدین واقعا خوشحال شدم که خیلی دیدگاهی روشن و یک افکاری واقعا هم دوراندیشانه دارد و درباره مردم
بدخشان، درباره مردم تاجیکستان واقعا باعث افتخار است که ما چنین جوانان آگاه و جوانان دوراندیش رو داریم. سلامت باشید برادر عزیز حسن الدین. باور کنید امروز خواسته مردم بدخشان اگر ما مقایسه کنیم، یک بار نگاه کنیم با یک نگاهی مقایسوی، اگر با این خواسته های مردم بدخشان با این وضعیت امروز مردم بدخشان نگاه کنیم، اگر کسی حداقل همون فیلم گاندی را دیده باشد درباره چگونه برای آزادی هندوستان مبارزه می‌برد، واقعا این همون داستان رو میماند. وقتی که گاندی رو میگفتن که این مردم رو به تبادلات دعوت میکند، این کار رو میکند، این خشونت طلب است، این است، اون است، اون میبرامد میگفت ما خشونت طلب نیستیم، ما خشونت نمیخواهیم، ما هیچی نمیخواهیم، ما فقط حقوق خودمان را طلب میکنیم. و امروز اگر دوستان یادشون باشد، به خصوص سخنرانی دوستانی که فراموز بود در اینجا سخنرانی یک صحبت داشت در شبکه‌های اجتماعی، بعداً دوستان دیگری از مسکو بیانیه رو مطرح کردن از برادران بدخشان. خواسته های اونها یگان جای خشونت طلبی، یگان جای دعوت به خشونت، تبادلات یا یک چیزی دیگر ندارد. اونها واقعا هم حقوق خودشون طلب دارند. اون حقوقی را که سرقانون تاجیکستان به اونها داده است، حقوقی را که همچون یک شهروند صاحب اون هستند در کشور ما، و اون حقوقی را میخواهند که واقعا هم تمام مردم باید از اون حقوق برخوردار باشند. و امروز در این حقوق طلب کردنی حقوقی خودشون مردم بدخشان پیشرفتند و واقعا هم باید از اونها حمایت شود، باید از اونها دستگیری شود تا که این وضعیت از بین نرود. با این گونه این نقطه امیدی آزادی خواهی مردم رو هم حکومت از بین نبرد و مردم سربلندی بدخشان رو هم به اصطلاح خودشون، به اصطلاح خودی حکومتی ها نشکنند. ما میدونیم که در دوام تمام این مدت ها، شما یک بار اگر فکر کنید، یکی از نظریه پردازان همین خشونت ها در سیاست ماکیاولی است. میگه که برای این که بتوانید یک کشور رو اداره کنید، باید که در اونجا، این در چندین قرن گذشته البته گفته است، ولی امروز حکومتداران ما بر اساس همون عمل میکنن. باید که مردم سرکوب کنی، مردم بترسون. و این سیاست حکومت در دیگر جاها تقریبا نتیجه داد برای اونها. ترس، خوف، وحشت رو امروز حاکم کردن. ولی این دراز نمی رود. این تجربه تمام حکومت‌های دیکتاتوری، تجربه تمام کشورهای به اصطلاح همون خودکامه نشان داده است که ترس و وحشت، با ترس و وحشت حکومت این حکومت از بین خواهد رفت و مردم از آهسته حق خودش طلب خواهد کرد، بیدار خواهد شد و از شما خواهد خواست که حقوقش را به این مردم، به این به اصطلاح مردمی بیچاره حقوقش را پس بدهید. شما یک بار ببینید مردم بدخشان واقعا خواسته مردم بدخشان چی است. امروز حکومت میبرد در همه جا محمد باقر را همچون جنایتکار معرفی میکند. این قانون شکنی است. واقعا این پایمال کردن حقوقی یک شهروند است از طرف مقامات، از طرف دستگاه‌های حکومت. آیا در کانتکست حکومتداران ما همین کلمه گمانبر شده وجود دارد یا نه؟ آیا برای اینها یک شخصی هست که به جنایت گمانبر شده باشد و باید جنایت او را سود اثبات کند، یا اینکه برای اینا فرق ندارد، اینا هر کسی را که خودشون خواستن جنایتکار اعلام میکنند؟ این مصیبت است. مردم بدخشان واقعا هم این نکته را خیلی خوب درک کردند. امروز تمام مردم بدخشان رو تقریبا جنایتکار اعلام کرده است این حکومت. این مصیبت است و مردم بدخشان میخواهد که انا همین حقوقش رو داشته باشد. تا وقتی که سود یک نفر رو جنایتکار اعلام نکند، نه پرزیدنت، نه رئیس کمیته امنیت، نه رئیس وزیر کارهای داخله، هیچ کس حق ندارد که یک نفر رو جنایتکار اعلام کند.
مگر سود جنایت اون را ثابت کرده باشد. ولی امروز چرا در رسانه ها در تمام جاها جار میزنند بدون هیچ دلیل، بدون هیچ سند، گویا فلان آدم جنایتکار است، اون جنایتکار را باز دهید، پس دهید. این جنایتکار نیست. جنایتکار شما هستید. واقعا هم در این مرحله جنایت صادر کرده ایستادین شما. چرا جنایت صادر کرده ایستادین؟ چون که شما یکی از بندهای سرقانونی تاجیکستان، یکی بندهای قانونی اساسی تاجیکستان را آشکار پایمال کرده ایستادید. یک گمانبر شده رو شما حق دارید فقط بگوید گمانبر شده است. اون گمانبر است که چنین کاری را، چنین عملی غیر قانونی انجام داده است. اگر اون عمل او در سود ثابت شد که جنایت است، اون وقت میتوانید شما او را جنایتکار بگویید. در کشورهای دیگر، واقعا هم در کشورهای آزاد و پیشرفته، برای جنایتکار گفتن یک انسانی به اصطلاح گمانبر شده یا دیگر میتوانند خیلی ها را به دادگاه بکشند، میتوانند زندانی کنند. ولی در ما یک نفر میخیزد حتی تمام یک قشر زیادی مردم را جنایتکار اعلام میکنند و کسی هم نمیپرسد که بر کدام اساس. و انا مردمی بدخشان میخواهد که انا همین چیز در بالای او گفته نشود. و واقعا هم این یک آگاهی مردمی بدخشان رو نشان میدهد که میخواهند آنها رو نه جنایتکار، نه چیز دیگر، حداقل یک نفر مثل اون شهید گلبدین که اگر اون رو شما جنایتکار اعلام کرده، در کجا جنایتی اون رو اثبات کرده؟ جنایتی اثبات نشده اون رو جنایتکار کردن، جنایتکار گفتن. و این مصیبت است که نباید به آن به اهمیتی کرد. و این را مردم بدخشان خوب درک کردن و امروز مردم بدخشان میفهمند که در تاجیکستان چی میگذرد و امروز مقامات تاجیکستان چیکار میکنند و این را مردم بدخشان میخواهد اصلاح کنند. و این آگاهی مردم بدخشان، این به اصطلاح آزادی خواهی، این قانون محوری مردم بدخشان را نشان میدهد و این را نباید نادیده گرفت. و مقامات هرگز نمیتوانند با عملهای غیر قانونیشان بر ضد یک مردم قانون محور فعالیت کنند و این را باید تمامی مردم تاجیکستان درک کند. واقعا هم مردم تاجیک امروز باید درک کند که مردم بدخشان از بیقانونی رنج میکشد، از جنایتکاری بعضی مقامات رنج میکشد و این نباید نادیده گرفته شود. چرا تا امروز قاتلان گلبدین محاکمه نمیشوند؟ و همه این جا دارد که روی اینها بحث کنیم. برادر حسن الدین هستید شما؟ من اینجا از استودیو فکر کنم کسی نه مشکل نیست. من میخواستم از شما یک چیز رو بپرسم. شما عموما در بدخشان بودید باره؟ نه راستی من نرفتم، نیت داشتم اما من اون قدر بسیار داخل تاجیکستان ندیدم. من تو طرف ولایت سوغدم بگم رفتم تا ناحیه عینی را دیگه اون طرف نرفتم. بگم ناحیه عینی هم اون طرف دوشنبه میشه دیگه نرفتم. اما ما خدمت راستی نه تنها در تاجیکستان بلکه در تمام همه منطقه‌ای که تاجیک‌ها زندگی میکنن و اون طرف مثلا به نام ایرانی استفادهش میبرن، ما فکر میگم در تمام همه منطقه هستم. یعنی عملا نرفتم اما در وجود هستم. اما خیلی فکر میکنم. بله واقعا. شما درباره محمد باقر که امروز او را تمام مقامات بالای او فشار میارند و اون همچون جنایتکار معرفی میکنند، چیزی شنیدید از کجای یا درباره‌اش چیزی میدونید؟ نه درباره این شخص اما میدونم که در قواهای قشون‌های سرحدی کماندان بوده است. از سال 2000 فکر کنم خوب وظیفه‌اش انجام داده است و از کارم رفت است. با سری بلند یگون جنایت نکرده است. بله. اما من چیز میدونم یک نفر این یک چیز طبیعی است. در یک مثال ده است یا که یک شهر است، یک نفر میخواد که امکان دارد و مالی است یا که معنوی است یا اینکه کمک جسمانی است در همون منطقه کردن میگیره، خوش داره. مثلا همون کارم یک نه بودم میشه که همون کارم یک نه امکانیت داره، عصبش آرام میشوه
و اون آدم اساسا در نزد اون جامعه آبرو پیدا میکنه. این یک چیزی دیگه در تمام دنیای چیز وجود داره و اون شخص که مثلا برای همه نیکی میخواه، در همه کارهای خوب است دیگه، اون چیزی که گفت مثلا مردم از اون دیگه به اون فرمان یا مصلحت را گوش میکنن، چون که میبینن که در جامعه فعال است، کمک به مردم میرسد، اما چیز است تمام دیگه یکون جایی بله. شما فکر میکنید در اکثر کشور، من نگاه میکنم راستی میبینم همین بسیاری همین قضیه ها رو در کشورمان، در همه جا تقریبا حکومت با شخصانی که در بین مردم نفوذ دارن، جایگاه دارن، مقام دارن، مشکل دارد، میترسد از اونها، یک گونه میخواد اونها را بشکند. مثلا اگر شما یاد داشته باشید یک زمانی دملاها در کشور خود ما بسیار جایگاه پیدا کردن، آبرو داشتن، مقام داشتن. حکومت به خاطری که اونها را بشکند، جایگاه اونها را ضعیف کند، رو آورد به اون نشر ویدیوهایی که در همه جا معروف شدن. درست؟ بله. بعداً اومدن بعضی از شخصیت‌های دیگر را مثل شخصیت‌های با نفوذی که بودن، مثلا مثل قوت سلطان، اینا در منطقه کولا بودن، شما شاید بدونید، یا بعداً زهر دادن چیکار کردن. بله، در منطقه‌های دیگر همین شخصیت‌های با نفوذ رو شکستن، یا زندان کردن، یا مال و ملکشون رو مصادره کردن. به گونه‌ای میخوان که اینا را برای چی حکومت از همین شخصیت‌ها، از افراد با نفوذ میترسد؟ شما همین بار فکر کردید و فکر نمی‌کنید؟ بله، من تمام جا وجود دارد در کشور. بله، این چیزا ما فکر کردم. این غریزه انسان است. انسان یک غریزه داره که در کجای باشه میخواد که مثلا دمون یک غریزش همین است که میخواد در کجا باشه حکمران باشه بالای دیگری، مثلا سخنش قبول باشه بالای دیگران. این در وجود انسان است. اما این چیز در حکومت ما انسان دیکتاتور کشید. ما وقتی میخونیم میگفتن که دیکتاتورها به عقل میشن یا که دیوانه هستن، بعضن سیاستمدارا میگفتن آدم دیوانه چه خیلی اداره میکنه جامعه را. بعد وقتی که امروز در عمل میبینیم، بعد کم کم میفهمیم که گپ سر چی میرود. این یک آدم خواست که دیکتاتور شود، خودکامه شود، میخواد که همه نیکی همه چیزی که باشه از طرف این گویا باشه. همین مثلا یک کس نیکی میکنن امروز در تاجیکستان به نام این باید ثبت شود، چون که آبروی بلند شد، نه اینکه آبروی اون آدمی که همین کار خیر کرده است. همین خیر در نگاه کن، امروز یک کس یک راه ساز میکنه یا یک چیز ساز میکنه، ما فرض میکنیم پیراد میکنن و چیز میکنن، اما بندی که بستگی است، امور قیچی میکنه و قیچی سحرناک قطعی امور میگن میره. این با او خاطر است که همه مردم امام علی بگن، ولی در زمان امروز ما فکر نکنم که این کارو در زمان پیش نتیجه میداد. ما فکر نکنم امروز در زمان حاضر نتیجه بده و در اون حالت نتیجه میده که مردم به سواد میکنن که دیگه امروز بگن که امون نباشه. بعض وقت ما را میگفتن که یعنی این خیال است، این کار است، این کار است. ما بعض وقت باور میکنیم میگفتن واقعا همین کار است. بعد وقتی که ما مطالعه کردیم دیدیم که همه این ضررها را همین آدم آورده بود بالای سر مردم خودش. این همین یکی نمیخواد که یک نفر آبرو پیدا کنه، چون اون نفر آبرو پیدا کرد دوستا شاید وکیل شود، شاید رئیس نویه شود، شاید هم خیلی رفتن بگیره، مثلا چی میشه درد سری انا دیکتاتور میشود، چون که مردم رو نمیشناسن. یعنی سببش همین است. بله، واقعا من هم چند نفر از دوستان رو دارم خب من چند دوستانی بدخشانی دارم، واقعا هم با خیلی چیز دارن. وقتی که در گذشته، نه قبل از این حادثه ها، حتی در زمانی که در تاجیکستان بودیم، وقتی درباره محمد باقر صحبت میکردن با یک احترام خاص، با یک به اصطلاح همچون یک شخصیتی خاریزماتیک در جامعه همین گونه یاد میکردن. واقعا هم انسانی خیرخواه، به همه کمک میکرد، با یک انسانی واقعا
در بین مردم آبرو، احترام، اعتبار داشت، همین گونه از او یاد میکردند. و تقریبا فکر میکنم که حکومت تاجیکستان هم امروز اگر نگاه کنیم در زمانی که در بدخشان همین چیزا شروع شد، امام نظر رو که یک معیوب بود، واقعا یک معیوب بود که در بالای صندلی چرخدار این طرف میرفت، کرسی چرخدار، همون امام نظر رو هم در یک عملیات خودشون از بین بردن، ترور کردن. واقعا هم امام نظر رو ترور کردن و یکی از شخصیت‌های بانفوذی بدخشان بود و خیلی جایگاه داشت، آبرو داشت، اعتبار داشت. و امروز بعدی اون آمدن سبزعلی رو، همین بلا رو به سرش آوردن، اون رو شهید کردن. بعدن چندین نفر دیگر رو آمدن به همین شکل، دیدیم که خب این گلبدین رو شهید کردن. حالا با این هم تمام نشد، آمدن رفتن حتی که مردمی که در روسیه چهارشنبه چیکار کرده بود. شما یک بار فکر کنید، یک ورزشکار حالا اگر یک دو سخنی مثلا اشتباهی هم گفت، معمولا در حکومت ها از چنین شخصیت هایی که برای اونها واقعا قهرمانند، واقعا یک ورزشکارن، از اونها میآیند استفاده میبرن، اونها رو میارن جایگاه میتین، به اونها مقام میتین تا که از اون هنر و از اون استعداد و از توان اونها استفاده کنن. ولی حکومت ما از اینها میترسد. واقعا شما یک بار نگاه کنید، هر کسی اگر یک جایگاهی پیدا میکند از اون میترسن. یا اینکه برادر امردین، یکی از بدخشانی‌های معروفه که در روسیه خیلی جایگاه داشت، مقام داشت در بین مردم و یک شخصیتی با نفوذ بود. اونم اومدن گرفتن بردن به همین شکل زندانی کردن و یک واقعا تمامی تلاش رو میکنن که ببرن مردم رو از همون شخصیت‌های با نفوذ این منطقه رو، این مردم رو زندانی کنن. شما تصور کنید زندانی کردن عزت امان برای به خاطر چی بود؟ عیناً همین است. عزت امان وقتی در بین موجود جایگاه پیدا کرد، مقام پیدا کرد، آبرو پیدا کرد، عزت امان ویلو نه جنایت صادر کرده است، فقط با حقوق، با علم، با دانش از مردمی مهاجر دفاع کرده است، دیگر کاری نکرده است. ولی اون را هم چیکار کردن؟ زندانی کردن. میبینم که محمدی تشریف آوردن. خوش آمدید برادر محمدی. شما اگر صحبتی دارید بفرمایید، باز برنامه رو ادامه میدیم. بفرمایید برادر محمدی. سلام علیکم رحمت الله برادران گرامی، که بابا جان و هموطنان گرامی، خواستم که در این برنامه شما اشتراک کنم تا که پشتیبانی از مردم مظلوم بدخشان بکنم، تا که بنده تقریبا زیاده از 2 سال نان و نمک این مردم را خودم در بدخشان بودم و میبینم که چی ظلم بالای این مردم مظلوم این حکومت ظالم نمیکنه. و میخوام چند دقیقه فکر و اندیشه خود را در این برنامه شما بگویم. انشاءالله که صدای من خوب است. بله خوب است. بفرمایید صحبت کنید. خوب است. برادر بابا جان، فکر میکنم که این فتنه های حکومت حاضره کرده است دوام همون فتنه های دوره شوروی است که KGB زمان شوروی اون وقت این فتنه ها را به مردم بدخشان و مردم منطقه کولاب میکرد. از تا سال 1993 همین فتنه ها بود که ما مشاهده میکردیم که در پایتخت در دوشنبه بچه های با نفوذ منطقه کولاب را با برادران بدخشان جنگ و فتنه های میکردن و تا حد موفق شده بودن. تا سال 1993 1994 موفق هم شده بودن که این فتنه ها رو براه بمانند و بعدا که این خیزش مردمی شد و مردم از حقوقهای خود دفاع کردند،
تا حد دیگر برادران بدخشان و مردم منطقه کلوب فهمیدن که یک فتنه است. واقعا هم شما اگر مشاهده کرده بودید در اون وقتا بودن هم فتنه که برادران با نفوذ کلوب را با برادران بدخشانی در مرکز دوشنبه جنگ انداختن، با کارزنی میشد، بسیار یک جنگ‌های گروهی میشد در اون وقتا که بنده در اون وقتا دانشجو بودم. وقتی که بعد از این خیزش های مردمی این فتنه ها از بین رفت، این برنامه KGB شوروی ساحت شکست خورد، دیگر KGB حاضره، امنیت حاضره همون میراث‌های امنیت شوروی هستند که باید یک فتنه دیگری بالای این مردم بیارن. و وقتی که بنده سال 1994 در قشون‌های سرحدی خدمت میکردم، در دوشنبه بودم، در اون وقت ما را سفربر کردم به منطقه بدخشان و همون وقت هم در اونجا افسرها بودن که اگر خودت حرکت کنی به اون منطقه نرا که خودت کلوبی هستی، اونجا جان در خطر است. مقصد همین فتنه ها را میکردن. سال 1994 بود. دیگر راستی بنده که تقریبا 6 ماه زیاد خدمت کرده بودم، گفتم اگر من گپ اینا را بگیرم و از این سرکشی کنم یا که از خدمت بگریزم، اون وقت اسنگ بود. در اون وقت ولی نو تأسیس شده بود قشون‌های ملی خود. اون وقت روسیه در سرحد در دست روسیه بود. بعدا دیگر توکل به خدا کردیم که دیگر سفر کردیم به طرف بدخشان و چی گپای نمی‌گفتن که تو کلابی هستی، در اونجا میره، مقصد اینقدر شاید که زنده نمونی. وقتی که من با همون گروه که ما رو با بدخشان روان کرده بودم، بنده را سردار گروه کردن و رفتیم در خاروق، در اون اتریاد مرکز خاروق ما رو پیشواز گرفتن و واقعا وقتی که یک گروه افسرای نو میبرن به یک جا، میپرسن که شما از کجای هستید، کی هستید. و همراه من تقریبا 10 نفر بچه‌های سوخت بودن و یگان از این مردم واقعا یگان بدی من ندیدم. همین قدر میگفتن که تو برادر کلوبی هستی، قدر احترام میکردن. من گفتم در اونجا وقتی که ما در پرشینا بودیم، در اونجا وادیش بود، یادگار بودم که قماندان‌های مردمی بودن، شاید که حاضرم باشد اونا، با فکرم وادیش از دنیا گذاشتن، برادرش هستن. و اون وقت میگفته که برادر محمدی این فتنه هایی که KGB یا که KGB روسیه داخته بود، این یک فتنه بود. ما برادرای کلوب قطعی یک خون هستیم، برادر هستیم، ما یک ملت هستیم. و در اونجا واقعا ما آزادانه در خاروق میگشتیم، یگان مشکل میرفتیم، دعوت میکردن خانه هاشون. راستی بنده از مرغاب تا سرحد ونج خدمت کرده، گشتگیم تمامی همون زستوایی که در اون وقت در اسنگ بود، کمیته سرحدی همون شوروی اسنگ بود، بنده در همه همون بودم. از اشکاشیم شروع کرده تا سرحدی ونج که دشت یزگلان میگن، در اونجا بودم. از این برادرها یگان بدی یا یگان چی ندم. واقعا در اونجا اون مردم از حقوق خود دفاع میکردن. اکه علیم هم ایجا قید کردن که در اون وقت که اکثری قماندان های مخالفین در بدخشان بودن، حکومت بود، واقعا مردم قانون اطاعت میکردن. ما که در پاسگاه ها می ایستادیم، حتی همون قماندان هایی که محمد نظر امین وادیش، محمد باقر، همینا می آمدن، یگان مشکلی نبود، یگان زورواری نمیکردن. می ایستادن میگفتن بچه‌ها اینا اگر میخواهید تفتیش کنید. ما که همون در قسمی چی شوروی بودیم، خیلی نفوذ خوب هم داشت در اونجا سرحدبانای روسیه. یگان
مانع ایجاد نمیکردن و ما آزادانه گشت و گذار میکردیم و اونا فقط همین قدر مانع ایجاد میکردن با افسران روس که میگفتن که اینا فتنه را در بین ملت تاجیک همین افسران روس داختند، در مقصد امنیت روسیه داختگی است. فقط همین افسران روس، گنرال‌ها حتی تنها در شهرهای خاروخ گشتگذار کردن از سلطنت‌های عادی، مثال میرفتن با مردم با میخوردند، مهمانی میرفتن، یکو مشکلی نداشتن. ببینید که امروز دیگر این فتنه که امنیت شوروی در بین دو منطقه داشته بود او از بین رفت، دیگر اون فتنه را دوباره نمیتوانند که از سر نو برخیزانند. حاضر دیگر فتنه مردم ونجو، مردم درواز را که گویا که این مردم بدخشان، مردم خارو، این مردم اذیت میکنند، اینا را نمیمونند در خارو گشت و گذار کنند، اینا را نمیمونند در بدخشان آزاد بگردند. و فتنه های داختن که ببینید که رئیس معارف یا که مسئول معارف ولایت بدخشان میگه که مرا آمد زد، مرا ونجی گفت. این یک تهمت است واقعا. و ببینید مردم ونج در اونجا جمع کردن که ما از ولایت بدخشان خارج میشیم، در ولایت یا در کلاب یا در ختلان داخل میشیم. اینا یک فتنه های نوبتی همون امنیتی بگیم شوروی، سابق شوروی، اینا همون وارثان همونا هستند که با همین فتنه ها میخوان که دوباره در بین مردم همین خیلی مشکلی ها را بیارند. باور کنید اکای بابا جان، شما هم قید کردید از سال 2008 این عملیات ها را در تمام منطقه ها این حکومت ظالم شروع کرده بود. از برادرایی که در قدرات بودن، در همه بودن، در حصار و اینا را که بروقتر بود، نه که منطقه ها که در منطقه کلوب طرف قرغن اینجا بود، اینا را از سال 2008 مردم و بچه‌هایی که کم داشتند، یک نفوذ داشتند، همه اینا را سرکوب کرد، همه اینا را زندانی کرد، کشت، بعضی اونها را معتاد کرد و با فروش مواد مخدر، چی که خود نقض میدونه که مردمی منطقه کلاب در چرمگران که خیلی یک نفوذ در کلاب داشتن، ببینید که این چرمگران را با کدام حالت آوردین این حکومت. یک وقت این صحبت هم گفتم، در کلاب مهمان شدم، همون یک برادری که در همون چرمگران زندگی میکرد گفت در همین منطقه، در همین گرد اطراف همین چرمگران زیاده از 15-20 نقطه فروش مواد مخدر است که اینا را کی نظارت میکنه؟ همین حکومت میکند، همینا خچان میکنه که تا که دیگر همین مردم را سرکوب بکنند. مردم کلاب را سرکوب کردن، دیگر اومدن دست به مردم بدخشان زدن که اینا از حقوق خود، از ناموس خود دفاع میکنن. اینا یک چی مردمی دارن که قانون هم باشد، مردم قانون اونجا را مردم نظارت میکنه. ببینید که یک برادر گربیدین به شهادت رساندن، مردم طلب کرد، مردم خست و از قانون طلب کرد که سبب کشته شدن را به مردم بگوی. دیگر به هر فتنه خستن، یک گروه تشکیل کردن، مردم آرام کردن، حاضر عملیات ها را که به واسطه زوری میخوان که همین مردمی بدخشان به پا بشینانن. که انشالله امید دارم که این فتنه که از نو داختن، این فتنه شون برباد میشود. دوباره انشالله که مردم ملت عزیز ما یک جای میشوند و پیش رو این فتنه ها را میگیرند. سلامت باشید. واقعا سلامت باشید. واقعا درست است. وزیر، در همین لحظه ها یک خبر دیگر رسید در ادامه همون تکمیلی برای خبری که اکا علیم اعلان کرده بودن. گفتن سوال شد از اکا علیم که میگن در بدخشان بعضی ها هستن که نیروهای بلاروسیا حضور دارن. از سایت اندری سیرینکا نوشته است که در خروخ سپیسناسی بلاروسیا حضور دارد و گفته است که
заместитель командующего ВВМВД Беларусь, این یک توجیکی زاده توجیکستان یا شاید етнический таджик بوده است، نه زاده توجیکستانی، خزالبک اتابکوف بوده است و این معلوماتی است که سیرینکا نوشته است و واقعا به نظر می رسد که یک دستگیری از جانب بلاروسیا شاید در خروج وجود داشته باشد، چون همگان شاهد بودند که یکی از کسانی که اولین شده در حمایت از رحمان صدا بلند کرد و بانگ خطر زد برای حکومت رحمانوف از بین رفتنش، این لوکاشنکو بود. بعد از حادثه های قزاقستان لوکاشنکو آشکارا گفت که باید به تاجیکستان به رحمانوف کمک کنیم که وضعیتش بدتر نشود. یعنی اون میدونست که در تاجیکستان واقعا وضعیت رحمانوف خیلی بد است، چون که رحمانوف عین کارهایی را که امروز شاید میکند یا شاید نکرده باشد اما رحمانوف انجام داده است و به همین خاطر بانگ خطر زد و گفت که مردمی باید که ما از تاجیکستان حمایت کنیم و به نظر می رسد که عملا هم امروز از رحمانوف حمایت میکند و این خبر رو اندری سیرینکا نوشته است در کانال تلگرام کانالش. شاید دوستان باز پیگیری کنن. خزالبک اتابکوف این هم توجیک است، توجیکوی بلاروس که در این میده یک معاونی کدام یک کماندیری همین قسمت خاصی بده بوده است. شاید دوستان بتوانند در این باره بیشتر معلومات بکنند و اگر معلومات بفرمایید. برای همین آدم من روسی از یادم رفت، همون خودشم فکر کنم از همون طرف بدخشان است اگر خطا نکنم، به خاطر که همون خود بلاروس اتحادیه اروپا در روی خط نفرهایی که باید تحریم کرده میشدن در همون روی خط جاشون کرده بود، در اونجا آمادگی بود که این نفر از تاجیکستان است. بله در وظیفه های خیلی بالایی هست. بله یک چنین نفر وجود دارد. دوستان اگر از بدخشان هستند، دوستانش از بدخشان یا از جای دیگر از دوستانی در روسیه بوده معلوماتی اگر پیدا کردن معلومات رو به ما بفرستند، با ما شریک کنند، خوشحال میشیم و یا اینجا بیایند در مسئله روشنی اندازن خوب میشد. یک نفر دیگر هم وارد شد تازه به ما، نامش 04 نوشته است. برادر 04 بفرمایید. اگر سلام علیکم. اگر بفرمایید. اینجا دادر شما یک مسئله خوب ذکر کردید که مسئله لوکاشنکو، این گپ یک کم باره نیست، این در همون بلاروسو خودش هم گفتند سال 2018 همین خیلی گپ است که خیلی من اثبات کرده نمیتونم، لیکن بسیار گپا همین خیلی هستند که ممکن من التماس های شما میکنم، آقای علیم شیرزمان هم التماس میکنم شما اگر توانید که شما با دستشون ما بقوتر است میفهمید این ایزوچات توچ کردن، شما ممکن این میتوانید خبر خواهید گرفت. سال 2018 این با ورتالیوت بلاروس در دوشنبه با کگب یتیموف و بلاروس همکاری کردگند، از همون طرف وای دارو گرفتگند ایچی طرف افغانستان انا همینجا ریلیزوات کردگند. همین گپ خودت 100% جان دارد، برای من که لوکاشنکو اولین آدمی بود که ای طرف همین رژیم چی کرد وای زشت کرده. همین برای همین من شما خوش میکنم که این مسئله 100% تغییر باشه، چون من بسیار میشنوم این راست میگن. همون ورتالیوت سال 2018 ای طرف همین لینز کرایون در کیم کجا شتگی ساعت 3 شب میگن او طرف همین این یک نرکه بیزنس میجد خود دارن که گبه بلاروس با که گبه همین دوشنبه با یتیموف. انا این گپ ایزوچات کردن نغز در کور. ای شما ای پگاه ممکن شما میتوانید یک بار دیگر این کاک میگن رازویدکا کردن در کور که
صوف عمیق‌تر باشد. من گپم همین بر وقتر همین منینه من بود من بر وقت گفتم که این را بگویم. انا همین که یکم بار همین کانال شما را داخل شدم همین شنیدم که برای همین گپ گفتم. اگر توانید شما با وای چه دارید بسیارتر علاقه دارید که بفهمید بسیارتر دارید ممکن آدم وجوده حقیقت چند خواهین راست است چند خواهین دروغ است. انا گپ من برای همین سلامت باشید دوستی عزیز، زنده باشید. واقعا درباره این اداره نارکوترافیک یا این مواد مخدر، اداره حمل و نقل مواد مخدر از طرف مقامات، این یک صحبت‌های زیاده می شود در این باره، خیلی گفته می شود و متاسفانه اثبات کردن یکم دشوار است این چنین قضیه رو، ولی واقعیت ها خیلی زیادن. واقعیت ها خیلی که برادر محمدی هم گفتن ناظر که ما میدانیم که در کلوب هم خیلی که گفتن حتی نام و فامیلیای همون مواد مخدر فروش ها در داخل شهر کلوب برای اکثریت معلوم است و همه اونا تحت نظارت خود پلیس قرار دارن و این یک چیزی واقعیت است و البته کاری که شما میگید احتمالش زیاد است و ما کوشش میکنیم که در این باره معلومات بگیریم، باز از جای دیگر بپرسیم و اگر کسی دیگری از دوستان خبر دارد یا برادرانی که از وضعیت بدخشان آگاهی بیشتر دارن همین لحظه ها خبردار میشوند میتوانند وارد برنامه شوند و در اینجا از این برنامه پیامشون برسونند و آگاهی خودشون به مردم بیان کنند. بدخشان در چه اینترنت حاضر نیست. ما همین یک پرستوی سویاس خط یک باری زنگ میزنیم. منم خودم ایام بدخشان هستم. ما پرستوی سیم کارت خط یک باری زنگ میزنیم. خیلی میگه تینجا ما قشلاق زنگ میزنیم میگم پاکا تینجا. لیکن وضعیت بدخشان چه خیلی من شما رو میگم. شما آن وضعیت بدخشان ما در سوال میتید. اگر شما فکر میکنید که وضعیت بدخشان از سال 92 اول با پو خستگی اما یک طاقه بدخشان ای دستشون چی میباید 32 ای چند هزار نفر وجوده. شما امان 36 هزار نفر 9 میلیون قطع برابر بکنید. این بدخشان همون یک بدخشان با امید یک بدخشان شدن در کار نیست. شما امیره بفهمید که من هم آدم سال خوردم. شما امیره بفهمید که همین یک بدخشان اگر یکی چیز میشد که یک بدخشان اگر میشکند شما بفهمید که ملت تاجیک نیست میشود. بله. همین در نظر دارید. اینجا یک سیاست دیگر رفته است. اینجا یک بدخشان گناهگار چی نیست. اینجا ملت تاجیک تازه میرود. بعد نام تاجیکستان هم دیگر ممکن میشود. این بدخشان روسا میگن که پسلیت نشان است که همین را دست میتن تمام اینجا نه دیگر غر میمونه نه دیگر. چون که این سالی که نکوس از بارش معلوم این سال های 92 که جنگ شد اول تاجیکای کشتن سرگردن اودینا آشمای کولو تاجیک تازه بود. کرامت الله قربان ارتیست تاجیک تازه بود. من او دوره همون جدا کار کردم. من میفهم من چشم خود قطعی دیدگیم بار بدخشانی ها گفتن بدخشانی ها ویا کردن ویا کشتن همه هینا گپا همه صف سطح دروغ بودن. ما همون اپراتس درفتگی بودیم. من خودم رفتم من پرستوی سرژانت بودم دوره سویت سیوز من وای که ارگان دا کار کردم. برای من با یک بدخشان شدن ممکن نیست. من همه جنبیدن در کار. یعنی بدخشان سال 92 بیچاره اوج همین پروگرام شما من اوج نو یکم بردار آمدم اوج رفتن در کار. ما بدخشان خط ششتن در کار. اوج بسیاری آدما میگن که بدخشان بیاید دوشنبه دا میتینگ میکنیم. اوج خیلی اوج میاد دوشنبه دا میتینگ میکنه. اوج نمیشد که ما برادر کلوب ما حقوق خودمون کلوب طلب کند. او دوشنبه در خانه خود بخیزدم و پیش قصر پرزیدنت بره. همین خیلی نمیشد مگر یگان جو یگان ویش ماتماتیکا نیست. پروست آدمو چی خودشون طور او بدخشان بعد وپروس میماند چیکار کند. همین را ما فهمیدن در کارای او بعد میگه که مثلا گپ فقط یک گپ خیروست گپ خاطر بسیار چیز حال میشد لیکن اوجا گپ هم بسیار گذشت.
کوسه که لبریز شد و دیگر چه نمیشود و آب ریخته میگیرد. برای همین من فکر میکنم که یک چی منه که حاضر آستا همه مو خانه من رفتن در کور گشتن در کور ما همین که شما ای اروپا ما ای روسیه همین گپ زدیم میزنیم که ما پگاه میریم که اوج خطایا داج گرفتگی ما کجا بریم. بله انا مسئله در همین ای. درست میگید شما. ما واقعا من قبول دارم حرف شما را، ولی شما یک چیز اگر دقت کرده باشید، مثلا مردم ناحیه خراسان فکر کنم اعتراض کردن، حتی برآمدن راه دوشنبه قربان تپه رو بستن، اعتراض کردن، یک گونه یک چیزی با وجود آمد، ولی اونجا را زود خاموش کردن. از طرف دیگر در واسه هم یک گروه اعتراض کردن برای زمین بود، برای چی بود، مردم با پا خستند، اونا هم خاموش کردن. ولی بدخشان منطقه است که یک منطقه یک دست است و حکومت به اون دستش نمیرسد. در حال حاضر اعتراض ها در همه جا وجود دارد. واقعا هم اکثریت مردم همون ناراحتی مردم بدخشان دارند در کشور. همون ظلمی که در سر مردم بدخشان است در سر مردم کلاب هم هست، در سر مردم سوخت هم هست، در سر مردم غرم و دیگر جا هم هست. ولی فقط یک چیزی هست که امروز و یکم از لحاظ محیطی و از لحاظ که واقعا هم جسارت و شجاعت مردم بدخشان که مردمی هستند که در کوه‌ها، این از لحاظ روانی چنین است. مردمی که در کوه‌ها زندگی میکنن معمولا جسورتر بار میآیند. چرا؟ چون اونها با خطرها و اینو بیشتر روبرو هستند و با اونها سرکار و همون جسارت از اونجا پیدا میشود، از اون شکل میگیرد در وجود اونها. و این چیز در مردم بدخشان وجود دارد. خدا را شکر که تا امروز باقی است و ما امید داریم که این آزادی خواهی مردم بدخشان هم‌آوازی پیدا میکند. آهسته آهسته مردم دیگر منطقه ها هم از حقوقشون آگاه میشن، طلب میکنن، میبینن که واقعا باید که در برابر این ناعدالتی، در برابر ظلم باید ایستاد. و این برای همین میگم که ما باید از مردم بدخشان حمایت کنیم. مردم دیگر، تمامی مردم، ما نه تنها ما، تمامی مردم تاجیک باید از مردم بدخشان حمایت کنند، زیرا حمایت از مردم بدخشان حمایت از تاجیکستان است. و ما با سخن ما کاملا موافقیم. اما یک سوال از شما داشتم، اگر امکان باشد، شما در زمان شوروی در نهادهای قدرتی کار کردید، شما در کدام منطقه‌های تاجیکستان خدمت کردید، کار کردید در اون زمان؟ میشد اینا کمتر صحبت کنیم؟ من در خود دوشنبه کار کردم. آیا در همین زمان مشکلات محلی در اون زمان هم زیاد بود در بین مقامات کارمندان همین مقامات قدرتی؟ مشکلات نه نبوده. محلگرایی نه محلگرایی نبود. محلگرایی ما چه محلگرایی داشتیم؟ ما مثلا ما خیلی محلگرایی داشتیم که و یک یومور بود و یک شوخی بود. ما و یک چه کردیم؟ مثلا ما بدخشان بودم، من قطعا مثلا برادران کلوبم کار کردن. ما همه خیلی شوخی کردیم که این کلوبی پامیره که ما همه دل وای گفتیم که دل تازه قطعی، دل غش قطعی نه. همه که یک برادر بودیم، یک جا رفتیم، یک رستوران خوردیم، یک عبید کردیم، یک جا کار کردیم، لیکن تو حاضرم برادر هستی، تو حاضرم برادر هستی. حاضر این ملچگی، این پرستوپلینای، این مالچگی خیلی نیست. مالچگی وایم راز نمیشد. مالچگی است که وای دلسوزی میشود و یک شوخی در یک کار، یک شوخی میکنی گپ بزنی توی خیلی و خیلی مثال. لیکن وای او خیلی نبود که تو کلوبی تو پامیری برای دیگر بکشید بزنید. این خیلی نیست. من بسیار آدما من قطع کار کردگی من به خدا همین بعد همون چند یک سال همون بازار سخود هم آدمای کلوب من قطع بود یک بدخشانی بودم. من ایونو یگان بدی ندیدم. دوره های جنگ بود. اونا ما را حمایت نبرد کردن در ای چی. برای همین حاضر مبارزه شما من هم خیلی فکر میکنم این برای یک کپیتال، یک آدم نه، دو آدم نه، این یک کپیتالیسم که ویس میر ضبط کردگی
عذر حکومت تازه نیست، اما جا کپیتاله که وای برای منصب خود، برای چی خود چی میبیند. برای یک بدخشان خاطر خیستن وایم برهم دادن این خیلی مشکله. برای همین در اینجا همه خیستنمون در کار، همه مادر تاجیک چه فرق نباشه کولا و بدخشان، هم خواهر تاجیک های غرم های طویل کجایی که نباشد، هم امان افتابس و امان مال ما یک جای باید بخیزن که حقوق خود طلب میکنه. این کپیتال نه فقط تاجیکستان ده، این همه شهر همه دنیا دوز رفته است. اینجا فرق ندارد که تو روسی، پامیری، گروزین باشه، افریکانس هم باشه، برای حقوق خود از حمایت کردن در کورای. میفهمید؟ این گپش در همین است که باید همه یک جای، همون ارگانیزاسیون باید کار نکنند، همون دکترها هم باید کار پرتویی کنند، همون حق خود طلب بکنند. این پروسه یک دو سه چه بردن در کار یک کپیتال کلونه. تیم بالی 30 سال سر قدرت کپیتال این وزنی دهی. برای همین میگم که همه یک جور شدن در کار. با امید یک بدخشان، با امید یک بدخشان شده. این چند سال ما یک بدخشان، فقط یک بدخشان، او یک بدخشان هم تمام شده است ایوج تمام. به خدا واقعا درست میگید. من واقعا درک میکنیم. واقعا باید همه او دور ما سویتی بود و دیگر زندگی بود. او دور اوقا دزدی نبود، اوقا اینا انسانگری نبود. او بسیار دولت چه بود. حاضر بسیاری ها میگن که سویتی وای چی کار کرده. نه، وای سویتی دوره انسانی بود. ما دور وای انسان هر چی نبود که همین حرمت یک دیگر داشت. آدم و انسان یک دیگر حرمت کردن. حاضر حرمت وابشه نیست. چیز آدمگری از بین رفتگیه. بله واقعا این نه درد ما تاجیکستانی، درد همه شهر ما. باید همه ملت قطع همه شهر اروپا ده همه خیلی پلتفرم ها سازدوات کردن در کار. کسی سپراودلیو میخواد اما پلتفرم اوبش کردن در کار. اوبش یک آدم کردن در کار. اما یک تاجیکستان در زمان شوروی هیچ کس همچون آدم بیگناه گمانبر جنایتکار گفته نمیپرد. نه من خود قطاره بودم. من سهری همی کار من زندگی خود شما در چی میکنم. من سهری که رفتم مرا همی خیلی چی کردن، همی خیلی گفتن مرا قارت میکنن. همی خیلی بعضی وقتا بود داج چما قارت کردن، لیکن چون که وظیفه من بود، من باید طاقت کنم. من پسیخولوگم هم کارم من بوده. من باید همه طرفه развита باشم، هم پسیخولوگم هم فیزیکم، همه چی در طاقت میکنم. یک دو کس همین رستوران می آمدن، یک دو کس عرق خوردن، چه خوردن، همین حقارت کردن، لیکن ما نرسیدیم اونوده. همین به زبان چی گفتیم اکا دادر فهموندیم، گرفتیم، مس بود بردیم خونه شده سپوریدیم سوی باشه. اگر آدرسش نفهمیدیم بردیم وای وترزویتل شورخانه بردیم اونجا موندیم. با اوقات دادن، با وای چی کردن. این خیلی نبود که وای چی کردن. اوزر این خیلی نیست که آدم هفت تیره میپرانند. این خیلی نمیکنه. اینجا زکان ملیسه نمی خیلی نوشتگی نیست. داج ران ایرسویلیست هم خیلی نمیخفن. اینجا این بندیتیزم پروست. بله. نخود که ما مادران کولا بودگی و ای چی همین خیلی فرزندشون اگر نسبت همین گلبدین همین خیلی کردن، اگر اونو پرستاو میکنن اگر نسبت فرزند همین خیلی میکنن، اونو خود چی خیلیست میکنن. همه آدم دوازنی نهین، همه آدم دوازنی نه. هر چندی که وای جیونات کار نبود، هر چندی که وای چی کاری که نکرد، او مردک یگان کس نکشته، یگان کس چی نکرده، بود بالوش تومت کرده، چند تومت کرده گیم. برای همین خیستن در کار. امروز من پگا پسر من میکنه، پسر شما میکنه، همه خیلی کردن. این کپیتال وظیفه‌ش همینه. این وظیفه‌ش همینه. چه میشنرود تیم بولش کسلرود میگه. برای همین یک امید بدخشان، اما باید یک بدخشان شویم. تیزتر جنبیدن در کار. با یک بدخشان خاطر زندگی رو نمیشه. من میگم که یک بدخشان اگر بایداد تاجیک نیست، گم میشود. به خدا تاجیک گم میشود. توش تو دیگر چه درست ملت توجیه میشه. متاسفانه اما الان حاضر برای من یک خبر دیگر فرستادند. امرالدین علوتشایف در بازداشتگاه مورد شکنجه قرار گرفته است و بر اثر لطوکوب 51 ساعت بیهوش بوده است.
متاسفانه خویشاوندان امردین به افسانه های مقامات باور کردند. تو امروز امردین ادوکات ندارد، حمایتچی ندارد، هیچ چیز معلوم نیست، ولی خبر همین است، یک خبر که 51 ساعت بر اثر لاتوکوب بیهوش بوده است. امیر توش من نمیفهمم، نو شنیدم. خیلی اوزر یک دو بار اوزر ای پس همین گپ میشوم، یکی یک زنگ میزنم که یک توش بفهمم، یک اونچه گفته نمیتونم. شما واقعا اگر خبری شد یا چیزی پیدا کردید حتما به ما برسانید. واقعا هم سخن شما را میخواستم در اینجا بگم که همون شما گفتید مادرای کلاب، مادران همون افرادی که فرزنداشون میروند آدما را میپرونند، یا که امردین به این حال آوردن که 51 ساعت بیهوش کردن. آیا مادرای اونها خودشون در جای مادر امردین، در جای مادر گلبدین نمیگذارن؟ واقعا مادرها امروز باید دیگر فکر کنن. هر یک مادر، هر یک پدر به فرزند خودش باید بگد که شما انسانید، شما در چارچوبه یک برنامه یک انسان غیری به اصطلاح از تمام اخلاق و از تمام آداب بیرون شما نروید و به چنین جنایت ها دست نزنید. واقعا هم اگر امردین به این گونه شکنجه شده باشد، دیگر اون شکنجهگران پدر و مادر ندارند. آیا پدر و مادر اونها نمیتونن به فرزندانشون بگویند که این جنایت است، این کاری که تو کردی فردا به سر فرزندی تو میآید؟ از مکافات عمل غافل مشو، گندم از گندم بروید جوزی جو. این مصیبتی که به سر این برادر میارید، این جنایتی که شما در اینجا انجام میدید حتما به سر شما میآید، به گونه به شما یک مصیبت وارد میشه. ولی شما چرا باید که مردم ما به این حد از تمام معیارهای انسانی دور شود؟ من واقعا اینو نمیفهمم. من در این واقعا حیران میشم که این پدر و مادرانی که فرزندانشون در نیروهای قدرتی کار میکنن، آیا باره با این فرزندان خودشون صحبت میکنن، اونها رو نصیحت میکرده باشن؟ آیا اونها رو میگن که تو جنایت نکن؟ حداقل شما با اون بگوید که جنایت نکند. جنایتکار به چی معناست این دیگه جنایت؟ این از این دیده جنایت چی میشود که یک انسان رو به این حد شما لاتوکوب کنید که دیگر 51 ساعت بیهوش بشود؟ یا یک انسانی بیگناهی که هیچی در دست خودش ندارد، شما اون رو میزنید، میپرونید، میکشید و هیچ چیزی برای شما تغییر نمیکند. وجدان شما رو عذاب نمیدهد. پدر و مادرای خواهش میکنن به این فرزنداتون که در نیروهای قدرتی کار میکنن، در مقامات کار میکنن، صحبت کنید، با اونها بفهمونید که اونها فرزند انسانند و دیگران هم مثل شما پدر و مادر دارند، دیگران هم مثل شما فرزند انسانند و بفهمن اینو درک کنن که نباید هر یک فرمانی جنایتکارانه یک خانواده، یک گروهی جنایتکار رو اونها به این گونه عملی کنن، به این گونه بیاین در سر مردم بار کنن. واقعا مصیبت بزرگ است. مگر امردین چیکار کرده است؟ امردین علاوچویف چیکار کرده است که باید به این گونه شکنجه شود؟ الو؟ بله امک. الو؟ بله امک بفرمایید. گم شده چی میشه؟ ما صدای شما رو میشنویم امک، بفرمایید. مثل که خارج شدن. خب ببینید برادران عزیز، شما واقعا یک بار فکر کنید که امروز وقتی درباره امردین چنین خبر میرسد، شما این امک واقعا معلوم میشد که انسانی بزرگسال است، از برادرای بدخشان یکی از بزرگسالان است. ببینید با چگونه احترام و با چگونه اخلاق، با چگونه ادب صحبت میکنند. با یک احترام صحبت میکند که واقعا حداقل شما خودتون رو کارمند مقامات بوده از در گذشته، اگر شما شیر انسان خورده اید یک بار فکر کنید. این انسان هم، این برادر هم، این امک ما هم کارمند مقامات بوده است، ولی امروز کارمند نیست، امروز یک انسان عادی است. حالا شما یک بار در جای مادر امردین خودتون رو بگذارید، مادرایی که فرزندانتون در مقامات کار میکنن،
مادرانی که فرزندانتون در مقامات امروز کار میکنند، خودتون را به جای مادر امردین بگذارید. وقتی که فرزند شما را در یک جای لطوکوب کنند با مثل امردین، شما چی حالت پیدا میکنید؟ آیا وقتی آن نیست که مادران و پدران به فرزندان خودشان در مقامات بفهمانند که دست به جنایت نزنند، به مردم ظلم نکنند، یا اینکه فقط برای شما مهم این است که فرزندتون از تنگه. واقعا یک بار فکر کنیم که این چی مصیبت است که امروز برای بالای ملت ما آورده ایستادند. خودی ملت این یگان کسی دیگر نکرده ایستاده است. واقعا هم یک بار فکر کنیم. شما یگان مردمی اجنبی نیست برای شما هیچ کس بیگانه نیست در این کشور. فقط مردمی تاجیک خودتون است، هموطن خودتون است، هم دین و هم مذهب و هم فرهنگ خودتون است. با اون وقتی که این گونه مصیبت فردا بدونم با در این مرحله من نمیفهمم با این مردم چگونه صحبت کنم، چی بگم، با کدام زبان صحبت کنم. واقعا مصیبت است که یک تاجیک به سر تاجیک خودش چنین مصیبت میارد. بس بدگیست دیگر با این گونه مصیبت با هموطن، با هم ملت خود. برادر بابا جان خیلی وقتی که اینترنت هم ضعیف است. بله مثل که اینترنتی بخشی تلفن ما هم فکر کنم که خاموش میشه و قوای وقتش تمام میشه. با اجازه شما من بیرون میشم. خوشحال شدیم برادر رسیدین. سلامت باشید، زنده باشید. باز در خدمتتون هستیم. اگر باز خبر سلامت. خوب دوستان عزیز، اگر کسی خبر دیگری از بدخشان دارد، از امردین دارد، از محمد باقر دارد، یا اینکه میتواند چیزی نوی پیدا کند، لطفاً بیایید و برنامه شرکت کنید، صحبت کنید، یا اینکه خبرها رو به ما بفرستید. دوستان یک بار بیایم نگاه کنیم. وقتی همین امک درباره اعتراض گفت، درباره این گفت که با یک بدخشان نگاه نکنید، من واقعا به فکر رفتم. یک چیزی جالب به یادم اومد. وقتی میگید کارپرتویی کنید شما، من یک چیز به یادم اومد راستی. وقتی که همین داستان‌های مبارزه‌های آزادی‌خواهی گوناگون رو نگاه میکنید، امروز مبارزه مردم بدخشان مثل همون مبارزه مردم سیاه‌پوست آمریکا تقریبا به نظر میرسد. وقتی که در آمریکا مارتین لوتر کینگ بیرون آمد و میخواست و طلب با مردم همکاری میکرد، مردم رو دعوت به اعتراض ها میکرد و به طلب از حقوق سیاه‌پوستان طلب میکرد، در یک گوشه از آمریکا، در یکی از شهرها، یعنی در یادم نمانده است حاضر، مردم الکی سیاه‌پوستا حقوق خودشون را پیدا کرده بودند و یک برابری داشتن، مردم با اونها مناسبتی درست داشتن، یک چیزی با وجود آمده بود. و امروز بدخشان مثل همونجا شده است. وقتی که امروز نگاه میکنیم، یک بار واقعا فکر کنید، یک تاجیک در برابر تاجیک خود این گونه مناسبت میکند. وقتی که درباره امردین این خبر رو خوندم، واقعا علم آور است، واقعا وحشتناک است. وقتی که تاجیک به سر تاجیک خود چنین مصیبت میارد. ما در سالهای 92 دیدیم که بدتر از این رو کردن. این مصیبت رو آوردن، به سر ما آوردن و عیناً همون سناریو نویسا و همون گروه ها بودن که با همین راه با ملت ما رو به جنگ به خون کشیدن و امروز هم ادامه دارد همون کار که باز ملت رو به خون بکشن. عیناً با از همین چیزها شروع شده بود.
از انا همین صحبت ها شروع، از همین بیرحمی های یک گروه شروع شد همون سال 92 جنگ ها. و این کاری که امروز مقامات با امرالدین میکنن واقعا این نمیماند برای این واقعا تاجیکانه نیست، از دست تاجیک چنین نمیآید. بس کنید به سر ملت خود با چنین ظلم و با چنین جنایت مناسبت کردن را. شما میخواهید که از مردم تاجیک چی بسازید؟ واقعا میخواهید همه مردم تاجیک جنایتکار باشد؟ شما در ملت تاجیک غیر از جنایتکار و تروریست و دیگر هیچی نمیبینید؟ من منظورم مقامات است. این مقامات متاسفانه در چهره ملت ما غیر از جنایتکار و تروریست و نمیدونم دیگر یگان چیز دیگر نمیبیند. حتی گمانبر نمیبیند در این ملت، همه را جنایتکار میبیند. این امروز مناسبت این مقامات، مناسبت این کارمندان حفظ حقوق ما این گونه است با ملت و نباید با این گونه باشد. ما باید که درست مناسبت کنیم و مطمئن باشه برادران بدخشان. این امک واقعا خیلی صحبت‌های خوب کرد که نباید تنها به امید بدخشان شد. ما امید داریم از بدخشان و این شعله امید نباید از بین برود، ولی دیگران هم باید که با این شعله امید هم‌آوازی کنند و میکنند. روز خواهند کرد وقتی که مردم از این زیادتر میبیند که ظلم در همه جا هست، روز صبرش لبریز میشود. کاسه صبر مردم هم حد دارد، اون لبریز میشود، مردم میآید بیرون. ولی نخواد که تاجیک با تاجیک چنین مناسبت کنند. این مصیبت است. نباید با این با یک همملت خود چنین مناسبت کرد. وقتی که با همین امک درباره اعتراض ها صحبت کرد، درباره این صحبت کرد که ما باید که با مردم برایند و کارپرتایی کنند، اعتراض کنند. واقعا جالب است. آیا امکان دارد؟ آیا امکان دارد که در حمایت از مردم بدخشان یک روزه اکثریت مردم کارپرتایی کنند و کار نروند؟ آیا امکان دارد به خاطر حمایت از مردم بدخشان یک روز مردم نمیدونم راهپیمایی کنند یا راهپیمایی نکنند، حداقل از خانه هاشون بیرون نروند؟ یک روز به خاطر حمایت از مردم بدخشان یک عملهای دیگری رو انجام بدهند. آیا این امکان دارد؟ من نمیدونم. حاضر من هیچ چیزی گفته نمیتونم. آیا یک چیز چنین امکان پذیر هست؟ امکان دارد که با یک راه از مردم بدخشان حمایت شود از داخل کشور؟ از مردم روسیه، از مردم مهاجرین در اروپا، در روسیه، در دیگر جاها چگونه میتوان از مردم بدخشان حمایت کرد؟ واقعا این را فکر کنیم. یک بار بیاییم. شاید در داخل تاجیکستان باشند جوانان غیور و شجاع حاضر هم که بخواهند یک گونه از مردم بدخشان حمایت کنند، ولی چگونه اونها حمایت کنند؟ شاید میتوان با راههای این حمایت رو به وجود آورد. بتوان در بین مردم این نمیدونم حالا راهپیمایی باشد یا نمیدونم یک کارپرتایی باشد یا به گونه یک حمایت هایی رو به وجود آورد. چون مردم بدخشان واقعا دیگر نباید در یک گوشه تنها بماند. چون واقعا هم مردم بدخشان اون ظلمی که با مردم بدخشان رفته شده است در اکثریت منطقه‌های تاجیکستان وجود دارد. همه مردم امروز در همه جای تاجیکستان چنین ظلم وجود دارد. پس فکر میکنم دیگر روز میرسد که جوانان از دیگر جاها هم دست به چنین اقدام‌های میزنند. خب اینجا یک برادر وارد شده است به نام نظر. برادر نظر اگر هستید صدای ما را میشنوید بفرمایید. میکروفونتون را روشن کنید، صحبت کنید. الو. بله بفرمایید. صدا هست؟ بله صدا هست، بفرمایید. برای کارپرتایی گفتم یک کم تر گپ زنم. بفرمایید. مسئله کار نسبت کارپرتایی از این مسئله ناممکن است.
باور نمی‌بینه برای انسان که با این راه کارپرت‌های قطعی مردم مشغول شوند. بله. چون که چرا؟ در کشوری ما خودت میدونی که وظیفه بسیار دشواره به دست آوردنش. برای وظیفه شده چقدر حرکت میکنه. او وظیفه‌ای که پرتافته میشه که به دعوت جامعه، به پیشنهاد جامعه یک کس به کار میبیاری، التماس قطعی کارش میتی، وقتی با خفه شد کار میپرته میره. این خیلی نیست که فکر میکنید در همه جا همین است؟ من فکر میکنم مثلا اگر یک روز تمامی راننده ها از کار دست بکشند، یک روز این میتواند خیلی تاثیر داشته باشد. خودش الکی تاثیر میگذارد به همه که چی شد، مثلا چی گپ است، یک چیزی را به وجود میارد، حداقل سوال به وجود میارد، یا نه دوستی عزیز؟ هرکه با در این مسئله با خوشرو فکر کردن در کرده جدی. نه، من برای مثال گفته ایستادم. حالا من برای مثال میگم، اگر یک روز در مثلا اصل همه جامعه سوداگرها فروشندگان دست، خیلی هیچ که بعضش میفهمه بعضش نمیفهمه، یا تش میسته یا تش بو میرم، خیلی خودش بو کار دوام داده رفتن میگیره. ولی یکی عباره هیچ کس نمیکنه خیلی کاره. بله درست میگید شما. وقتی اگر هماهنگی باشد، مثلا من برای شما یک چیز نقل میکنم برادر نظر. وقتی که در امریکا همین سیاه‌پوستان مورد اذیت قرار میگرفتند و بسیار با اونو تبعیض مناسبت میشد. وقتی مثلا اگر در اتوبوس یک سیاه‌پوست نشسته می بود، یک سفیدپوست وارد میشد، باید سیاه‌پوست حتما برمیخیست از جاشو، یک جاشو به سفیدپوست میداد. بعد یک زن سیاه‌پوست در اتوبوس رفته ایستاده بود، جاشو نداد به سفیدپوست. اعتراض کردن سفیدپوست، هر چی کرد، گفت که منم حق دارم، منم انسانم، جامو نمیتونم. بعد راننده اتوبوس هم ایستاد و کار کردن، همون خانم سیاه‌پوست از اتوبوس پیاده کردن و سفیدپوست از شنوندن. همین چیز باعث شد که اون خانم آمد به نزد مارتین لوتر کینگ، از رهبران همون آزادی خواهی سیاه‌پوستان در امریکا، که یک کشیش مسیحی هم بود. اومد گفت که من همین قضیه با من رخ داد و همین حالت بود. دقیقاً وقتی که مشورت کرد، گفت ما دیگه از این سوار نشم، با اتوبوس‌های همین شهری سوار نشیم. تمام. وقتی که ولی میکنن گفتن که این درست نمیشه، شاید این باشه. واقعا وقتی که اعلان شد و قضیه مردم دستگیری کردن، بعضی در اون مردم با همون افطار با جای کش بردن بیرسوندن تا که مردم از اون کارشکنی حمایت کنن و همون شرکت اتوبوسرانی که اونجا در ریکورد چیز بود شکست شد و مجبور شدن که قانون تصویب کنن که در اون همه سفیدپوست و سیاه‌پوست برابر باشن و توانستن با این راه حقوق خودشون به دست بیارن. و با اونها هم فکر میکردن که شاید این چیز نشود، ولی واقعا شد، دستگیری یافت. و فکر نمیکنید که امروز در تاجیکستان شاید اگر یک چنین حرکت، نه مثلا من این رو همچون مثال گفته شدم، مثلا اگر راننده ها با کار نبرایند در همت از بدخشان، تاثیرگذار نمیشود؟ اگر اعلان شود و همه بدونند آگاهانه، شاید برادر نظر شاید صدای ما هست؟ یا مثلا اگر بله بفرمایید. هم گفته شدیم که شاید ممکن است اگه سنجش گذراندنش خوبه، یا یک سنجش کردن در کار، بعد در دلت مثال آرمان نمیمونه. بله همین خیلی نه؟ و شما
بله بله درست است. شما چی فکر دارید؟ فکر میکنید مردم حمایت میکنن از همین اقدام اگر پیگیری شوند؟ اکو نسبت ظالم باور دارم که مردم دیگر نیست طرفدار به ظالم. باشه یگان تاره موندگی که همه وظیفه بلند کردن تمام دیگه. پایانی ها همه خسته شدگی هست. فکر میکنید که مردم دست میکنند از عقیده مردم خیلی راست شدگی. عقیده مردم خیلی وجه دیگه. یعنی بین منظورم چی است؟ این مسئله دیگه در بین آشکارا دیگه گفته میشود. دیگه ترس در دل مردم هم نمونده. پیش وقتا تاره یگان کس ای ترس هیچی گفتم نمیتونیست. باز دیگه هم روشاد شدگی. خیلی مردم جه غیرتش بیدار شدگی. ترس نیست دیگه در دلش. فقط همه طاقتش قیمتر هست. همه طاقتش اینا دیگه همه طاقت میتونن که مثال شکست دید. اینترنت شما سوس باشه ایما باشه کم سیوی از ویرانه. صحبت ساز نشد کردن. الو هرکی از سنجش کنی برویم با گشته. بله صدای شما دارم برادر نظر. ای شما بسیار وای میکنه میچسبونی. صدای شما خوب است. ای شما چسبیده صدای. بله. نه خیلی. من حاضره شده با در همین جایم کشید با صحبت میکنیم. کوی از سنجش کرده. برام. آواز پستی بد میبیشم. مثل که اینترنتی من مشکل دارد. مشکل دارد. اکا علیم ضعیفه. اکا علیم هسته شما اگر دوستان کسی باشد وارد شود از دوستان دیگر ما چون اینترنتی من مثل که مشکل پیدا کرده است. واقعا خب کوشش میکنم صحبت کنم نمیدونم چگونه میشود. شاید اینترنت هم این برادر گفت مشکل دارد. دوستان من فکر میکنم که مردم بدخشان شکست نخواهد خورد. مردم بدخشان چون این مردم بدخشان این خواسته مردم بدخشان تنها نیست. این خواسته تمامی مردم تاجیک است که امروز در چهره یک نفر یا در چهره یک ملت در چهره یک گروه در فقط مردم بدخشان تجلی پیدا میکنند و این برای ما مهم است و به همین خاطر است میگویم که مردم بدخشان شکست نمیخورند. واقعا دوستان بخشش من اینترنت مشکل پیدا کرد. دوستان نوشته ایستادم از طرف دیگر خبر کنم با دوستان. واقعا اگر به قضیه ما درست نگاه کنیم خواسته های مردم بدخشان یگان خواسته های افسانوی نیستند. یک نفر وارد شد باز خارج شد. اگر وارد شده باشد برادر را قبول میکنیم. خواسته های یگان خواسته های نافهمان نیستند. خواسته های مردم بدخشان خواسته های قانونی و خواسته هایی هستند که واقعا این حقوق هر یک شهروند است و از اون
طلب کردن اون حقوق ها در واقع وظیفه هر یک تاجیک است در همین شب و روز. زیرا امروز ما در وضعیت قرار داریم که تمام مردم کشور در زیر یک ظلم، در زیر یک مشکل، در زیر یک تهدید قرار دارن. واقعا از نگاه من این تهدید است، این نمیشود این را نادیده گرفت، ولی چیکار کنیم؟ به هر حال مردم در همین مرحله به یک حالتی آمده است که فقط مردم بدخشان است که از خودش طلب میکنند. یک گروه پراکنده در دیگر جاها از حقوق خودشون طلب میکنند، سرکوب میشوند، زندان میشوند، ولی باز هم امید هست و حقیقت همیشه باقی میماند. باید پیروز شود و پیروز میشود و ما امیدواریم که مردمی دیگر منطقه های کشور هم از مردمی بدخشان حمایت خواهند کرد و آنها را تنها نخواهند. برادر ابو علی بفرمایید. صدای من میره؟ برادر ابو علی صداتون یک صدای اخو داره، چی داره در داخلش؟ اگر برادر تاجیک بفرمایید شما اگر چی باشد تا صداشو را خوب کنن میکروفون. سلام علیکم بابا جون، آواز ما خوب میاد؟ بله بفرمایید. برادر ابو علی شما یک صدای دیگه داره، میکروفون رو خاموش کنید. امیدوارم که تینجا بردمت. ما خودم زوده بدخشانم. برای این موضوع بسیار موضوع شخصا برای خودم بسیار موضوع مهم است، اما باید قید کرد که این نه تنها موضوع وضعیت بدخشانی در تمام تاجیکستان داخل دارد. طی 2 سال آخر وقتی که ما مشاهده میکنم تمام مردم با برادران مبارز یعنی در تماس میشن، پرسان میشن که این طلبدار انقلابن، طرفدار تغییرات رژیم. اگر نغز فکر کنیم انا موسمی همی رسید برای کمر بستن، برای بگیریم تغییر رژیم خودکامه، تغییر رژیمی که طی سالهای زیاد مردم تاجیک ظلم کرد. مردم تاجیک میریم با مهاجرت از خانه بیرون. من شخصا همین چند وقت پیشتر از تاجیکستان اومدم. باور که وضعیت وطن هم میبینی، کسی اگر ناموس داشته باشد باور که گریه میکنه. من دوشنبه که زمان دانشجویی ما دو جا گذاشت، دوشنبه که میبینی در روی مردم خنده بود. ما در مدت 2-3 هفته یک انسان را ندیدم در کوچه دوشنبه که یک کس خنده کند. به خدا. بله. اما این وقت ناموس اومده است. اگر که امروز تمام مردم تاجیک بدخشان دستگیری نکنند، خیلی که در همه جا قید میکنن، یا آخری ناموسی تاجیکستان یا بدخشان از دست رفت، تمام تاجیکستان از دست میره. چند لحظه پیش باز یک اخباری نو خوندم که پرزیدنت خیتای برامون وعده دستگیری داده است. بله. او بداند که خیتای به یگان چی وای بگیریم دستگیری نمیکند. از تمام برادران از تمام مناطق تاجیکستان التماس باید امروز متحد بشیم، در گرد بدخشان جمع شیم با مبارزه. اگر که نشیم تمام ما دیگه حاجت امیر به وطن رفتن هم نیست. بله درست میگه برادر.
درست میگی. سلامت برادر. امیدوارم که ما برادران شنیدن. سلامت باشید. شما از بدخشان یگان خبری تازه ندارید از وضعیت وزیرای بدخشان برادر تاجیک اگر از بدخشان باشید؟ باور که از بدخشان ما هر روز زنگ میزنیم، اخباری که ما داریم در بدخشان نمیدونن، برای که دوجا غیر از تلویزیون بدخشان تلویزیون دولتی اینترنت نیست. بله. اخبار چیزی که امی چیز اینترنتی است همه امی گیریم تاجیکایی که بیرون از وطن هستن همه میدونن. در داخل او چیز اینفورماسیایی که ما میدونیم در داخل نمیدونن. متاسفانه درست است. اینم هست. برادر مهدی شما بفرمایید اگر چیزی گفتنی داشته باشید. تشکر برادر تاجیک باشید، اگر وقت داشته باشید با صحبت میکنیم. بفرمایید برادر مهدی. سلام علیکم و رحمت الله. علیکم السلام و رحمت الله. همین در برای بدخشان گپ رفته است که میدونه که اون بدخشان خطای پول نگیرفت уже. همین را درک داره؟ نه خبر نداریم. اگر شما بگید چی خبر است جزئیات. این همین دو روزه که کنفلیکت شد قرغز، قزاق، تاجیکستان، ترکمنستان напрямую трансляция قطعی پرزیدنت خطای گپ زدن. شنیده چی گفتن اونجا؟ خوب. در باره اقتصاد گپ زد. بعد همین اقتصاد گپ زنی هم و уже переворот شده است در پامیر. همین را درک کردید شما؟ خب شما بفرمایید صحبت کنید برادر. چی است؟ مقصد که ما یک ژورنالیستی یک ژورنالیستی دستاورد اینفورماسیا داد. گفت که تاجیکستان باید اما خاروقا گیره پول خطای уже پول نه قطعی مرغاب پرغاب همه جا گرفتنی شد уже گرفتهش گویا. همین مردم برای نام پا فتنه دخته است که پرتوی هم برون همین مملکت. شما خیلی اینجا ریکلام کرده این همی چی نمیستر و اینجا هم آوای بلولو یکا توجی که ما در همی پیش کمپیوتر مونوش یکم های نکی رزولتات نداره. برای همین تحیید شوه همه پامیریش غرمیش کلوبی آوردنش بسر ولسته برون گیرندشو برزد بابا. کلوبی در کندک سینهش میزنه آوردنش برزد باشونا برون گیرندش. اینه بقیه که امروز پگه با کلوبا میره فروخته. سلامت باشی برادر. برادر ونجی شما اگر چیزی گفتن کلوبیا دهن نزنن دیگه همش نمرخ کرای. Assalomu alaykum. Barodaro, yakimiz xatogi ma boyad vayo mora dilit kardaysan, hami diktatura bayni moat klubi pomiri i gapo boyad bimbra. Hiç خداوند همه را عقل داده که هیچ کار دیلیت کردن نمیتونه. پروردگار همه را عقل سالم داده که برای آنامو گپ نزد که کلوبی آورده کلوبی براوان بگیرن شه. کلوبی آوردنش دولت براوان گیرنش خطاگی کرده آوردش برادر یک مینوت ما بگم خیلی نتوننش آسته همه را میفروشه بعد قشاق میشه بعد رنگ کردای هم بیرق داده است میگردی. گپ درست فروخته میمونی گپ زنیم برادر گپ تا نبریدیم. برادر مهدی شما یک لحظه صبر کنید برادر ونجی را بشنویم بعد با شما را صحبت и хози не только клубиора не только помириора ҳамаи мамиш мора касаса мекунад помириора и ё бардном карда нами хози ки нами ҳукумате ки дар хози ай нами диктатор агани и помирио ита бигири барои тоҷикора ҳар як одамои бузурге додаган аки бузург не чиз музыкантои великий ки вес Тоҷикистон мешиносад ранги тоҷик ҳамора помирио ай помиран и амира бифаҳмед шумо помирио ки модарои шумо модарои моан падарои шумо падарои моан акаву ховарои акаву шумо бародари моем.
ما همه کسا خیلی نه که یک پومیریو یا که یک کلوب نه ما هممون باید بخیزیم همه کسا اینمی یک راه داره ایرا بگیریم دیگه راه نداره ای برادرها این درست میگن این برادر که حوزی گپ زد فروخته است این فکر تاجیک در فکر تاجیکستان در نیست این اوستا همه را میفروشه میخیزه میره همه را ویست تاجیکستان میفروشه ما را در کشور как رب ما همه شهروندای تاجیکستان مونه میفروشه هم کلوبی مونه هم وانجی مونه هم پومیری همه مونه ما باید همه کسایی یا مشت شیم یا مشت یک روزه امیر گیریم دستش کنیم چیم تستر همخواه خوبتر ایتاری نه که کلوبی ور کلوبی برابی همه کسا باید بخیزیم بکنیم این خطاگی همه ماه او وقت کلوبی که آورده باشم و یا که نمیدونستن که امروز این ایتاری میکنن کی میدونست که این 6 سال دم سر دولتش که چی کو کرد هیچی گشنگی ده همه مرده است نرخو این خستگی این коррупция да همه стай دست خچونده این چی گپه این چیه این مدارای ما او عذابی دا اوجا دوران ای بچه این ما باید ناموس مونه باسای چند قیگه توقات کنیم ای بچه توگیجورا چند قیگه توقات کنیم پومیریو را ایتا بگیرو پومیریو давно тайёран помирио эми единственный народ ки дар ҳамон тоҷикистони мо против ҳамун гап зада аввал гап безадан аввал чишона мемондан барои ҳамун қаваёро овқат зулм кардистан барои ҳамун қа интернетшона куштагиам медона ки ҳамин пирвароша якум ай ҳамунҷа сар меша барои ҳамун мо бояд ӯ бародароно тоқа напартоем и апау хӯҳарои мо модарои моан да уҷа роса номуса эй бача шаҳрвандоҷа номуси мо гиҷор шид и тоҷики ма чанд бор дар эфиро бромада гуфтаистам ки ҳамин историяда мо хеле номона хеле паст карда ин история багар ҳар ҳол ситуация буд ки пастида будем не ки номи мо ҳеҷ вақт итарит поён ғалдагӣ набуд ҳеҷ вақт ҳозир на номон монда на историямон монда ҳеҷчимон намонда уже ранги рабем ҳамамон як рабмон кардагиам ки кардагия инам як диктатор оилаш тамом вес тоҷикистон дар дасти ҳамон мурдошон ранги крокодил каси сер мекунад ё ман намедонам бахшиш агар ягон пасту баланд гуфта бошам саломат бошед зинда бошед бародар помир зинда бошед бародар зинда бошед памир салому алайкум барои алейкум салом бифармоед бародар бародар памир садотон нест бале бифармоед эми бародари ванҷи мо гапош 100% ақай 100% мо бояд нагем ки и кулубаю и помираю и хуҷандая мо ҳамаи мо аз як тоҷикистонем и гап ҳамаи давлатай ҳамаи давлат ки шуд гапи ҳамаи давлат шуд ӯ фарқш нестай ӯ помирияй кулубияй ҳама да и ҳамитарин мерасад бародари азиз мо пагав имрӯз хонаи худмонро мефурӯшем замини худмонро мефурӯшам мо хаб мекунем пагав мо фарзандони худмон да чӣ мегӯем чашмша нигоҳ кардан мисли ҳамин уйгурро тамоми ҷаҳонда хеле поша не ватан дориму не хонаву не дар ҳамтарин ҳамамон ба худо қасам ки мисли ҳамин чӣ мешавам мисли ҳамин уйгурро мешавем ҳамаи ҷаҳонда не қадру не қимат фақат якте дигар ҳамун тоҷикистонай тоҷикистон тоҷико куҷо дай дигар ватаншонай фақат ҳамун тоҷикистон ҳеҷ фарқ нест ӯ кулобаи дигаву дигар ҳамамон бояд бихезем ин ҳозир бародарои мо шаб то рӯз уҷада караул истодагиам ки набиёянд ин бехудоҳоё уҷада мардума зананд ман ҳамиқа гап мегӯям бародар ки камтар урсӣ гап задам ки тоҷикӣ камтар мада ки қимтарай не дай бог ҳами ҷима агар сар касини помир ба номи Аллоҳ чизе дорам мефурӯшам мерам дар бари бародарои помир дар баршон рост местам и ман ҷонма не то что барои падару модарам барои ҳама шаҳрванди ҳамин тоҷикистон барои ҳама модарову падарои тоҷикистон ман дар корша ҷонма метам не ки эй бародаро ҳозир рост мегам мо ранги бидуин мешавем беватан беҳичи ранги як бидуин як ҷугиё дар ҳамун баъд мегардем
пока вақт ҳаст, пока насӯхтай ира гирса дафт кардан дар кор, дафт кардан дигар раҳ надора. мо чизе бигем нагем раҳш яктай. Ҳама каса ҷамъ шед, я мышем бигирем дафтш кунем. Тамом. درست میگین برادر. انشالله جان دادن در کار نیست برادر، جانی دیگران را حفظ در کار شما جانم میتیم در کار برای کی جانی هم جانی خودتون هم دیگران را حفظ کردن در کار. سلامت باشید. میفهمم برادر، واقعا میفهمم چی میگین. و امروز ما باید درباره مردم بدخشان باشیم، درباره همه. امروز امردین وقتی که دربارش میگم باز هم میگم وقتی که بر اثر شکنجه 51 ساعت او بیهوش میماند، واقعا این مصیبت است. این برای هر یک تاجیک، هر یک مادر، اون مادرایی که امروز فرزنداشون در مقامات کار میکنن باید دیگه خواب نداشته باشن. اونا باید درک کنن، وجدان اونا باید بیدار شود. اونا باید با فرزنداشون صحبت کنن، بگن که این تاجیک است، اینم مادر دارد، اینم فرزند انسان است. و واقعا این مصیبتی است که اگر به سر یک کس آورد فردا به سر خودش میارد. حتما اگر مادر یک کس اشکش در چشمش آوردی، مادری که یک روز اشکش به چشمش میآید، یک کسی دیگر مادری تو هم حتما گریان میکنه. این مشکل است. برادر مهدی چیزی گفتنی بدین بفرمایید که صحبت برادر ونجیر قطع نکنید. یک دو سخن دیگر برای همه برادران عزیز، اینا امی وقت ساعتش رسید. همه یک نترسید. اوجا جنگ کردن دیگه در کار نیست. این آرم همه پومیز ده، آرم همه اوجا ده. جنگ نکنید، جنگ شما در کار نیست. فقط یک بروی دامی گفتونه بگید یکون یا امو بی خدا را امو چه دفت کنید، امو سینتر همه شونه دفت کنید. این جنگ در کار نیست برای شما. جنگ امو نیست، جنگ امو مونید امو برادروی مو ده اونجا ده بدخشان ده. لیک فقط اینجا ده بروی تمام دیگه شما یکون خویش نیست دیگر. بس برادر همو 80% армия هم کوش درد داره که خلق بخیزن. خلق خیز همو 80% армия هم خلق های، همو دیدست اینه دیکتاتور را. هم باور کنه نه برادر و ناموستون بدار کنه بیایم بخیزیم. التماس میکنم من نمیدونم چی خیلی بگم که در دل شما بدروم ام بخیزیم چند روز با روز مدر کردیم. نه اولی خیتوی رفت او بفایده برای المپیاد رفتگی نیست. او چی همو میلیارد میگم کورنگی مردش نه کراکودیل اسری ندارم با گیجوره چی بر بالو بوم میورا با گیجوره بوم میفروشه. خستان در بخیزیم که مخستیم اوجه همو 80% армия هم اوجه پشت خلق میشه. اینجا آدم کشی هم даже نمیشه. خلق که مخستیم یک کس даже نمیبره. ای بچه باور کنین نترسین. امو پومیری بناموس آرم آدم همی خیلی آیو. امو توجیکی بناموس هم آرم آدم خیلی کلوبی بناموس هم آرم آدم ایجاد. اونا مودمند، اونا میفهمند. این دوستی چور کس 10 میلیون نفر مثل با خودم مثل غلام کرده است. برادر ای با خیلی مالی برادر اگر اگم گفت خطا زدم بخشید ما اوزیر بود. اینجا کم کار دارم مالی خیلی باشه. گفتنی بدین شما بفرمایید، شما را بشنویم. گفتیم وقت میتیم شما دارم. منظور من که قیام مقصد که همه کلوب نه همه خدم در یک کاغذ در کار شده که جان تاجیکستان ده که جایش رفتم میگه ما ای دنگرم ما ای کلوبم نومی خچه نویستن نمیتونه به خدا قسم آوردیان دست من در برای چی علم کرد که همه آدم های بسوار مونده که ایقا گاوبون آوردیان در سر ولاس میگن و همون ولاس رولی دورن. کلوبی ها را چکا کرده؟ یا چه مهاجر کرده، یا چه ملیسا کرده، یا چه بزی امیت کرده. یا تش مهاجر ایک خونه سه برادر های، یا تش مهاجره، یا تش بزی امیت های، یا تش ملیسا. منظور من انایی گابت کلوبی اکا. بله هست کلوبی درست. خدا قسم من قطعی همه شیشتم خیستم همه شما دونم اکا. باید با این
تای اینترنت باید تای کامپیوتر نه نمیشه. همه چی اکا جان چی مهاجره ای باید زنگ زنه پدر و مادرش گویا که اوچا پدر فلان روز خیزه انمی قکار و یا ایگیجو میدونن اینترنت ندارم بیچارو سویت ندارم بکو اینترنت ما در اینجا این قگب میزنیم و یا وابشه درک ندارم چی گب میرود اوسا نیمی تاجیکستان هم میگون فروشکو سینی قمسنگین شهرتوز درک نمیوه گب دانایی جایی که همو کدم مهاجره که پل روی کرد 5000 بانومی اوچش گب میزنن که هر روز همش گب میزنن اوچه جو این نمیتا پدر این نمیتا این نمیقه کار دیگه با این گب زنی نمیشه و عمل فقط عمل میکنی با خدا قسم اکا قیامو یگان کس درک نداره در توجیکستان همو کدمایی که سوریمینی مثال بالی در گراتسکیان هوا یا بالی منی تماشا میکنن کم و تماش از طریق قشلاقا با خدا قسم میخورم در قشلاق دیگری اگر 100 کس برن کشن درک نمیوان که چی گپ شده اونجا بله منظوری من همی گپه که همی کدم مهاجره که زنگ زد پدرشای مادرشای پدر جون این همی خیلی واقعی بری انا بعد میبینی رزولتات چی میشه بایتری ما شینه مثال ما میدونه ما شما اینترنت داریم ما میدونه اون مردم بیچاره اگجا میدونن روز تا بگردم اینه اگرات های پخته های آواره از زندگی که بچم دستمون روی کنه من خودم در تاجیکستان بدم یا خیشی ما امونس کار میکنه اومد گفت که ما خاروق رفتیم 2018 بود اومد گفت که ما خاروق رفتیم نمی چند عروجه گفتم بس اینجا راست شگو همه را نقل کرد که این فتنه گفت همش امون همه حقیقت گفت نه گفت مردم بیزور های چکو کنه گفت 2000 سومونت میتین روز تو بگره سگ بوره دونند بله درست برادر سلامت باشه نو یک خبر دیگر رسید که نماینده کمیته هلسینکی ماریوس فوسیوم در صفحه توییترش نوشته است که از مقامات تاجیکستان طلب کرده است که خشونت خونریزی در خاروق پیشگیری کرده شود. از خاروق خبرهای نگران کننده میرسد و مقامات تاجیکستان باید از خونریزی و داغ کردن وضع انفجاری جلوگیری کنند. در صفحه خودش نوشته است ماریوس فوسیوم نماینده کمیته نروژی هلسینکی ماریوس فوسیوم. خب برادر دوشنبه وارد شدند. میشنویم شما را برادر دوشنبه اگر چیزی گفتنی باشه. مثل که صداشون نیست. ببینید علاقه قضیه بدخشان به سازمان‌های بین‌المللی رسیده است. سازمان‌های بین‌المللی، شخصیت‌های بین‌المللی علاقه بیانیه میدهند، دعوت میکنند، از وضعیت نگرانی میکنند و این قضیه دیگر قضیه فقط محدود به تاجیکستان نیست. علاقه همه در فکر این هستند، دیده ایستادند، مردم میفهمند و ما هم این رو درک کرده ایستادیم که قضیه بین المللی شده ایستاده است. سازمان های بین المللی علاقه از قضیه آگاهی دارن، وارد قضیه شده و امیدواریم که این قدم ها آهسته آهسته جای خودشون را پیدا میکنند و مردم بدخشان از این وضعیتی دشوار بیرون میآیند سربلندانه. خب برادر میبینم اسلام جان سعیدوف البته نوشته اسم اکای علیم در نام شما گذاشته شده است دانلا اسلام الدین. شما با دوستان بگید اونا درست کنند این نام شما را بگذارم و جای نام اکای علیم چون در خوش آمدید دانلا اسلام الدین. ما امیدواریم که شما خوب هستید و با دوستان صحبت رو ادامه میدهید. من استفاده رو با شما میسپارم. اگر با چیزی باید شما نمره رو ادامه دهید. خب سلام علیکم همدیران عزیز، برادر بابا جان و همه دوستانی که در
استودیو با ما هستند. تشکر از شما برادر بابا جان که در این مدت در خدمت دوستان بودید و برنامه را پیش بردید. باشد انشاءالله که ما تا مدت چند در خدمت دوستان هستیم و تا آنجا که برای ما در نظر گرفته شده است انشاءالله که برنامه را پیش خواهیم برد. و صحبت آخری که شما هم داشتید از نگرانی کمیته هلسینکی در رابطه با وضعیت بدخشان گفتید. واقعا اینم خیلی از این واکنش ها برمیاد که واقعا وضعیت خیلی نگران کننده است در بدخشان و این همه نگرانی هایی که از جانب مردم می شود، از جانب نفرانی که در خارج هستند ولی پدر و مادر و خویش و تبار اونها در داخل هستند، بخصوص زادگان ولایت مختار کوهستان بدخشان بیانگر یک وضعیت ناخوب هست و حکومت هم با قطع کردن اینترنت و با در یک محاصره گرفتن این منطقه و این منطقه تلاش میکند که بیشتر این وضعیت رو ناخوب کند و هرچی در این تلاش هست حکومت که با این طرز مناسبت، این طرز مناسبتی که در پیش گرفته است با مردم بدخشان، واقعا نیت یک با اعتدال آوردن وضع رو ندارد. اون حکومت واقعا در تلاش هست که وضعیت از این هم بدتر شود و شاید مردم رو وادار کند و مردم بدخشان رو وادار کند که دست به کار بزنند. این طبیعت این حکومت رحمانوف است که ما سالهای گذشته در دیگر منطقه ها این را مشاهد بودیم و امیدوار هستیم که مردم بدخشان این چیزها را درک کردن، عزیزان بدخشان، و با خونسردی در مقابل این بیدادگری های حکومت خواهند ایستاد و مردم عزیز کشور هم، ملت عزیز هم در هر کجایی که نباشند اعلان می‌دارند و همراهی خود را با مردم بدخشان اعلام می‌دارند. دیگر این حمایت بدخشان حمایت از تاجیکستان هست. واقعا این یک شعار خیلی موافق و مناسب است برای امروز، چون این مردم بدخشان هستند که امروز با تحمل کردن این همه سختی ها، این همه سختی هایی که از جانب حکومت بالای اونها میارد، از تاجیکستان دارند دفاع میکنن و ما هم دیگر وظیفه دار هستیم دیگر مردم دیگر منطقه ها، ملت عزیز که از بدخشان حمایت کنند، چون که این حمایت از بدخشان حمایت از تمام هستی کشور هست و از ملت عزیز هست. این را می توان بدون یگان دودیلگی گفت، چون یگانه مردمی که در مقابل این همه بیدادگری های یک رژیم دیکتاتوری دارن ایستادگری میکنن این مردم عزیز بدخشان هستند. واقعا برای بنده اینها همه قهرمان هستند. قهرمان هستند که در مقابل این رژیم، این حکومت دیکتاتوری که امروز در 30 سال می شود مردم را زیر ظلم و ستم خود نگاه داشته است، ایستادگری میکنند. واقعا برای من این تک تک مردم بدخشان قهرمان هستند و واقعا افتخار میکنم که چنین هموطنان دارم. و وضعیتی که امروز در بدخشان هست در دیگر منطقه های کشور هم وضعیت این طور است، یعنی این وضعیت مردم به همین شکل بد هست، ولی متاسفانه مردم دیگر منطقه ها نمیدانم با چی سبب باشد که این همه خاموشی را اختیار کردن و دیگر تن به این واقعیتی بد دادن و دیگر راضی هستند که در این حالت بد زندگی داشته باشند که در رفت صحبت حتما مثال های در این مورد ذکر خواهیم کرد و بیشتر کوشش کنیم صحبت را با مهمانان بدهیم که در استودیو هستند و حتی نفرانی که از داخل تاجیکستان هستند تا که
معلومات بیشتر از بدخشان به سهم مردم برسد که مردم در چی وضعیت، بدخشان در چی وضعیت قرار دارد. چون این قطع کردن اینترنت در بدخشان از جانب حکومت به خاطر همین است که این مردم سربلند و سرفرازی و ولایت مختار کوهستانی بدخشان با دیگر منطقه های کشور ارتباط نداشته باشند و از وضعیت آنها دیگر منطقه ها، دیگر مردم عزیز کشور خبر نداشته باشند. این به این خاطر است این قطع کردن اینترنت. این افسانه هایی که منصبداران و وزیران رژیم رحمانوف میخوانند که این به خاطر تامین امنیت است و به خاطر پیشگیری از نمیدونم اصطلاحات نوبنوی که از زبان معاون وزیر علاقه صدا دادن افراطگرایی اطلاعاتی، نمیدونم بعضی اصطلاحات عجیب و غریب، اینها هیچ ارتباطی ندارن. اینها حرفایی هستن که باید این وزیران مجبور هستن که اینها را برای مردم قرائت کنن و تنها هدف حکومت، هدف رژیم این در یک انحصار قرار دادن مردم بدخشان است و ارتباط اونها را با دیگر منطقه ها و با دیگر مردم عزیز قطع کردن است و اونها را در یک حالتی ناگوار قرار دادن است. همین جا هست که دیگر نیاز ضرورت پیدا می شود که چنین برنامه های در رسانه ها و شبکه های اجتماعی روی کار بیایند و تلاش کنند که خبرهای را از داخل ولایت برای دیگر مردم دیگر منطقه های کشور برسانند. این واقعا یک ضرورت روز هست. بنابراین بیشتر ما سخن را به مهمانان بدهیم. اگر مهمانان در اینجا باشند، بچه‌های تکنیکی، بسیار خوب می شود. خب در اینجا برادر ونجی هست. خواهش میکنم اگر گفتنی دارید بفرمایید، شما رو بشنویم، چون که ما نیاز به معلومات بیشتر از داخل تاجیکستان، خصوصا از ولایت مختار کوهستانی بدخشان داریم. برادر ونجی بفرما، شما را گوش میکنیم. سلام علیکم. هو برادر، من کمتر پیشتر уже سخن ما گفتم، گپ ما زدم، نه که من حاضر در روسیه هستم، ای بدخشان من هیچ خبر ندارم. انا وانش تلفن کردم پرسیدم وایو هم با حاضر نفهمیدستم. حاضر هم گفتنیم که اگر اون کس ما را شنیدسته باشه در همین روسیه هم باشه، ای پومیر связь да бошен телефон چی گپ چی گپ نیست. اگر قینشون نباشه بود روی استودیو گپ زنن بفهمیم ما هم چی خبر و چی گپ رفتست. ما هم بخبر مکه، ما بخبر. بله یعنی همین مراجعت شما هم که زاده اون منطقه هستی بسیار مهم است که مراجعت کنید به هموطنان تا اینکه وارد شوند و از وضعیت بدخشان برای مردم خبرهای داشته باشن برسونن. خیلی مهم هست. الکی ببینید که دیگر سازمان های بین المللی هم نگرانی خود را از وضعیت بدخشان اعلان کردن. دیگر باید مردم آرام ننشینند. اینجا یک برادر دیگر وارد شدن، نامشو پوگانشا روسیموت. بفرمایند، خواهش گفتنی داشته باشم، بفرمایند. برادر بفرمایید. یک مهمان داریم در اینجا. یک نامی نهایت مشکل گذاشتن. پوگانشا روسیموت کی هست؟ خواهش بفرما گفتنی داشته باشه. برادر پوگانشا وستون آمدسته. بله صدا ندارم. شما را داریم. اگر یکون گپ داشته باشین گپ زنه. صدا شما نداریم.
بفرمایید. بفرمایید. خب اگر دوباره وارد شوید وارد استودیو، چون صدای شما رو ما نداریم، اینجا یک خبری نو هست برای عزیزان ما برسونیم. چند لحظه پیش برادر باباجان قیومov از شکنجه شدن برادر امردین گفتن که شکنجه شده است، شکنجه خیلی زیاد که تا اونقدر شکنجه شده است که دیگر از خود رفت، از مدت چند مدت زیاده. واقعا این یک دهشت هست که این بر نسبت قریب همه مخالفان این حکومت رخ میدهد ولی مقامات تلاش دارن که نزدیکان اونها رو قانع کنند تا اینکه در رسانه ها صحبت کنند که چنین چیزی به وقوع نپیوسته است و دیگر یعنی رسانه کردن این وضعیت یعنی شکل باید وانمود کنند که چنین شکنجه نشده است برادر امردین، ولی واقعیت این است که اون شکنجه شده است و اون طوری که برادر باباجان گفتن و شاید خویشاوندان اونها را قانع کنند، نزدیکان برادر امردین را که رسانه کردن این خبرها بر ضرر هست، ولی نباید این حرف حکومت بر این حرف حکومت باور کرد، چون این طبیعت این رژیم هست و در گذشته هم این کارها رو میکرد نسبت همه مخالفانش، نسبت همه نفرانی که در زندان ها شکنجه می شدند. یعنی باید این رسانه‌ای شود و مردم آگاه شوند که امروز برادر ما امردین در داخل زندان در دست این حکومتداران در چه وضعیت قرار دارد، چون تقدیر امردین امروز دیگر وابسته چی است؟ وابسته به اون وضعیتی است که در خاروق هست، چون اگر خدا نکرده یک مصیبت بالای اون برادر باقی در خاروق به وقوع بپیوندد و حکومت به اون هدفی که دارد برسد، دیگر میتوانند هر اتهامات نسبت این امردین در اینجا به سرش بار کنند و سالهای طولانی وارد زندانش کنند. به همین خاطر هر واقعه نسبت این برادران می شود باید رسانه‌ای شود، باید مردم بدانند که امروز برادر امردین در چه وضعیت قرار دارد. نباید خاموش بود در این مورد و نباید هم به حرفهای حکومت باور کرد که مثلا شاید وعده بدهد برای آزادیش، نمیدونم وعده بدهد برای سبک کردن حکمش، چون این وعده ها را نسبت همه نفرانی که بازداشت میشوند نسبت اونها و به خانواده اونها میدهند، ولی این حکومت یک حکومتی وعده خلاف است. بعد همین گردی همایی هایی که در خاروق شد، حکومت چه وعده هایی برای مردم خاروق داده بود و مردم را از میدان پراکنده کرد، ولی دیدیم بعد آن که نسبت همه اون نفرانی که در اینجا شرکت داشتن نسبت همه اونها پرونده باز کردن و اونها را دیگر همچون جنایتکار هر روزه در تلویزیون های خصوصا تلویزیون وزارت تلویزیون ولایت مختار کوهستان بدخشان همچون جنایتکار معرفی دارد و اونها را نسبت همه اونها پرونده باز کرده است. یعنی این حکومت هیچگاه با مردم صادق نبود، هیچگاه با مردمش صادق نبود و در آینده هم صادق نمیماند و نسبت همه وعده هایش این خیانت خواهد کرد. اینجا یک برادر وارد شدن به نام بدخشان. بفرمایید، شما رو گوش میکنیم، با صحبت رو دوام میدیم. برادر بدخشان نیستن. دیگر همین هست، دیگر این حکومت عقب نشینی کردنی نیست. این حکومت میخواهد که این هدفهای ناخوبه که نسبت مردم بدخشان در نظر دارد انجام بدهد. دیگر با این واقعیت دیگر باید باور کرد. این حکومت هیچگاه با مردم صادق نبود و
در خروز این رهبری این عملیات رو رهبری این عملیات رو رمضان رحیمزاده با دوش دارد. رمضان رحیمزاده با دوش دارد و در خبرها هم خواندیم که اون تأکید کرد که اگر این نفران خود را تسلیم نکنند حتما عملیات گذرانیده می شود. بنابراین دیگر باید همه با هم در کنار مردم خاروق بود و نگذاشت که این حکومت، این رژیم، این عملهای غیر انسانی خود را در اونجا تکرار کنند و یتیموف هم امروز در خاروق نیست و این عملیات را وزیر کارهای داخله رمضان رحیمزاده به دوش دارد و از حرفها و از سخنهای اون چنین برمی آید که او حتما دیگر کاری را انجام دادنی هست، شاید در نبود رئیس جمهور که در خطای هست. و این خبر هم باید گفته شود که تعداد زیادی از جوانان امروز در اطراف خب محمد باقر هستند و امیدواریم که همه مردم ایستان در کنار محمد باقر و نمیگذارند که این مرد قربان این دسیسه های حکومت شود. خب برادر حسن هستند در استودیو، اگر ما رو میشنوند مرحمت بفرمایید. برادر حسن صدای ما رو دارید؟ برادر حسن برآمد. ягон кас нестай аз Бадахшонот, аз нашнавидест мо намедонам студия дромада. Телефон кунам бифаҳмем чӣ гапай. Як борга муроҷиат кунам. بله، در عموم دیگر وضعیت در عموم بر اساس اون خبرهایی که در رسانه ها نشر می شود در عموم معلوم هست که حکومت دیگر به این نتیجه رسیده است که باید عملیات انجام بدهد، باید نفرانی رو در این منطقه از بین میبرد. این یک چیزی هست که حکومت دنبال این هست و باید بر اساس این دیگر مردم و خصوصا مردم عزیز بدخشان موقع بگیرن و نگذارن که این عملهای بگیم غیر انسانی حکومت در اونجا انجام شود. و دیگر شاید باشند عزیزانی که خبر دارن از بدخشان و وارد استودیو میشن و ما رو از این آگاه میکنن. که برادرها یعنی چند بار همین گپا گفتم باید برگم میگم این دیکتاتور وارد نه دین داره نه هیچ، فقط خودشای اونمو чтобы миллиардер тамом у фикри Тоҷикистонда нестай. И 30 сол дайне чӣ кор кард? Уно чопуса меён мега тинҷӣ, о тинҷира ма чӣ кор кардам? Халки шагида мардестай. Тинҷӣ халка худаш дизидестай. Халка худаш грабит кардестай. Ҳама дасти худшондай. То чанд қара хаб кунем? То чанд қара? Китай ина барои гес то ҳатто ай пенсионеро пул қапид. Ки геса тоҳоля соз накардан. Хорошо, рогъун, геси рогъун ама гуфтисам. Хорошо, тарафи помир ус заминора 100 миллион қати фурӯхт. Ки ҷо шид у пуло қати 10 та хеле гес сохта мешид. Бача, это вот опять из сотни его преступления, як дига доказательства ки дар фикри халқ, дар фикри Тоҷикистон нестай. Амара фурӯхтестай. Мо я бародар гуфт мо раб мешем, мо уже раб шидагием. Мо ранги раб экономикаи Тоҷикистона ҳамаш ай Россия ами простые работяга кор мекунад, рафтеста ҳамашон ҳамон кисаи модай. Таможна дасти хичондай. Ҳамаш дасти хичондай. халқ мурдестай, халқ не. حکومت این وضعیتی بعدی مردمی که امروز ملت قرار دارد، کشور قرار دارد، از نگاه اقتصادی، از نگاه اجتماعی واقعا مردم در یک وضعیت بد قرار دارند و دیگر وقتی که تأمین کردن نمیتوند این کار رو از عهده این برآوردن نیازهای مردم نمیبراید، دیگر میخواهد این
این همه ناعهده برای خود را، این همه بی‌صلاحیتی خود را بار کند به دوش مردم بدخشان و دیگر ذهنی مردم را بکشد به اون طرف که اینجا ناتنج است، اینجا نمیدونم کدام گروه های هستند و کدام نفرانی هستند میخواهند کارهای غیر قانونی انجام بدن. این همه تلاش حکومت برای این هست که با آوردن چنین مشکلات در منطقه های الوحیده، چی در واروخ باشد چی در خاروق، یعنی که ذهن مردم را به دیگر طرف برد و برای این همه ناعهده برای خود در رابطه با دولتداری و سیاست های غلطی خود روی اینها همه پرده بپوشاند. واقعا مردم در وضعیتی بد قرار دارند، در یک وضعیتی که نمیشود اون رو بس بیان کرد. واقعا مردم در وضعیتی بد قرار دارند. منطقه هایی که مثلا ما زندگی میکنیم در یک محله که 100-200 نفر اهالی زندگی میکنند، ما نداریم یک نفر معاشگیر از این حکومت نداریم. یک نفر پیدا نمیشود که کاری همیشگی در داخل کشور داشته باشد و بر اساس آن زندگی خود را تأمین کند. این واقعا بدبختی هست. حتی در مکتب‌های ماها، در مکتب‌ها معلم وجود ندارد. این میشه باور کرد. معلم وجود ندارد و طلبه ها نمیروند مکتب. یعنی که مکتبچه ها در خانه ها ایستادن، مکتب نمیروند به خاطر نبودن معلم و آموزگار در مکتب ها. همه آموزگاران بیرون از کشور هستند، ولی با این وجود وزیر معارف چی میگوید؟ وزیر معارف و علم میگوید که از این فاجعه نسازید. وقتی که در یک محله، در یک روستایی که 150 اهالی زندگی میکنند و مکتبچگان در خانه ها نشستند با مکتب نمیروند به خاطر نبودن معلم، دیگر فاجعه از این بدتر میشود. ولی وزیران این رژیم همه چون متهم هستند، همه متهم رحمانوف هستند، به هر شکلی در بین مردم تلاش میکنند که این همه سیاست های نادرست رحمانوف را برای مردم توجیه کنند. این واقعیت است. مردم در این وضعیت بد قرار دارند. ولی متاسفانه چی شده است که مردم این همه خاموشی را انتخاب کردن، این همه خاموشی را اختیار کردن. این جای فکر هست، این جای فکر کردن است که چرا مردم این کار را انجام میدهند. در همان منطقه‌ای که ما زندگی میکنیم، در نورآباد در منطقه‌ای که ما زندگی میکنیم 4 روستا در یک موضع قرار دارند که همه اونها 100 اهالی در هر روستا هست. 4 روستا: پندوچی، دهه قاری، دهه حاجی، پندوچی، سر دشت. در این 4 روستا در 3 مکتب هست. در این 3 مکتب شاید در 3-4 معلم مانده باشد، دیگر معلم برای تربیت فرزندای مردم نباشد. و در این 4 روستا تنها یک مسجد فعالیت میکند که 3 مسجد دیگر بسته شده است از جانب این رژیم. یعنی این مردم در این وضعیت قرار دارند، ولی با این وجود مردم خاموش هستند. همین جاست که دیگر ما میگیم حمایت از مردم بدخشان، حمایت از تمامی چی است؟ از تمام ملت و مردم تاجیکستان است. برای این است که ما این حرف میزنیم. این مردم سربلند بدخشان واقعا افتخار امروز هر یک شهروند کشور هستند. راست میگوید که همین طرف پومیرم موزین چی کردستم موزین چی گاب میبرن که اوجا تیراریست ایتاری پیداشه تیراریست خچونان خیلی تیراریست bir oje diz yakım xıçonan terörist yakım xıçonan diye Türkistan da خیلی گپون نیست. اون که اما اتش زندگی اما که شهیدم برده است خیلی تیراریست. بله این 100% حرف شما درست است. بر اساس اون گزارشی که وزیر کارهای داخله داد در نشست مطبوعاتیش، در یک سال از 2 عمل تروریستی پیشگیری شده در کشور. این با کدام معیار راست میگیرد؟ در یک روز از 2 عمل تروریستی در کشور پیشگیری شده است بر اساس گزارش وزارت کارهای داخله. این کدام عقل و منطق این رو باور میکند؟ این همه این گزارش ها به خاطر چی است؟ به خاطر پوشانیدن این همه بدبختی های هست که امروز ملت قرار دارد. فقط هدفشون مردم رو ترس دادن و مردم رو
дигар тарзе бо мардум муносибат доранд ки мардум ҳама ҷинояткор ҳастанд. яъне ин мантиқи ҳукумат имрӯз баёнгари ин ҳаст ки ба ҷуз ин як тӯдаи ҳукуматдор, инҳое ки дар мансаб ҳастанд, дар мансабҳои болоӣ, як гурӯҳи махсусе ки аз ин режим ва аз ин ҳукумат манфиат мебаранд, дигар ҳамаи мардум муттаҳами инҳо ҳастанд ва ҳамаи мардум ҷинояткор ҳастанд. яъне ин мантиқи ҳукумат ва мантиқи имрӯзаи ин режим ҳаст. мутаассифона. дар чиз қирғизо вақте ҳамо айтарафи қирғизам уже обычный простой одамои шаҳрванд нестанд. ҳамо корора ки сини тоҷикимон мезананд, санг мезананд мошинора, ин ҳамаш политикаи ду давлатай. ӯ ҳам ҳамо чизи қирғизистона додараш коррупсияда ҳози ҷоеда чӣ кардан ки коррупсияда ҷои диздӣ кардай, ҳамо ҳам чтоб переворот накунанд қирғизо қатъи и диктатори мо маслиҳат кардагиянд дикаса ҳамо бо ҳамуҷара чӣ кардестанд ки ҳиши халқа дига сикнанд. И ҳамаш политикаи хичонай ки халқа дига ҳишона дига сикнанд. Положение и ам безе байна уже оппозиция бисёр шиста онлайн буромада чӣ кардестанд гап задестанд, уже халқа чишмошона бедор шидестай. Уҷадам ҳамо положение барои анами кардестанд даи тарафи қирғиза ки ай ду тараф чизо диктаторо хичон кардестанд амира ки ҳиши халқа дига сикнанд. ами гаптон 100% бародар. уҷада ягон халқи простой охи халқи простой ҳамаш ай пиши зиндагишонанд, ай пиши проблемаи хичона доранд. ӯ намехеза сарихша ба бало. як димаш ита бигири агар Тоҷикистон ҳо армияш сахт нест, не ки қирғиз авволиш армияш аймода қашоқтарай. қирғизам хичонам медонанд ки мо ҳам медонем ки агар случаи ҷанг шава ё зуршон намераса. мо аҳволимон айвода калонай, армиямон назар ба дигарон мумкин слаби бошад, не ки именно барои қирғизо армиямон мераса. ва ё ҳам камтар ақл доранд, хичон намехезанд ки чтоб мо ба бихезем бизанемшон. Не ки ҳаморо ина хестанд. халқ чӣ ба правительство нарафтеста уҷода ҳал накардестай. ами кора як рӯза мешавад тинчкини. ҳамуҷа дигар проблема намеша. Не ки намекунанд. Барои чӣ? Барои ки им это выгодно. Диктатори мода, онаҳо президенти ваёда номша ман намедонам кияй. Специально кардам. Бойна иса гап бойна сини помир чӣ кардестанд? ҳамо гӯи помир дар астағфирлло охи шумо кай иё чишон. Ман бо як чӣ дорум ки генералои мо онамо дар власт шиштагиян политикои калон. Шумо гиҷо хай медонам ки оиликтон баландай. Медонам ки дар дваре зиндагӣ чӣ мекунед. Хай фиқ ҳам пулотон ай пушти халқи Тоҷикистонай. наход шумо то ҳамин дараҷара беинсофӣ беэмонӣ шавем ки ӯ хай беэмонай диктатортон маълум. шумо хай хотя бы шумо як дорен власть, дорен армия дар тай потонай. шумо бихезонед агар халқа даям диран як рӯз намеша амира бикунед. Чӣ ба намекунед? амира бикунед пага дар власт шумо дальше бо местен. Не ки накунед бовар кунед халқи худ хест қатъи ҳамо диктатортон ҳаматон як мешед. ита не ки шуморо мо мезанем мекушем. Не, шуморо бо власт намегирем, ҷорӯ бел дар дистон метаем, я ҳаёт дар Тоҷикистона мерувен мешувен бар. дӯстан, вале ин мансабдорони мо он нафароне ки воқеан дар бигем мансабҳои калидӣ дар кишвар қарор доранд, инҳо худашонро ходими мардум ҳеҷ гоҳ намедонанд. инҳо ходими Раҳмонов худашонро медонанд. бибинед вақте ки прокурори генералӣ Юсуфи Раҳмон ҳамчун ба ин вазифа интихоб шуд, дар аввалин суҳбате ки дошт гуфт ки ман худро сарбоз медонам, ҳамчун сарбози Раҳмонов медонам ва ҳар куҷое ки барои ман бифиристад ман дар он ҷо хизмат мекунам. яъне ин як прокурори генералӣ як кишвар вақте худашро сарбози бигем ин Раҳмонов медонад ва дигар ин ба ин хулоса расидааст ки дигар бояд хизмати Раҳмоновро кунад, на хизмати давлат ва
حکومت رو، وگرنه این همه جنایت هایی که از جانب این خانواده می شود، این وظیفه پروکورور است، وظیفه یوسف رحمان است که نسبت این جنایت ها و بدادگری های این خانواده و خود رحمان حتی جنایت های صادر کرده است باید نسبت اینها پرونده باز کند. در رابطه با قضیه آمدن ویروسی کووید 19 چی مصیبت بالای مردم آورد رحمانوف با جشن گرفتن نوروز در بدخشان، ولی این پروکورور چیکار کرد در اینجا؟ این وظیفه پروکورور است که نسبت باید قانون رو نسبت همه تطبیق کند. ولی وقتی میگوید که من سربازی رحمانوف هستم، دیگر اون خود را خدمتگار رحمانوف میدونن، نه خدمتگار ملت و مردم. دیگر منصبداران کلیدی هم همین تصور را دارند. وقتی وظیفه را انسان میخرد، وقتی پول میدهد 100,000 200,000 دلار از رحمانوف یا که از خانواده رحمانوف، از همسری رحمانوف یا که از فرزندی رحمانوف وظیفه را میخرد، اون هیچگاه خودش رو دیگر خدمتگار مردم نمیدوند. دیگر اون باید خدمت به این خانواده کند و اون مبلغی را که پرداخته است اون رو باید به دست بیارد. برای اون مبلغ رو به دست آوردن دیگر باید مثل این حکومت رفتار کند، مثل رحمانوف رفتار کند. یعنی این واقعیت های هستند که در کشور ما امروز وجود دارند. ولی همه این جنایت ها رو این حکومتداران ما امروز با نام قانون انجام میدهند و میگن که ما قانون رو میخوایم جاری کنیم در این منطقه یا که اون منطقه، ولی همه اعمال اینها اعمالی چی هستن؟ غیر قانونی هستند. این عملیاتی که امروز در بدخشان میخوان انجام بدهند در رابطه با قتل گلبدین زیابکوف، نفر رو میکشند، به قتل میرسونند و بعد از کشتنش او را جنایتکار اعلام میکنند. این کجای این عمل و این رفتار قانونی است؟ در کدام قانونی کشور این نوع مناسبت با شهروند آمده است؟ و اون شهروندانی که میخواهند از حق خود دفاع کنند و که در واقعیت دفاع از قانون هست، دفاع از قانون، به میدان آمدن این مردم عزیز بدخشان در رابطه بعد از قتل گلبدین زیابکوف، این یعنی دفاع از قانون بود. اونها طلب قانون میکردن، باید قانون عملی شود، ولی اونها را جنایتکار معرفی میکنند. حکومت رحمانوف نفرهایی که میخوان از قانون دفاع کنند اونها را جنایتکار معرفی میکنند و این همه به قانونی خود رو و این همه عملهای ضد قانونی خود رو جامعه قانونی میپوشونند. یعنی این هست طبیعت و منطق حکومت ما امروزه در کشور. برادر چیکار کنیم و چی خیلی کنیم که این خلق بدور شود؟ یعنی نمیدونم، باور که اگر میدونستیم چی گپ بوم که این خلق بدور شود همون گپ را میزدم. نه که ای خدا زورا میکنم پیش چیز میکنم که همین خلق خوش خدا دیلش بدوره بخیزند پیستر دفع کنیم میره ای عذابو باز شود خلق خوشی در خصوص زندگی کنیم. ما دستانی другой жизни ما ایقا істория خوب گذرونده ایم خشید در اومده در نه ای پشت رحمانوف رنگ رفت شدگیم. بله حتما مردم روز بیدار میشوند، ولی ببینید که چگونه که شما هم و دیگر دوستانم گفتن، این معلومات هایی که ما در بیرون داریم و با اینترنت و تأمین هستیم و از هر رسانه میخوایم معلومات پیدا کنیم، ولی مردم داخل واقعا بخبرن از این وضعیت، از این کارهایی که در داخل کشور میگذارن. یعنی از داخل کشور بیرون میشوند، در روسیه که مهاجرت میروند، بعدا میفهمند که در داخل کشور چه بدبختی هایی هست. چون اون مردم بیچاره، الان مردمی که در داخل تاجیکستان مانده اند اکثرشون زنها و کودک ها و پیرانسالا هستند و اون بیچاره ها دیگر گرفتاری اون زندگی سختی که هست گرفتاری اون هستن. اونها اصلا با فکر کردن هم وقت ندارن. اونها دیگر دسترسی به هیچ علاقه های مثلا اینترنتی و رسانه های شبکه های اجتماعی هم ندارن که از وضعیت با خبر شوند. یعنی این وضعیت رو حکومت ما ساخته است و اون نسلی که واقعا تغییرات وارد میکنن در داخل کشور، همه اون نسل رو بیرون از کشور کردن که در مهاجرت هستن، یا در روسیه یا در اروپا یا در مهاجرت هستن و اونها تأمینگر زندگی اون چند میلیون نفره که هست که در داخل کشور در زندان رحمانوف قرار دارن.
یعنی این هست که مردم ما در این وضعیت بد قرار دارن. برای این باید مردم آهسته آهسته باید برگردن، باید انتخاب کنن، یا مهاجرت رو انتخاب کنن یا کشور رو انتخاب کنن، یا مهاجرت یا کشور. آهسته آهسته باید به این خلاصه برسن که دیگر بودن اونها در بیرون از کشور در هجرت بدبختی برای آینده ملت و آینده کشور هست. باید هرچی زودتر برگردن کشور و از داخل از حکومت تاجیکستان طلب جای کار و طلب معاش کنن. این حرفا آهسته آهسته باید به همه مردم برسن. ان شاء الله امید دارم. و این بیداری ها مشاهده می شود که مردم آهسته آهسته بیدار شدن و حکومت هم همین ترس رو دارد که در اون وقتی که تمام مردم به میدان میریزن بر اساس یک برنامه و یک بیداری که واقعا به نقطه خود رسیده است، از اون روز حکومت میترسد و این همه توطئه ها و فتنه ها را دارد انجام میده. امروز این همه توطئه هایی که نسبت مردم بدخشان دارد انجام میدهد به خاطر ترس از اون بیداری هست که به نقطه نهایی خود میرسد و مردم دیگه همه یک جایه چی میگوین؟ رحمان رو میگوین که بس. یعنی ترس حکومت از این است و دنبال توطئه هست که در میانه راه تا آنجا که به نقطه نهایی این بیداری نرسیده است باید مردم رو به یک فتنه گرفتار کنند و اونها رو سرکوب کنند تا اینکه در یک مدتی نمیدونم 20 سال دیگه باز بالای مردم حکمرانی کنند. و مردم ما هم انشالله این هدفهای حکومت رو درک کردن و به فتنه حتما داده نمیشوند و با هم باید در مقابل این حکومت بایستند. واقعا من بعضی وقتا انسان تعجب میکند که ما با این همه وضعیت بدی که مردم داریم در کشور باز هم سکوت رو اختیار کردیم در مقابل این رژیم. واقعا این جای تعجب هست. در روز معللا 22 23 و 24 ینور بود. فکر کنم من در رابطه با دعوت و بازداشت و فشار و تعقیب خانواده هم صحبت کردم. در رسانه نوشتم که خانواده مرا حکومت امنیت ناحیه نورآباد و وزارت کارهای داخله دعوت کرد و پدرم رو زیر تهدید و فشار قرار داده است. 4-5 روز بعد اینکه من از حق خود دفاع کردم، 4-5 روز بعد امنیت همین ناحیه تمام خانواده ما رو با شمول دامادها حتی همسایه ها به ادارهش دعوت میکند و اونها رو تا نمیدونم یک برادر راسمات برای مهمان وارد شدن بفرمایند. گوش میکنه بعدا صحبت دارم. دیو باراس وارد میشوند. صدای مرا داره برادر؟ صدای مرا داشته باشید بفرمایید. مهمانه که نام وارد شده. سلام علیکم. پوگانشو اگر باشید بفرمایید. برادر میکروفون تا گیران کدگی گپ زن. صحبت کنیم. میکروفون روشن. پوگانشو گوش کردیم شما را گپ زنه. باز برآمدم. یعنی این طبیعت حکومت ما است، این مناسبت حکومت ما از با نفرانی که تنها از حق شهروندی خود میخواهند دفاع کنند. یعنی ما تنها صدا بلند کردیم که اگه چی مشکلی دارید با ما در میان بگذارید. یعنی که من هستم مخالف حکومت رحمانوف و مخالف این حکومت دیکتاتوری، نه خانواده من، ولی اینها
در عوض این باز دوباره این مصیبت رو بالای خانواده ما آوردن که همه اونها رو با شمول دامادها و همسایه ها حتی دعوت کردن و از همه اونها بازپرسی کردن که مثلا فرزند شما این حرفا رو میزنن. یعنی این با وجود این همه مصیبت بالای مردم باز هم مردم خاموش هستن و دیگر در مقابل این همه بیدادگری ها خاموشی رو انتخاب کردن. این از جای فکر که چرا این چنین هست، چرا با اینجا ما آمده رسیدیم. برادر 100% میگوی اگر نه با قانون میده بگو خشون میگن این قانون است، قانون ابوش آدم نروشد خشون قانون دست خشونده چی خیلی شون فورا هم خیلی تو دوستن اگر نه او چی گناه دارن چی با پیش ویو میره شما رفتین شما میتونین بپرسین همین آدم که گیجوده چیه نه که حق ندارین شما ویو را بگیرین بارین عدل، شما حق ندارین ویو را که زپرشت کنین که نماز بخونن، شما خیلی این моментои бисёранд ки бояд шумо ягон на прокуратура на президент ягон кас ҳақ надорад хеле чизоро запрешат кунад ва конкретно одам шумо ягон гап савол дорен чи оилаи ӯ чи причём оилаи ӯ хат шумо мерен хеле мекунед и чира мега ки қонун дасти хичондай чи хеле шонфора то метаван ва қонуна туф кардагиам дар миллат туф кардагиам. برادر وارد شدن، یک مهمان بشنویم با صحبت دوام میدیم. برادر کلاب. السلام علیکم و رحمت الله. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بفرما. اوز مامیه که بله اوز شما هست، بفرمایید. در رابطه با وضعیت بدخشان موضوع درباره چیه که موضوع درباره وضعیت بدخشان که امروز حکومت رحمانوف میخواهد در اونجا در نسبت مردمی آسایشته این منطقه چه عملیاتی را برگزار نماید. در رابطه با وضعیت بدخشان هست. مو برادر جان پرامای فیل داریم؟ بله پرامای فیل داریم. فرما. یعنی در بدخشان حکومت امروز یک قسمی از مردم بدخشان را همچون جنایتکار دارد معرفی میکند و هر روز در تلویزیون های دولتی بخصوص در تلویزیون ولایت اونها را معرفی میکند که اینها جنایتکار هستند و با این واسطه میخواهد این مردم را سرکوب کند، این مردم سربلند ولایت را سرکوب کند. این و در این رابطه صحبت داریم و خبرهای اگر داشته باشید از داخل یا که در این رابطه گفتنی داشته باشید بفرمایید. یعنی نباید مردم این اجازت رو با ما که برادر جان هم یکم بر همین برادر ما هم یکم بر اکی چیزا رو فهمیده سن یکم بر درام اشاری کلو میشیم برادر گفتین که بفهمیم چی گپ خبر همین جمع مثلا سیر تماشا کنیم گفتین که رای خوبه یا پاسپورت چی گپ. بله میتونی نظر تا در رابطه با عملکردهای حکومت این حکومت امروزه در رابطه با مردم در مناسبتش با مردم بیان کنه که امروز حکومت آیا این رفتارش این مناسبتش با مردم درست هست یا که درست نیست. این در این مورد میتونید نظر تا بیان کنید. نه اگه برادر ما کی باشه اگه روسیگا پابگو اگه ما مردمی کلوب اگه هم یا برون میریم اگه ما هیچ وقت اگه مثلا حرام حلال نمیگیم، ما حلال میگیم، توخیر میریم، حرام توخیر حرام میگیم. بله همین ودامی که مثلا همین چخیل بگو همین را در هفته سه مثلا نوست چقدر است راه راست خود نفهمی با کمش باید برای اوخی سن چقدر رفتی رامولو میگیرد اوخی باید راه راست خیر رفتن کو نه که باید راه چو کنده کو تو کنده کو روز کنده کو همین اگه پیدیگه یکا باز همین حکومت ما در همین حکومت ما با همین رفتارش در راه راست هست یا اینکه در راه خطا رفته ایستاده است که همین را میخواستیم بفهمیم. اوج ما خشرومه ساکا بله اوز داره بفرمایید.
امی از یک سوال میتونم برادر جان امی وقتی لسینسه را پایین توزه کردی توزه نمیشه ای بالا توزهش که پایین اومدی توزه خشروم بشه با فکر فهمیدی معنی گرما چیه بله بله یعنی مشکل در رأس حکومت هست یعنی همه مشکلات امروزه کشور چی مردم مهاجر در بیرون و چی در داخل و چی این همه مصیبت ها برمیگردد بر یک نفری که در رأس حکومت قرار دارد و خود را نماینده مردم میداند و خود را حافظ قانون و کفیل سرقانون میداند ولی متاسفانه خودش این همه قانون ها را زیر پای میکند و این همه مصیبت را بر سر مردم آورده است و باید مردم با هم در فکر این باشند که باید این نفر عوض شود و یک حکومت مردمی سر کار بیاید. نه برای که برادر جان ما امی هجران خودش عذاب یکه روز دا پاگم که موجیریم بله بله وار میکنی و خی امی ساق قدر دارد توجیک نه هم گجوی میرم توجیک پاسپورت توجیک قدر نداری توبه کن خدا هیچ چی مردم سعودو کسانی هم موجود میناتی را بگو بله به چرا هم موجود همینجا مردم عذاب ده ایس پاتین ایس او قاور بالوش ملیسا امی قپت توجیکی تمام رفتی بله خیلی نسته اگر شهری نسته اوخ نگاه ممکنه اوخ بگردیم او خیلی عذاب کشیده خیلی مسئله کنکرنش کنه بریم او خیلی باید بریم تایوریم او خدا خیر بده. بله این همه دیگر وابسته به خود ما هست دوستان دیگر این مردم هست که باید فکر آینده خودش رو بکند فکر فرزندامون فکر نسل آینده رو باید خود ما امروز اگر نکنه نسل آینده حتما ما رو نفرین خواهد کرد که گذشتگان ما نتوانستند از بحر یک دیکتاتور و از بحر یک عائله برآیند یعنی این وظیفه و مسئولیت تک تک مردم کشور هست امروز که فکر نسل آینده فکر یعنی که موجودیت این سرزمین و این ملت رو بکنن و هر چیز زودتر این مسئله رو با هم حل کنن این دیگر وظیفه هر یک شهروند کشور هست دیگر همه مسئولیت دارن که باید با هم بیاین با هم فکر کنن با هم صحبت کنن و راه حل پیدا کنن و برای نسل من بعده یک کار کرده باشن وگرنه نسل آینده نسبت ما چی قضاوت میکنند اون دیگر معلوم هست که ما همه 10 میلیون یا که 8-9 میلیون نفر در امروز غلام و تابع یک نفر شدیم که واقعا هیچ کار برای این ملت و برای این مردم و برای این سرزمین هیچ کاری شایسته نمیتواند انجام بدهد این دیگر وظیفه هر یکی ما مسئولیتی برابر داریم در مقابل این حکومتی به مسئولیت هر یک نفری ما دیگر مسئول هستیم باید فکر اینو همه ما بکنیم چنانه که من گفتم دیگر باید آهسته آهسته به این همه هجرت ها به این همه خواری و زاری در بیرون از کشور باید خاتمه بدهیم آهسته آهسته برگردیم به کشور و در کشور خود جای کار بسازیم و در کشور خود زندگی خود را بسازیم و در کشور خود از حکومت خود طلب جای کار کنیم این راه یک راه حل این است که آهسته آهسته باید اون جوانانی که واقعا میتوانند در کشور تغییرات با وجود بیارن همه در بیرون هستند همه جوان ها در بیرون هستند ما از یک خانواده ببینید 5-6 نفر جوان در بیرون هست کی تغییرات با وجود میاره در کشور رو کی پیش میبرد و چند روز پیش ما دیدیم که یک مقدار بفرما برادر جان بفرما همین من خدمت چیرم یاد میتونم برادرم توجیک خدمتم اگه جای باشه نباشه توجیک که با ما برادره نه که من میبینم بسیار شدن در موجودی همین پاسنیکای توجیکای خدمت برگادیرها حقشون هم میخرن خب کمه ایسا دانوشون وز میسن گاب زنه میتونن مثلا میخزی پیشون گام بزنی باید پشتت نمیخزن اوخی من همیشه در قرم میکنم میگم بچه شما چه خیلی مرده که همیشه عذاب کشیده بله بروکو تندردگی طالبیده میگرده نه بچه بخیده نه نولای دانی خیتون اوخی مویا کنه گاب زنه اوخی یا پاسنیکا گاب زنه تو با میخزه رامونو فقام بزننیو این خیلی دخ ندارن همی صورت شده تلفن میبینم میریننیو بسیار شکا من میدونم اوخیو را خیلی دخی ندارن ببرویا گاب زنن
مردک شدن در کو دل گوش که گاب ز سماکا مردک شدن در کو دل گردن کان در کو گاب زنی ما خیال مثلا بخیزم و کسا برادر شدن در کو اون اگه تا کلو بیا پومیر یا شنبه یا غرم اگه جوی هستی نستی وقتی کلمه شهادت هم گوی توخی یقت که میدان برآمدی رو نگردون نوخی یا مردم من میدان نبریش بکی نبره محکم کنن این خیلی مردمی مو سوی مینونش میکنی با دشمنت میشوه اپشش میخزی میگریزه بو چی من خیلی من نمیدونم مکم برادر یک لحظه آرام شو کمی سوال همین است که چرا مردم به این حد رسیدن چرا به این حد رسیدن یعنی وقتی که یک این تبدیل شد به یک فرهنگ در کشوری ما وقتی در داخلی وطن خود در کشور در خانه خود از حق و حقوق خود طلب نمیتواند حق خود را طلب کند یعنی دیگر در بیرون چی توقع داره که در بیرون اون از حق و حقوق خود دفاع کند یعنی این برمیگردد باز هم بر اون داخل بر اون وضعیتی که در داخل کشور ساخته شده است و این تبدیل به یک فرهنگ شده است که نباید مردم از حق حقوق خود دفاع کنند این دیگر طبیعت این مردم شده است فرهنگ این مردم شده است باید کلا عوض شود این فکر و این طرز تفکر و اندیشه تا وقتی که در داخل کشور نمیتواند از حق و حقوق خود دفاع کنند توقع نداشته باش که در بیرون این کار را انجام میدهند برای همین است که باید این مسائل ریشه‌ای حل شود باید یک حکومت مردمی سر کار بیاید تا اینکه این همه فرهنگ‌ها و این همه طبیعت‌هایی که امروز مردم ما به خود گرفته است اینها عوض شوند وگرنه اینها به سادگی عوض نمیشوند و این مسائل به این سادگی نیست اینها در طول این 30 سال در دوره شوروی این فرهنگ در دوره شوروی بود 70 سال مردم در این فرهنگ زندگی کردن مردم که حق نداشتند در مقابل حکومت از حق و حقوق خود چیزی طلب کنند روزها تا بیگاه کار میکردن و هیچ حقی نداشتند 30 سال بعد استقلال هم همین وضعیت هست یعنی این فرهنگی هست که این یک فرهنگ این ملت و این مردم شده است باید این رو شکست این رو باید تغییر داد این با این سادگی نمیتواند با این سادگی باشد خب دوستان کلاب یک مهمان دیگر داریم اون رو بشنویم با شما هم ان شاء الله برمیگردیم بله خیر برادر ما هم در خدمت خلقیم لطفا همین خدا نگهبانت باشه بله سلام علیکم و رحمت الله سلام فرمان برادر دیگر هست اینجا استعفا رحمانوف نوشته یک نفر سلام علیکم برادر علیکم السلام شکر میکنیم فقط خداوند شما را نگهبان باشه بگور مرا همین برنامه خیلی شیر رفته است دماش کم تماشا میکنن لایک را همین بچه هم برنامه در لایک را ما همین چی خوش میکنم تماشا کنین چی گپایی وقتا همین چیزا میره که میترسن اولیان آدم کم لایک شن کم هر یک درام لایک تمام این برنامه را پیش بریم بفهمن که ایتا چی گپه ده همیجه تو که ما غلومی همین راسیه بوجه همه ما غلوم زن گلک ما غلوم بوجه ما همه غلوم روسو چی گپه همین برنامه را بوجه کنین لایک را پیش کنین که یک چی شوه که بفهمین ایتا بفهمن که چی گپه ما تو که همیجه غلومی میکنه میگرده و فرزندشون در پیشون ما چی ما ایو چی کمی با او جای کار است ماشین است خونه در است با اولاد با ما چی با ما فقط همین روسیه اون روسیه در نمیده ما در عذابی در روسیه اون کجا نیست استعفا تابته برای در همونو تشکر گوش میکنی این موضوع ما ببینید همین حرفایی که شما گفته یک واقعا با این موضوع ما خیلی ارتباط دارند چون امروز یک گروه از هموطنان ما یک مردم سربلند بدخشان نمیخواهند که دیگر غلام این رژیم باشند و در مقابل این همه قانون شکنی های این رژیم ایستادن امروز ایستادگری دارند و از حق و حقوق خود دفاع میکنند دیگر وظیفه ما هست وظیفه تک تک ما است که باید این مردم رو دستگیری کرد و در کنار اینها بود و صدای اینها را حرف اینها را برای مردم برای دیگر منطقه ها رسانید چون که امروز در این ولایت کلا اینترنت قطع است و اون مردم
با دیگر منطقه ها در ارتباط نیستند. دیگر این وظیفه نفرانی هست که دسترسی به اینترنت و به شبکه‌های اجتماعی دارند و باید همه اون معلومات هایی که از این در این منطقه است برای دیگر مردم برسونند. باید از این مردم امروز دفاع کرد، باید در کنار این مردم امروز باید بود، چون اگر این مردم هم خدای نخواسته سرکوب شوند دیگر هیچ امیدی در کشور باقی نمیماند. این سخنهای شما واقعا یک ارتباط مستقیم با موضوع ما دارند که حمایت از بدخشان امروز حمایت از تمام تاجیکستان است. این یک مهمان دیگر داریم، عبدالستار بابایف، بفرمایند، گوش میکنیم. حضرت ایشان عبدالستار باشن، بفرمایید. سلام و درود حضور بینندگان عزیز و ارجمند و روی محترم. صدا میآید دانستم؟ علیکم السلام و رحمت الله. خوش آمدید حضرت، بفرمایید. خوش باشید، آباد باشید. امیدوارم که همه دوستان خوب و سلامت باشند. واقعا هم امروزها قضیه بدخشان هیچ یک انسانی که خب در وجود خود ذره ننگ دارد، ناموس دارد، حسیات کشور دوستی و ملت دوستی خود را دارد او را بی‌طرف نمیگذارد. امروزها خیلی که ما مشاهده کرده استودایم مردم بدخشان یک منطقه هست که من از اون بدخشان از اون منطقه هم نباشم، من 2 سال در آنجا زندگی کردگم با همراه زن و فرزند. واقعا اینا یک مردمی هستند که مردم غیور، مردم آزاده و آزاد اندیش میخواهند که همیشه در فضای آزادی، در فضای قانون در یک جای زندگی کنند که قانون حکمران باشد، نه یک رژیم خانوادگی، یک حکومت مردم آزاد، یک حکومتی که امروزها کشور را به زندان تبدیل داده است. خب امروز برادران و دوستان، همه دوستان باید بفهمند که آخرین بدخشان آخرین مرز مقاومت، آخرین نقطه مانده است که مقامات های قدرتی تاجیکستان، رژیم خانوادگی تاجیکستان در همه جا دست تعرض خود را دراز کردند. در اونجا بالای هر مردم ظلم را روا دیدند. ولی در مدت 30 سال ما مشاهده کردیم که و دیدیم که مردم شرفمند، مردم با ننگ و با ناموس بدخشان از هیچ یک قانون شکنی ها، ببینید در رسانه ها و در همه تاجیکستان اینا برعکس نشان میدهند، گویا که مردم بدخشان قانون شکنی میکنند، ولی این طور نیست. امروز قانون شکنی را خود مردم، خود حکومتداران میکنند. این مردم هیچ وقت ظلم پذیر نیستند. یک جای شرمندگی است که رئیس فرهنگ و رئیس معارف شعبه معارف ولایتی میخیزد میگوید که امروز ما دیدیم که وقتی که باقر آمد، محمد باقر بالای من خب دستاندازی کرد که نمیدونم من میگه به من خب فشار آورد، زورآوری کرد. به این خاطر باید که ناحیه درواز و ناحیه ونج از بدخشان جدا شود. ما هممون دامل اسلام دیدیم در همون نواری که همون اسمش کی بود، خدا بگیره اسمش، رئیس شعبه معارف ولایتی که هم مردم زاده ونج بوده است. امروزها ببینید در تاجیکستان اینقدر جرم و خیانتی که مقامات های تاجیکستان میکنن، نمیدونم خانواده میکند. در شهر قرغان تپه برادر زن خود رحمان و قیس رفت مردم بازارشون و ایران کرد. بعد ما بگیم که باید که در اینجا جنایت کرده است، یکی از منطقه ها، یکی از ناحیه های قرغان تپه باید از تاجیکستان یکی از یک ولایت جدا شود. امروز ببینید وقتی که من محمد باقر را از نزدیک میشناسم، همون سخنایی که همون انسان گفت 90-100% دروغ است، تهمت است. محمد باقر یک انسان است که اگر محمد باقر یک انسان بد باشد، محمد باقر یک انسان نمیدونم قانون شکن باشد، یک انسان مردم آزار باشد، امروز تمام مردم بدخشان زن و مرد، همه زن و مرد مردم بدخشان از محمد باقر حمایت میکند. این نشانه است که اون انسان است. همه تهمت و شرم است که رئیس معارف یک شعبه ولایتی، ریاست یک ولایتی میخیزد میگوید که ونج و درواز در این وقتی که محمد باقر چنین خطایی ها را کرده است باید که گویا از ما
از ولایت بدخشان جدا شد، من این سخنان را دستگیری میکنم، من این پیشنهاد طرفدار. ببینید در سالهای 1992 وقتی که حکومت قانونی مراسل ملی تشکیل کرده شده بود و یک ایده از مردم ولایت سوخت، همین فرانت خلقی اون وقت تأسیس شده بود، همین حکومت حاضره را که راهبراش هستند در اون زمان در فرانت خلقی، در فرانت همون فرانت خلقی خدابیرش جبهه ملی بود، همینو پیشنهاد کردن، گفتن اگر همین خلق کنن ولایت سوخت از تاجیکستان، از حیات تاجیکستان میبره در حیات ازبکستان میرود. اینا این سخنهای نو نیست، این پیشنهاد و فکری نمیدونم یک آخری نمیدونم من چی بگویم. وقتی که راهبر معارف لگ ولایت میخیزد مثل یک کودکی 12 ساله، نه کودک 8 ساله 10 ساله حرف میکند. وای بر حال این ملت، وای بر حال این حکومت که چنین به طریق هر گونه یک توده ابله ها، یک توده از آنها که نه اینا هویت ملی دارند، نه نمیدونم هویت انسانی دارند، اینا میخیزند رئیس شعبه ریاست معارف لگ ولایت که معارف چشم کشور است، معارف عقل و هوش و مغز متفکر جامعه را با غویره میرساند و بگیم که پرورش میکنه. وقتی اون چنین افکار پیشنهاد میکند، وای بر حال این دیگر اون مکتب بچه‌هایی که از چنین معارف اونا تعلیم میگیرن. من بار دیگر میگویم مراجعت من به تمام مردم تاجیکستان، بخصوص به مردم شریف بدخشان همین است که اینا باید بدانند که محمد باقر اینم نقطه آخری مردی و جوانمردی، نماد جوانمردی در بدخشان است. اگر محمد باقر را اینا بشکنند، اگر محمد باقر را اینا بگیرند، مثل دیگران قربان کنند، نمیدونم ترور کنند، مثل خدا رحمتی امام نظر و مثل این برادر گلبدین و دیگرهایی که اینا در هر سال بهترین جوانان، بهترین نفران غیوری بدخشان را قربانی میکنند، به شهادت میرسانند، دیگر برای مردم بدخشان مشکل میشود در آینده. و همین خاطر من از همه مردم خواهش میکنم، التماس میکنم که در مقابل این ظلم بیستند، از مردم عزیز و شرفمند بدخشان، بخصوص از برادر عزیز محمد باقر حمایت کنند و نگذارند که این بخردان و اینا را که برای اینها هیچ که در کشور هیچ ارزش و مقدسات وجود ندارد بجز اینها پارگیری، پارخوری، زمین جبر و ظلم، کروپسیا، اینا دیگر چیزا را نمیشناسند. مردم همه باید بدانند که ما امروز در یک محفل زیاده از 10-12 نفر ما نشستیم در اینجا، برادران هم خواهش کردن که صدای ما را برسانند که ما طرفدار تمام آزادیخواهان تاجیکستان هستیم، ما طرفدار از تمام مردم عزیز و شرفمند بدخشان هستیم، ما طرفدار آن هستیم که به محمد باقر کسی دست به تهمت نزنند. اینا شخصان باید امروز جواب گویند در جای محمد باقر که به جوابگری کش. عبدالستار بابایف قطع شدن، ما داریم دوباره وارد میشوند چون یک دو سوال داشتیم ما در رابطه با این موضوع از برادر عبدالستار بابایف. به هر حال اگر صدای ما را بشنوند حتما وارد شوند چون یک دو سوال داشتیم در رابطه با در رابطه با صحبت هایی که داشتن و یک دیگر در رابطه با مسئولیتی که دارن همچون رهبر کمیته کمیته شهروندی نجات گروگانان و زندانیان سیاسی. خب برادر عبدالله شما رو میشنویم، بعداً اگر عبدالستار بابایف وارد شدن اون را این سوال های خود را بعد برای اون میرسونیم. عبدالله برادر بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته و شما برادر اسلامی دین. بعدم به تمام برادرایی که ما رو میشنوند. خوب این وضعیت وخیمی که در بدخشان قرار داره و وضعیت مرزمون که نوچینی نورومای برزی همه یا تمام ارمیا تمام چی قوت چی نوکر دارن بردیان مردم بدخشان از اسد کردیان بردستان هر یک مخالفای ما هر یک برادرایی که پیش مردم ظلم دیده میخزه برزی دی ظلم گپ میزنه برده به درک محکم کردستان چی ای درونی وطن چی ای
غریبی روسیه دیگر دولت ها بیرونی وطن ما با حکومت گفتنیم که دست از ظلم بردار، با حکومتدارانی که ظلمی را دوام دادستند، با حکومتدارانی که این 30 سال با تمام پستی ما را بردیان، با حکومتدارانی که 30 سال سیم نسل ما غریب شده است. ما گفتنیم که حکومت ظلم بس که برا ما نه پیشروی کنیم، ما نه شما توی درجه را دشمن دولت، توی درجه را دشمن خلق تاجیک که با این درجه پستی آوردین، خلق تاجیک را رسوندین به سعودیتون، به شرمندگی و که در گفتی برادرام میبرن میگن در چی جای کدام دولت خارج تاجیکستان برای قدر نداری. ای پشتی حکومتدارای ما که به مسئولیتی میکنن، ای پشتی حکومتدارای که در یک نابالغی ما تجاوز میشود، در یک جای برادری ما بیهوده شکنجه میشود. ما حکومت طلب داریم، حکومتی ها که دست از ظلم بردارین، پدرنالت‌ها سبب همه آخری وقت، سبب همه ظلم شما، سبب همه دزدیده بردن برادران ما، سبب همه قتل شما، سبب همه بیدار شدن خلق، بیدار شدن خلق که این برادران میبرن برنامه ها میکنن، این برادران میبرن خلق حقوق خودشون میفهمونن که تازی را ما جوانان و از نو کلون ها هم از حقوق خود خبر نداشتن. برای همین سبب همین که ما با همین پستی زدیم. بعد در آخر یک همین پازیسیا حکومت میگم، ما بخما خوب فهمیدم که همین صحبت استاد محیدین کبیر قطعی عبدالقدیر طالبک که همین چاپلوس یک سوال داد به استاد محیدین کبیری که میگه شما میگه هر وقتی که ابر سیاه میگه در همین تاجیکستان میگه ابر سیاه میشوه، میگه شما میبروی میگه چپک میزنه، میگه خرسندی میکنه، میگه فقط آخه چی ابر سیاه شده، چی ابر سیاه شده همینجا برو آمدن ظلم کرده است. آخه چی خیلی مفهمیم پازیسیا شما را که شما ظلم کرده استین، شما بودن ما را کشته استین، شما چی کامپیرو را خونه برداد تا ساعت 2 شب امنیت در بهوده پشت در خلاجون بشی از قبول میکنم، خلاجون بشی از قبول میکنم، کامپیرو را بهوده برده پشت در امنیت محکم کرده استین، پشت در کابینتاتون در یک استال قاق کامپیرو را برده درست موندن شنوندن ای اجدان دمودن ای یگم به ناموس یا به ناموسی مو دونستم، به ناموسی میدونیم، به ناموسی حکومتداران ما و در آخر گفتنیم که حکومتدار عزیز در از ظلم بردارین به خوبی به یگم. بله تشکر. به یگم چی دست از ظلم بردارین. خداوند ما برادرای مخالف نگهبان باشه. صحبت خوب داشته. این یک شهروند عادی هست، یک شهروند عادی هست میخواد صدای خود را برساند، از واقعیت کشور بگوید. این شاید نه اعضای حزب سیاسی باشد نه چیزی دیگر، این یک شهروند عادی هست، این از واقعیت کشور گفته ایستاده است. تشکر برادر عبدالله. من آخر سخن من جوانی 23 ساله، من شامل یگام گروه، شامل یگام چیز نیستم. من تنها در برنامه‌های زنده که حکومتی ها تماشا میکنن میخوام از حقوق خود، اویله خود و تمامی ظلم دیدگان تاجیک حمایت کنم. ما از حقوق خود میخوایم. برادر امردین تمام برادرانی که اوزی در اسارت شما، تمام زندانیان سیاسی که اوزی در اسارت حکومت ظالم قرار داره، ما آزادی میخواهیم. ما خب نمیکنیم با یگام ترس شما، با یگام ترسوندن شما، با یگام تهدیدهای شما ما خب نمیکنیم. ان شاء الله ما تا آخر ما با پیروز ان شاء الله پیروزی ما قریبه. ما باوری کامل داریم که ما پیروز میشویم. حکومتی های ظالم استعفا رحمانوف، استعفا رستم گرچی دست از ظلم برداریم. تشکر برادر عبدالله. من یک دو سوال دارم اینجا با برادر عبدالستار بابایف اگر صدای ما رو بشنوند. بله دنبال استرایش که برو آوردین ما چی افیر یکی با خودم نمیدونم چه خبر اومدی. به هر حال یک دو سوال دارم. یکی در رابطه با صحبتی که داشتی از زندگی خود در بدخشان صحبت کردی و گواهی دادی که این مردم واقعا یک مردم غیور و مردم قانون محور هستند، پایبند قانون هستند، ولی چرا امروز حکومت
همیشه اونها را میخواهد متهم کند به اینکه قانون را رعایت نمیکنند و نمیدونم اصطلاح در اونجا این همه نظامیان رو، این همه ارتش رو قرار داده است تا که ترتیب جاری کنه در اون ولایت. یعنی این هدفش چی هست؟ وقتی که اون مردم خود طبیعتا مردم قانون محور باشند و پایبند قانون باشند، این حکومت با این اهدافش چی را میخواهد برای مردم بفهماند؟ این سوال اول بود. بعد سوال دیگریش در رابطه با مسئولیت شما است که حتما رو میرسونم. خب واقعا هم سوال جایی بود. ببینید در بدخشان وقتی که مردم قانون محورن، از قانون اطاعت میکنن، من به خدا شاید مردم من تو وقتی که بدخشان میرفتم نمیدونستم، همین تقریبا مثل همین مردم بدخشان در اونجا حیله‌گری، شیطانگری، این همین دزدی، همین چیزا چخیل بگم، فریب نیست، فریب. وقتی من یکمین وقتی که بازاری اونجا ما با ساختمان مشغول بودیم، چند تا بناهای ساختمانی شهر خروغ رو ما شرکتی من میساخت، من دیگه اونجا رفته بودم. وقتی میرفتیم از بازار مسئله ساختمانی میخریدم، من وقتی که پولم کمی میکرد میگفتم پول ندارم، اون میگفتن که بگی بر چند قدری که میبری برام استفاده کن، پول شبات میاری. من میگفتم شما مرا نشناسید. یکم بار دیدم چون من حیران شدم. بعد من باور میکنم چون که در اونا همین چیزا نیست، همین شیطنت، دروغ، فریب، ماشین است. گفتم با روسی بگیرش، بعد لهجه تاجیکی که دیگه روسی هم چیز است، همین چیزا در همون مردم وجود نداره. وقتی ببین یک انسانی که چرا اینا بعد میبینن ما کشوری که منطقه را که قانون محور است، وقتی که یاردمچی پروکرور بگیم اومد و رفت و اون یک دخترک را خواست از بقال حاضر بگیم تا یا با اون دسترازی کند یا که نمیدونم یکم کاری بعد اخلاقی را روا بیند، اونو مردم خستم تو بدبخت تو پروکراتورا، این چشم حکومت، چشم قانون است. تو برای چی که مثلا این کارا میکنی؟ این دیگه با اون نمیپرد. اونا باید که بدخشان رنگ مثل که دیگر همین دیگه نمیدونم مردمی سوق خیلی کردن، مردمی بدخچه نوای توبه جمهوری کردن، منطقه کلابه کردن، مردم زدشو مرید کردن، میخوان که این مردم هم همین خیلی کنن و این مردم دیگه خب کنن. وقتی که اینا خودشون خوجاین هر کاری کنن نمیدونم میخوان با اون طریق بگیرن مواد مخدر ببرن، این مردم عیب گناه چی میگن عیب دار داغدار کنن و یا قانون شهر یک قانونی که میخوان در اونجا بخزن باید انمی خیلی باشد. مردم معارف ببین، این من مراجعتم به همین رئیس ریاست معارف همون ولایتی است، مجبور کرده است. سبب از اونه که محمد باقر، من همه را میدونم، وقتی این معلمای مکتب گفتن که شما بخیزید زید محمد باقر نوار پخش کنید، ببین همین کار قانونی است. عموما شکایت کردن در محمد باقر که ما را همین آدم میراد میگه که خیلی کنید، محمد باقر خیست از قانونی رفت از درش تق تق ده درو دفتر برادر این کارا نکن، این کار درست نیست. این کارو همین خدر نصیحت کرده سورا او مقصد یکی از بدر کابینت برام میاد اینا تشکیل میکنن. متاسفانه در کجایی که در هر یک منطقه که مردم میخواهند در محور قانون زندگی کنند، مردم میخوان آزادانه همچون انسان زندگی کنند، ولی این مقامات های تاجیکستان، این اوباشا، این دزدها میخوان در اونجا همون کارهای خودش را کنن که قانون شکنی است. نمیدونم ولی با میگه که بازار ما بخیگم که بگی کوچمانتا بند مثل که در دیگه جاها میکنن. ما هر روز شاهد هستیم. و برای از این بدبختی تو چیکار میکنی؟ تیر توپ تا برده در خاروق مونده در مقابل مردم خود. امروز وضع منطقه میگم بخشید وضع مرز قرقیزستان و تاجیکستان و اوروق ناامن و ناآرام است. بگیم تو تیر توپنگ تا ببر اون جوانو که بهترین جوانا را ببین. من یک بار اشاره کرده بودم اگر از همین دنبال امرالدین 1000 نفر جوان بدخشانی اگر یک بیرق شبر دارد میخیزد میرد حمایت میکند، یا که از اون خدا رحمتی امرالدین که گلبدین که به شهادت رسوندند، یا از این چهارشنبه 100 نفر هم اگر از دنبال اینا رود یا 10 نفر هم رود، برای چی باید این ما بهترین جوانا را بشکنیم، اینا را قربان کنیم، اینا را زندانی کنند، بالاخره به شهادت برسونند؟ این همین است. و اینا با خاطر که نمیخواهند در اونجا میروند قانون شکنی میکنند، چون اینا خودشون طبق قانون عمل نمیکنند. هر چیزی که میخواهند باید همون کار کنند. برای همین اینا نمیخواهند، از اون مردم راضی نیستن اینا. ولی تشکر حضرت ایشان. سوال دیگر حتما مطرح کنیم که یعنی اینها دنبال به قانونی هستند، میخوان که قانون نباشد، با این شکل مناسبت میکنن با مردم. چون بله هر جایی که قانون نباشد اینا هم قانونی هم خودشون نمیخوان چی کنن، جاری کنن قانونی نوشته رو.
بله از نگاه اینها قانون خود اینها هستن، این منصبداران خودشون قانون هستن. بله در این بخش آنلاینی برادر باباجان از شکنجه شدن برادر امردین صحبت کردن که در دست مقامات مورد شکنجه قرار گرفته است که حتی اونقدر شکنجه کردن که قریب یک روز شاید زیادتر از یک روز بیهوش ماندن و در بعد این شکنجه و رسانه‌ای شدن این خبر باز هم مقامات تلاش دارن که نزدیکان برادر امردین علوچو را قانع کنن که از این خبرها مثلا پیشگیری کنن و نگذارن که این خبرها رسانه‌ای شوند که بر ضرر این امردین تمام می شود. شما که رئیس کمیته شهروندی نجات گروگانان و زندانیان سیاسی هستید، در این رابطه و مناسبت مقامات با برادر امردین چی گفتنی دارید و آیا کار در این رابطه به این موضوع کردنی هست در آینده در این کمیته اتون که خیلی این واقعا نگران کننده است که این برادر ما موردی این همه بگیم شکنجه قرار داره در دست مقامات؟ دوملا واقعا هم سوال جایی بود. ما هفته گذشته، همین هفته که امروز ها دارد این شب تمام می شود، ما در کمیته ما جلسه داشتیم و کمیته تصمیم گرفت که این هفته را اختصاص دهد به 3 نفر که امروز حالشان خوب نیست، مقصد در حالتی در بازداشتگاه قرار دارند. یکی خود همین امردین علوچویف چهارشنبه و پسر برادری استاد سعید عبدالله نوری که از پایه‌گذاری صلح، اساسگذاران صلح در کشور که پسری برادرش نصرت الله سعیدوف روانه زندان شدند. ما در این هفته اینا اختصاص دادیم به این 3 نفر. هفته 3 نفر زندانیان سیاسی تشکیل کردیم و به تمام سازمان ها نامه نوشتیم و گفتیم که برای نصرت الله سعیدوف مخصوص یک نامه و برای این 2 نفر و برای قضیه در عموم بدخشان ما یک بار نامه نوشته بودیم در وقتی که قضیه گلبودین پیش آمده بود و امروز این هفته گذشته ما نامه را آماده کردیم و حالا نامه آماده شده ایستاده است که به تمام سازمان ها میرسانیم. ما ببینید شما چند وقتی که گلبودین به شهادت رسید، عکسایی که گلبودین آوردن در ما نشان دادن، باور که من اون عکس‌ها را پرتافته نمیتونم. وحشی این کارا را نمیکند، تمام بدنش پاره و چاک و نمیدونم سوراخ و نمیدونم اونا با چی و یک وحشیانه به قتل رساندن. در تاجیکستان حاضر در همین مقامات قدرتی تاجیکستان یک کاری برای خودشون دارن که هر یک نفر را که زندانی میکنن، مثل که ببینید ما اینا شاهد هستیم. وقتی که مصطفی بابای دانه، مصطفی 80 چند ساله روانه زندان شد و برادر زاده او گفتن که شما یگام حرکت نکنید، ما این را آزاد میکنیم. همچنین عزت امان رو پسر شده رو آوردن پیش، پسر شدید گفت من جام خوبه و رفتن خودت بخیز اعلان که پدر منو آزاد میکنن. یگان کس باید یگان چاره نبیند. اونا خستن، پسرش اومد گفت که در اسکار نوار کرد و گفت که هیچ کس برای پدر من هیچ اقدامی نکند، پدر من هفته دیگه جواب بدهند. ما این حیله ها، این صحنه سازی های حکومت برای ما دفعه اول نیست. همین خیلی میکند و بعد چند نفر که مردم آرام کردن برای خودشون پرونده های همین دیگر صحنه‌ای ساز میکنن. مردم میگن تو بخیر بگو که من نمیدونم عزت امان یا فلانی نه حق ما خورده است، این خیلی نسبتی مظلوم کرده است. دروغ مردم آماده میکنن، تیار میکنن و همین وقتی که پدر چهارشنبه رفت، چهارشنبه را دید، گفت برآمد گفت که پسر من حالش خوب است. برای او یک زل تمرینگاهی خب دیگه برای تمرینش برای ورزش زل دادن، در اونجا مشق میکنه، دیگران رو مشق میکرد. ولی شما ببینید که ولی بعد چند وقت معلوم میشد که خود چهارشنبه رو از 5 سال و 7 سال تا شد 10 سال روانه زندانی کند. قصه امردین علوچوی فهم همین است. اینا اول یک بار فریاد میکنن، میگن من ببینید پسرتون آرام آسوده، اونا رو آرام میکنن که اونا هیچ اقدامی نکنن، با سازمان ها شکایت نکنن. وقتی کارشون بود میکنن به قول خودشون که در رفت تفتیشات خلل ایجاد نکنن، بعد اونا رو روانه زندان میکنن. ما دامل اسلام دین همه من این بارها گفتم مردم بس از دیگر فریب اینا را خوردن. دقیقاً حضرت ایشان دقیقاً همین شکنجه که امردین علوچویف شکنجه شده است، علت همین شکنجه چی است؟ چرا این کار انجام میدن نسبت یک شهروند؟ اون رو دوز دیدن از روسیه بردن به تاجیکستان، باز اون رو شکنجه میکنن. اون شکنجه دهشتناکه که این مقدار بیهوش میموند این بنده خدا. یعنی این علت شکنجه این برادر برای چی هست؟
این ببین این دفعه اول نیست که یه امردین مورد ظلم و شکنجه قرار بگیرد. اینا میخواهند که مردم را چشم مردم را بترسانند، باز شکنجه میکنن و هیچ گناهی که در هیچ جا نیست. یکی از سبب‌های شکنجه کردن اینها قرض گرفتن همون خصومتشون است و دوم اساسیش این است که باید گلبدین در اونجا همون گناهانی که در هیچ جا نیست ننوشته اون گناه‌ها را مینویسن و باید گلبدین در اونجا امضا گذارد. وقتی که گلبدین گلبدین گفتم امردین دوی من فهم میکنم وقتی که امردین علاوه هم یک جوانی هست که اگر همین خیلی آزاد مانند همون نامردان را 10 چخت استقامه افتون ندای پو همون بدبختای همون ظالمایی که امروز نمیدونم جلادن چیان اون 10 نفرش در حضور امردین گفت که سرشون بلو کردن نمیتونن. اگر در یک جایی باشد که عدالت باشد و امردین 10 به 1 بمانید و اینا باید از امردین باید اعتراف بگیرن که خودش فلان گناه را کرده است، نمیدونم یک کس زده است یا که یک کس پول گرفته است. این بار اول نیست. یکی از سبب‌های اساسی همین که باید امردین یک گناه به گردنش بار کنن، یک گناه ناکرده را باید امردین او را اذیت میکنند، عذاب میتیان. یک بار اول خانواده‌اش نشان میتیان که اینا جاش آرامه، دیگه امردین هم میبره میگه اگر پینه بود دستینه و عدم کردن جواب میتیان شما آرام. بعد اونها میبرن میگن یگام گپ نیست، نمیدونم پیمان ملی تاجیکستان یا که نمیدونم کمیته و دیگر چیزا باید سوء استفاده نکنن. باز مردم بدخشان هم تری میگن ولیکن این تیر اینا به خاک آورد. ما امروز هم ساعت 18:00 به وقت آلمان کمیته جلسه دارد راجع فقط به قضیه گلبدین که امرالدین و خود قضیه بدخشان محمد باقیر. یعنی این شکنجه هایی که علتش این است که واقعا این مردم این جلادان به تعبیر شما با این نفر خصومت دارن، قصدگیری میکنن و دیگر اینکه بیگناه بودن این را ثابت میکنن. اگر این نفر گناه داشته باشه چی نیاز به شکنجه است؟ اون دیگر شخصیت از اعتراف میکنند، ولی چون که گناه ندارد اینها با واسطه شکنجه، با واسطه تهدید و تحقیر میخوان که او را بر ضد او پرونده باز کنند و او را همچون جنایتکار برای مردم معرفی کنند. تشکر سلامت باشید. من تشکر میکنم از شما و برنامه‌های خوبتون. همچنین بار دیگر از همه مردم عزیز بخصوص از مردم شرافتمند بدخشان خواهش میکنم که از محمد باقر حمایت کنند. حمایت از محمد باقر حمایت از ننگ است، از ناموس است، از آزاده بودن و از آزاده زندگی کردن است. خب دیگر نیست بود ظلم، نیست بود دیکتاتور، نیست بود حکومت خانوادگی، زنده بود عدالت به امید پیروزی و عدالت. خداوند نگهبان همه شما. خدا نگهبان حضرت ایشان. انشالله میدونیم که در برنامه ها باز هم برنامه های دیگر برادران فعال میشوید و ما را از نظر و پیشنهادها و از گفته های خود بهره ور میگردونید. تشکر بابای ایشان. اگر با ما هستید در استودیو، اگر میخواهید که دیگر اگر سوالا نباشند در کجا فکرم جلسات رفته ایستاده است. اگر سوالات یگان از دوستان اونجا بوده اگر سوال داشته باشند، چون اگر من میخوام که همین مخالفان حکومت که مخالفان ما که امروز از حکومت پشتیبانی میکنند و این حمایت مردم بدخشان و محمد باقر رو امثال اون رو که امروز درخواست کرده از حکومت که اگر محمد باقر تسلیم نمیشود 6 نفر دیگر بیاد تسلیم شود. ببینید همین قانون است. انسان هم طریق حکم پیشنهاد میکند، هم طریق پا میزند. خب اگر اونایی که از حکومت از همین ظلم حمایت میکنند و ماها را دروغگو میگذارند، بگذار در اینجا آزاد سوال جواب کنند. من هستم. اگر یگان سوالاتی باشد من دامنه محترم در خدمت هستم. بله باشه. که کدوم برادر سوال داشته باشد حضرت ایشان هم در اینجا هستند. سطور بابایف سوالای خود رو مطرح کنند و دیگر مهمان داشته باشیم. اگر مهمان دیگری داشته باشد در اینجا یک برادر است بارها خواست وارد شود و صحبت کنند. نمیدونم به چه علت مشکل در چی باشد که نمیتواند وارد شود. برادر پگانشا راسیمات چند بار تلاش کردن و حال هم هستن. اگر باشن بفرمایند گوش میکنیم. صحبت کنید برادر. برادر ممکنه ما بفرما بیا.
برادر منازی گفت که معارف اگر ونج از جدا کرد او هنوز شپوسای همو دیکتاتور هم ای بابا برادر فرمون میه برای این گپا را میزنن به ایزو و به شرم میام در این گپا را میزنن این ما را هیچ که جدا کرده نمیتونه. یک دیمش محمد باقر او خدمتای نیتو که در خلق پامیر در خلق تاجیکستان او خدمت او کدگی این دیکتاتور باور که نیم همون را کدگی نیسته. خاطر او آدم برای چی نمیدونن او وقت میکنه اعلان نمیکنه همه دا نمیگه که این او کرد او خلق کمبغل او یوردام کدگی او خدمتای او کدگی این دیکتاتور نیم همون را کدگی نیسته. بو ایزو نمیکشن بو بستر همون را میبرن بو گپ میزنن بستر همون را بو این خد دروغو این خچیو را بو میپیشونن ده خدا کورتون کنه خدا هم که بزنتون که باید دراتون گم کنه. شما به انصاف به ایمانی به یک شما یک خرده شما باید که دمو خر سوسره شما که بوش میگو امو را دیگه نمیره یک شما امو خرده بدتره. این هم دیکتاتور هم گیرده بوانه همون. برادر کوشش کنیم که از لفظ هایی که از کلمه هایی که واقعا مناسب نیستن مناسب حال ما و شما نیستن از اون استفاده نکنیم چون اون حکومت همیشه اون واقعا این رژیم این حکومت همیشه میخواهد که چنین مردم با چنین چیزها داده شوند و این الفاظ را استفاده کنند در برنامه هایشان و از اینها برای خود دلیل آماده کنند چون طبیعت این حکومت این هست این مناسبت را با مردم میکند و توقع هم دارد که مردم هم با اون این مناسبت رو انجام بده ولی ما تلاش کنیم که در صحبت هایمان از آداب و اخلاق رعایت کنیم خوب می شود نباید ما بفرما گوش میکنم. این هم میگم پومیریو اوخیل کردیم وقتی که همون یک سالدات گفت زد در افیری که آزی میگم حسین اشورов میگه اکا بردانمون همجا قرار گیشه در بم بریم همون پومیریو کدو مادر پومیری همجا خود کدن نون کدن اوردم سالاتورا نون داده سالاتورا که روی کدن بسر ایورا باید نپدینی میکدن همون را گرفته کرمیت کدن همون مادر پومیری. اوخی این آدمگری تو چی درجه رو آدمگری دارن این امنوگم گوارید. بله حرف تو درست است ما مشکل واقعا مردم تاجیکستان در عموم مردم ملت تاجیک واقعا این انسان‌های خوبی هستند و از همه جهت اگر نگاه کنی فرهنگ ما واقعا ملت ما یک فرهنگ والایی دارد در رابطه با در مناسبت‌های در بین همدیگر و ما هم با برادران بدخشانی خیلی از نزدیک شناس هستیم حتی از زمانی که من مکتب خوان بودم و اکثر معلم‌ها و آموزگارانی که ما داشتیم از این منطقه بودن واقعا انسان‌های نجیبی بودن و همه مردم ملت ما این هست ملت ما همه این فرهنگ والا را دارد انسان‌های خوبی هستند ولی متاسفانه چی کنیم که امروز این حکومت رحمانوف به تعبیر از این ملت با فرهنگ هر روز جنایتکار می‌سازد. ببینید من تکرار کردم قبلا گزارش وزیر کارهای داخله رمضان رحیم زاده که چقدر در یک سال چقدر مردم را تروریست معرفی میکند برای جهانیان که در یک سال ما اینقدر عملهای تروریستی در کشور داشتیم که برای هر روز 2 عمل تروریستی راست میآید. این منطق این عقل رو ببین این منطق و این عقل حکومت امروزه ما هست یعنی که تمام مردم ملت عزیز کشور ما جنایتکار هستند در نظر این حکومت و این رژیم. یعنی این بدبختی ملت ما امروز این هست که چون این حکومت در قدرت هست و چون این نفران وظیفه‌دار و منصبدار و نمایندگان این مردم هستند. این حکومت میخواهد هر لحظه مردم رو به هر بهانه و به هر وسیله جنایتکار معرفی کند و امروز که مهاجران عزیز ما در روسیه بازداشت میشوند و نسبت اونها مناسبت‌های ناخوب از جانب مقامات این کشورها دیده می‌شود این همه سبب این همه حکومت کشور هست و حکومت کشور هر روزه با دیگر کشورها هزارها رویخط می‌فرستد حتی باور انسان نمی‌آید. من در کشور لهستان زندگی می‌کنم سال اولی که من وارد این کشور شده بودم لهستان در اروپا
حتی در دست یک امام مسجد حتی من دیدم که روی خط که این فلان فلان ها تروریست هستن از حکومت تاجیکستان فرستاده شده است. این چگونه این رو باور کرد؟ یعنی با تمام جا و با تمام ساختارهای بیرونی حکومت تاجیکستان نامه میفرستد، روی خط میفرستد که این نفرها تروریست هستند، این نفرها، این شهروندان تاجیکستان تروریست و نمیدونم جنایتکار هستند. دیگر چی توقع داشته باشیم از حکومت‌های بیرونی که اونها با ما چگونه مناسبت کنند؟ واقعا مناسبتی که امروز این مردم با ما دارن، واقعا با وجود این همه معرفی که از جانب تاجیکستان میشن ستودنی است، ولی حکومت ما هست که این بدبختی رو بالای ملت آورده است. امروز هم در خاروق تلاشش همین هست که این مردم رو همچون جنایتکار گفته، همچون تروریست گفته سرکوب کند. آماده هست که مردم خودش رو به قتل برساند، آماده هست که به سر مردم خود سلاح بکشد. این حکومت است، این بدبختی ملت است، این یک مصیبت ملت هست بالای مردم. ما در آیت قرآن داریم که عذابها از پایان و از بالای مردم آیند و اون عذابی که از بالای مردم آید این نمود حکمتداران هستند. این نمود حکمتداران هستند که یک عذاب برای ملت ها هستند، یک مصیبت برای ملت ها هستند. ولی متاسفانه باز هم دیده می شود نفرانی که از چنین حکومت ها دفاع میکنند، یعنی از چنین حکومت ها دفاع میکنند و این حکومت ها را سفید میکنند برای مردم. با وجود این همه جنایت، این هست بدبختی، این هست مصیبت. مردم چی مشکل دارن با هم دیگر؟ یعنی همه ملت تاجیک هستن، همه شهروند تاجیکستان هستن، اینها چی مشکلی با هم دارن؟ تلاش دارد که یک منطقه را در مقابل منطقه دیگر قرار بدهد. ببین در صحبتشان برادر علیم خوب قید کردن. تمام منصبدارانی که امروز اکثر منصبدارانی که در خاروق هستند و این جنایت ها را انجام میدهند از دیگر منطقه ها فرستاده میشوند. این در اونجا با نمایندگی از رحمانوف جنایت انجام میدهند، با نمایندگی از رحمانوف بالای مردم ظلم میکنند، ولی اون مردم بیچاره، مردمی که گرفتار این مصیبت شده هستند، دیگر در چهره اونها منطقه کلاب یا که منطقه نمیدونم خطلان، منطقه سوخت و دوشنبه رو میبینن که اینها نماینده های این منطقه هستند و در اینجا دارن بالای مردم ظلم میکنن. یعنی این عمل کردی حکومت، این رفتار حکومت، یعنی که قرار دادن یک منطقه در مقابل منطقه دیگر هست. باید این برای مردم واضح شود، برای مردم روشن شود که این حکومت هست که این مشکلات رو در کشور به وجود میآورد، این مصیبت ها را در کشور به وجود میآورد. در ناحیه نورآباد ما هم وزارت کارهای داخله هم امنیت از دیگر منطقه هستند و هر روزه بالای مردم ظلم و ستم رو میبینند. در این منطقه این مردم بیچاره این منطقه چگونه با این مردم مناسبت میکنن؟ میگن که اینش فرخاری هست، اینش نمیدونم از کنگورت هست، اینش از دیگر جا هست، آمده بالای ما ظلم میکنن. یعنی این در چهره اینها منطقه رو دیگر مجبور میشن ببینن، در حالی که اینها نماینده رحمانوف هستند، نماینده هیچ منطقه نیستند. اینها نماینده رحمانوف هستند، خدمتگار رحمانوف هستند و با فرمان رحمانوف در منطقه ها بالای مردم ظلم میکنن، بالای مردم ستم رو روا میبینن. حتی من در این منطقه خودمان یاد دارم در یک مسجد دهه ما ملا امامش از 70 بالا از یک موی سفید هست. همین که مسجد را با کمک مهاجرین تعمیر کرده است، مسجد را تعمیر کرده است و برای مسجد نمیدونم شاید چی اسبابهای خریده است، برای این کارش قریب هر روز در اداره امنیت هست و بازپرسی می شود که این مال را شما از کجا آوردید و از کجا این مسجد را تعمیر کردید و دنبال بهانه هستن که همین یک مسجدی که در این 4-5 دهه باقی مونده است این را هم ببندن. یعنی این با دستور رحمانوف این عملهای ضد مردمی رو انجام میدهند. در اینجا ما یک مهمان داریم به نام بگی دیگه، خواهش میکنم اگر گفتنی دارم بفرمایید. بهتر میشه نامهای مناسب انتخاب کنید برای خود. این برادر بگی دیگه بفرمایید اگر صدای ما رو دارید. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله.
کمی ظلم روز تا روز بسیار کردن ظلم به بالای هم ملت تاجیک. نمیدونم مقصد اساسی اینا چی باشه، من اصلا نفهمیدم. یک مقصد شو این هست که حالا هم باز هم میخواهند که مردم از این بیشتر غلام و مطیع این خانواده شوند و هدفشون ترس را بیشتر در دل مردم جای کردن است که مردم به هیچ وجه نباید از حقوق خود در کشور دفاع کنند. این یکی از هدفهای حکومت است. یعنی ظلم، طبیعت ظلم همین است، طبیعت ظالم همین است. هیچ وقت توقع نداشته باشید که ظالم از ظلم کردنش باز میماند. هرچی ظلمش بیشتر شد و هرچی خداوند در قلب اون مهر زد، یعنی ظالمین به جای میرسن که وقتی مردم رو ظلم میکنن و وقتی که بالای مردم و بالای خلق خدا ظلم میکنن، خداوند در قلب اونها مهر میزنه. دیگر اونها حقیقت، عدالت، راستی، صداقت برای اونها هیچ معنی ندارد. تنها دیگر کار اونها ظلم کردن است. هیچ وقت توقع نداشته باشیم که یک دیکتاتور، یک خودکامه اصلاح می شود. یک خودکامه به خود می آید و فکر مردم و ملت رو می کند. اون خودکامه دیگر به همون سمت رفتن می گیرد تا اون جایی که خداوند او را به عذاب گرفتار کند و مردمش به خود بیان و او را از این راهش برگردونند. توقع نداشته باشد که این حکومت از این پس از ظلمش باز میگردد و فکر مردم رو میکند. این طبیعت این حکومت هست، طبیعت این رژیم هست و طبیعت این حکومت خانوادگی هست و این هیچگاه از این ظلمش باز نمیایستد. این هدف اساسی، یکم هدفش باز هم ترس رو بیشتر در دل مردم جای کردن، مردم رو باز هم بیشتر غلام و مطیع خود کردن و دیگر اینکه طبیعت این حکومت و این نمود رژیم ها هست و دیگر اینکه با هر وسیله میخواهند نفرانی که معروف و مشهور در بین ملت هستند اونها را از بین ملت بردارند تا مبادا روز مردم با کمک این قهرمانان و این فرزندان اصیل ملت این حکومت رو برکنار کنند. این هدفهای مشخص این حکومت هستند. بفرما بگید دیگه برادر، گفتنی داشته باشید. من یک گفتنی دیگه هم دارم برای همین مادر عبدالرحمن 09. نمیدونم وای برای چی بودن وای درست شد میگن نیسته. من باور که علم میکنم، من باور که علم کردم. بله، این هم یکی از جنایت های رحمانوف است که وقتی با خودی مخالفانش نمیتواند وقتی که کنار بیاید صحبت کند، دیگر مجبور می شود که یا مادری او را فشار بیارد یا خانواده او را فشار بیارد تا اینکه بتواند اون نفری که در مقابل حکومت صحبت میکنه او را خاموش بسازد. یعنی این یک نقطه ضعف این عبدالرحمن هست. نمیدونم نامش عبدالرحمن است یا که نام اصلیش به فکرم چیزی دیگر است. این نقطه ضعف این جوان هست و با این واسطه میخواد او را خاموش کند و حتما از اینکه او را تا حال بازداشت کردن و تا حال در بازداشتگاه قرار دارد، حتما بر علیه او پرونده باز میکنند و اتهامات نسبت او روا میبینه. حتما خدا نکند ولی غالبا چنین برمی آید که او را روانه زندان میکنند. دیگر از این حکومت هرچی توقع را داشت، وقتی که چون این مدت از او خبر نیست، بعدی تقریبا 72 ساعت در بازداشتگاه حتما برای او پرونده باز میکنن و او را دیگر روانه زندان میکنند. این عمل این حکومت هست. حکومت این کار را نسبت همه انجام میدهد و چنانه که گفتم طبیعت یک حکومت دیکتاتور و خودکامه همین هست. دیگر باید این کار را انجام میدهد چون دیگر کار برای انجام دادن ندارند. دیگر این حکومت وقتی کار مقامات‌های انتظامی، مقامات‌های قدرتی کار برای کردن ندارن، اون فکر نمیکنن، اندیشه نمیکنن برای اینکه چی کار کنن که این امنیت و آرامش و آزادی مردم تأمین شود و این کشور و ملت به سوی پیشرفت حرکت کند. در فکر این وقتی که نیستن، دیگر میگردن دنبال زنها، دنبال نمیدونم پیرمردها، دنبال موی سفیدها و به هر واسطه یا از اونها پول میکنن، مبلغ میگیرن یا اونها را دیگر برای نشان دادن کار اونها رو وارد زندان میکنن. دیگر این طبیعت این حکومت و این
رژیم هست. خداوند امید داریم که این مادری این برادر آزاد شود و هیچ به زندان نرود، ولی دیگر از این حکومت چنین توقع باید داشت، نمیشود توقع دیگری از این حکومت داشت. بله بارکا خیلی من ناراحت حس میکنم همین خبر فهمیدم که ظلم تو روز زیاد شده سر من اکه ایزد امونه بردن خب کنیم گفتن وایش بردن خب کنیم گفتن تو که خب میکنیم اکه. بله اگر این دنبال واقعا حل مشکلات میبودن این حکومت با جای زندان کردن این مادری این جوان میرفتن سراغ سبب هایی که اسبابی که چرا این جوان امروز این خیلی تند در مقابل حکومت صحبت میکند، چی سبب شده است، چی عامل ها چی هستند که امروز یک جوان خودش رو وادار میکند که چنین نسبت حکومت موقع گیری کند. باید دنبال حل اون مشکلات چی، چرا جوانان امروزه هر روز به روز صف این جوان ها افزاید برای اینکه به جای اینکه این در عوض اینکه این حکومت دنبال حل مشکلات برود و مشکلات را از اساس حل کند میاد دنبال زندان کردن ها، ولی در آینده شاید از این هم بدتر شود. گفتن دیگری دارید برادر؟ گفتنی بسیار که نمیدونم چیکار کردن چیکار کنیم که ما این ظلم خلاص شیم که بختو تماما یک وحشیگری بگیم خطونه میکنیم. نخواه یک مادر بیچاره وای از دست وای چی میبیه هوای بردن اینم به هیچی که جو در محکم کردن چیکار کردن هیچ که نمیدونه. ولی اولین دوستان وظیفه ما اول این است که هر چی میتوانیم پیام برای مردم برسونیم و از هر واسطه‌ای که هست، چون میدونیم که اینترنت مسئله این که همه برنامه‌های ما در کشور دیده شود خیلی کم هست، کم مردم هستند که از این حادثه ها آگاه هستند. به هر واسطه و هر وسیله‌ای که در اختیار داریم نفرانی که میخوان واقعا در کشور تغییرات به وجود بیاید و واقعا میخوان از مردمی عزیزی بدخشان دفاع کنند، به هر واسطه‌ای که باید باشد پیام‌های و اخبارات رو برای داخل باید رساند. از این صحبت‌هایی که در شبکه‌ها میشه صحبت‌های طولانی، از اینها 3 دقیقه 4 دقیقه 5 دقیقه کرد کوتاه و با دیگر واسطه ها برای مردم داخل رساند. یعنی اولین قدم بیدار کردن مردم هست، اولین قدم آگاه کردن مردم هست از وضعیتی که امروز مردم گرفتار هستند و آهسته آهسته در نتیجه بیدار شدن، در نتیجه درک کردن، در نتیجه فهمیدن واقعیت حتما مردم دست به کار خواهند شد. این اولین وظیفه است که ما باید انجام بدهیم. همین صحبت های چند سال اخیر بود که امروز مثل شماها برادران و دیگر عزیزان مثلا بیدار شدن و در فکر تغییر جامعه هستند و در فکر این هستند که باید یک زندگی بهتر و شایسته تری داشته باشند. داریم در دیگر مهمانو باشند اگر وارد شو کنید این برادر گفتنی داشته باشد. ما که گفتنی اخیرون مگو حوزی همه خبر داره که همین ظلم همه میترسن، نمیدون برای چی میترسی. بایم جون در دست خداونده، این روزا نموردی پگه میمبری، پگه نموردی 10 سال 100 سال پس هم میمبری. میترسن که برای یک جای گپ زنن، نمیدونم که ظلم میکنن در این برنامه ما گپ نزنیم عمرمون دراز میشه. بخوای نخوای میمبری، یه روز میمبری. نترسی برای گپ زنیم. برادر بعضی مسائل نباید خیلی ساده بگیریم. همین که ما برای بیدار کردن این مردم اینقدر کار شد و اینقدر مردم تلاش کردن، مبارزین و نفرانی که آزادی خواه هستن برای بیدار کردن این مردم اینقدر تلاش کردن، باز هم نیاز است که این تلاش چند مراتب بیشتر شود تا اینکه ترسی مردم از وجودشون بیرون شود. هم برای بیدار کردن این یک چیز که مردم درک کنن واقعیت رو و بفهمن که چی حکومت بالای سر اینها است، این یک کار. وظیفه دوم باز هم کار را بیشتر کردن در کار تا اینکه این ترس از وجود مردم بیرون شود و جای ترس رو امید، آرزو به آینده، امید به آینده بگیره. تا وقتی که در قلب مردم اون جای ترس رو امید اشغال نکند،
در قلب مردم امید به آینده به وجود نیاید، مردم دست به کار نمی شود. باور داشته باشید همون زمانی که مردم امید به آینده کردن، در قلب اونها یک شعله به وجود آمد که آینده بهتری در انتظار اینها هست با آمدن یک حکومت نو، با آمدن یک حکومت مردمی. اگر مردم به این باور رسیدن حتما دست به کار میشوند. این نقطه نهایی بیداری هست. نقطه نهایی بیدار شوی مردم اونجا هست که مردم امید در وجود اونها با وجود بیاید و اونها احساس کنند، به این باور برسند که با آمدن یک حکومت نو و با آمدن یک تغییرات در کشور، این کشور و این ملت پیشرفت میکند و زندگی شایسته و بهتری در آینده خواهد داشت. و برای این امید را وارد کردن در قلب مردم، در وجود مردم، کارهای زیادی میخواهد که مبارزین و برادران و خواهرانی که آگاه هستند و آزاد هستند و باور دارند که یک آینده خوب در انتظار ملت هست، باید این را به هر واسطه در قلب مردم جا کرد و مردم را به این باور رساند. تا وقتی مردم به این باور نرسند دیگر با اون چیزی که امروز دارن با اون قناعت میکنند. یعنی همین که از حکومتداران ما و طرفداران حکومت از شکرانه کنید میگویند و میگویند این داشت، یعنی قناعت دارن با این داشته خود، به این خاطر است که باور به آینده خوب ندارند. میدونن که این حکومتی که امروز از اون دفاع دارند، این حکومتی که از اون دفاع دارند از این بهتر نمیتواند بکند. یعنی هم طرفداران حکومت هم به این باور رسیدند که حکومتی که امروز در کشور هست با سروری امام علی رحمانوف در آینده از این بهتر برای این ملت و این کشور کرده نمیتواند. به همین خاطر دیگر اونها به این باور رسیدند. ولی ما نباید چنین باشیم. باید مردم به این باور برسند که ما شایسته از زندگی بهتر و آینده خوبی هستیم. یعنی تا وقتی که به این باوری نرسند مردم دیگر تلاش برای تغییر جامعه نمیکنند. مهمان دیگر داریم، برادرای تکنیکی اگر باشن مهمان دیگر وارد استودیو شد. خب سلامت باشه، من خارج میشم. خب خدا نگهبانتون، زنده باشید. خب این برادر خیلی نکته های خوب قید کردن، اگرچه با اون لهجه خودشون خیلی خوب گفتن. یعنی مسئله بیدارشوی، مسئله ترس داشتن مردم، مسئله ناامیدی که امروز در کشور همه را فرا گرفته است، اینها موضوعی هستند که باید در مورد اینها صحبت‌ها شود، گفتگوها با مردم شود و مردم به این باور برسند که واقعا مردم ما این لایق و شایسته یک زندگی چند برابر بهتر از زندگی امروزه دارند و دست یافتن به چنین زندگی هم کاری مشکلی نیست. نباید مردم عزیز کشور این را یک چیزی غیر ممکن تصور کنند. در دنیا خداوند برای همه مردم، همه انسان ها یک نمود عقل داده است. چگونه که برای مردم پیشرفته دنیا عقل داده است، برای مردم ما هم همون عقل را داده است. یعنی عقل یک تاجیک از عقل یک امریکایی فرق نمی کند. همون عقلی که خداوند برای یک امریکایی داده است، برای یک اروپایی داده است، اون عقل را برای تاجیک هم داده است. ولی باید از اون عقل استفاده کرد و اون عقلی که جامعه ما را تغییر میدهد، جامعه را به سوی رشد حرکت میدهد، عقل جمعی هست. یعنی عقل جمعی و عقل همه اون مردم هست. باید به اون شکل کار گرفته شود. ولی متاسفانه امروز اون امکانیت از مردم ما گرفته شده است. امکانیت را این حکومت، این رژیم از مردم ما گرفته است که مردم ما اون عقل خدادادی خود را استفاده کنند. یعنی این رژیم نمیگذارد که مردم از اون عقل خدادادی خود برای پیشرفت جامعه، پیشرفت ملت و مردم و دولت و کشورشو کار بگیرند. یعنی اون امکانیت از اونها گرفته شده است. در آینده هم ما به حکومت نیاز داریم که این امکانیت را برای مردم فراهم کند. تنها ما نیاز به چنین حکومت داریم که فقط یک امکانیت برای مردم مهیا کند تا اینکه مردم از توانایی خود و امکاناتی که دارد برای پیشرفت و برای شکوفایی کشور
استفاده کند. ما در آینده نیاز به پیشوا یا که نمیدونم نیاز به کدام نابغه نداریم که در سر کشور بیاید و مثل رحمانوف امروز تمام امور مردم را در اختیار بگیرد. ما نیاز به یک حکومت مردمی داریم که امکانیت فراهم کند تا اینکه شهروندان عزیز، تا اینکه مردم و ملت عزیز در اون فضا از امکانات عقلی و فکری و امکانات و توانایی خود برای ساختن جامعه و برای پیشرفت کشور و ملت استفاده کنند. ما نیاز به چنین حکومت داریم و ما نیاز به چنین سیاستمداران داریم که این فضا را برای مردم آماده کنند. ما نیاز به پیشوا و یا که به چنین رحمانوفان نداریم که تمام امور را در اختیار بگیرد، تمام امکانات کشور را در اختیار عائله و یک گروه قرار بدهد و مردم دیگر، مردم بیچاره، هیچ امکاناتی برای رشد کردن، برای کار کردن، برای فکر کردن و برای اندیشه کردن نداشته باشند. یعنی ما در آینده نیاز به چنین حکومت داریم و این چیز هست که امید را در قلب مردم به وجود می آورد، باور را به آینده خوب در قلب مردم به وجود می آورد. باید اون دیوالهای یأس و ناامیدی شکسته شوند. دیوالهای یأس و ناامیدی باید از هم گسیخته شوند. امروز مردم ما در میان 4 دیوال ناامیدی قرار گرفته است. 4 طرف ناامید هستند مردم ما. باید این همه برهم زده شود تا که در قلب مردم، در دل مردم یک شعله امید به وجود بیاید به آینده و باوری حاصل کنند که با آمدن یک حکومت نو حتما این امکانیت برای اونها دست میده و اونها برای آینده کشورشو زحمت میکشند. اما تا وقتی به این باور نرسن دیگر محال هست که یک نفر نمیدونم جان خود را در خطر بیاندازد و برای تغییر جامعه تلاش کند. تا وقتی جامعه به این خلاصه و به این نتیجه نرسد مشکل هست که دست به کار شود و مشکل هست که وقتی که خب باور داشته باشد که با رفتن این حکومت، با رفتن این رژیم باز هم چنین رژیم و چنین دیکتاتوری رو سر قدرت می آید، دیگر به خودش اجازت نمی دهد این زحمت رو بکشد و این حکومت رو برهم بزند. چون که امروزه باور مردم همین است. این حکومت ما، یعنی این چی در زمان شوروی و چی در زمان استقلالیت، یعنی این باور رو در ذهنهای مردم ما جای کردن که یعنی حکومت بعدی هم مثل این حکومت امروزه. یعنی اکثر مردم وقتی صحبت میکنن با این منطق صحبت میکنن که حکومت بعدی وقتی میآید مثل این حکومت هست. اگر در واقع چنین هست دیگر نیازی به تغییر این حکومت نیست. در واقع چنین است اگر که با رفتن این حکومت باز هم چنین حکومت با وجود بیاید دیگر واقعا نیاز به تغییر این حکومت نیست. نیاز به این است که مثلا مردم رو در رنج وارد کرد. ولی وقتی مردم به باوری برسد که واقعا با رفتن این حکومت یک حکومت مردمی روی کار می آید و در وجود اون حکومت یک فضای برای با کارگیری همه توانایی ملت با وجود می آید، این امکانیت با وجود می آید، دیگر هر یک شهروند عزیز و هر یک مردمی عزیز کشور تلاش میکند برای اینکه این حکومت هر چیز زودتر تغییر کند و اون امیدی که در قلب دارند، اون باوری که در قلب دارند، اون با وجود بیاید و برای این باید تلاش کرد، برای این باید زحمت کشید که واقعا مردم باور کنند که حکومت آینده چنین فضا را برای اونها مهیا می‌سازد. این خیلی نکته مهم است عزیزان که باید در مورد این فکر کرد. دیگر آهسته آهسته برنامه ما را به آخر میرسد. دیگر 9 دقیقه دیگه ما وقت داریم. بعدی به آخر رسیدن برنامه ما دیگر برادران در خدمت هستند و برنامه باز هم دوام میکند که بعدی 16:30 در این دوام برنامه ما رو برادران پیام به دوش میگیرن و دیگر عزیزان میتوانند که در اونجا برنامه رو دنبال کنند و از خبرهای
نوعی که شاید در اختیار بچه های رسانه تا حال رسیده است، از خبرهای نو در رابطه با قضیه بدخشان آگاه شوند و طرفداری خود را، پشتیبانی خود را با واسطه این صحبت ها و رسانه ها از مردم عزیز بدخشان اعلام بدارند و هر چی که در توان دارند برای اینکه دیگر مردم عزیز کشور، دیگر مناطق کشور از وضعیت امروزه بدخشان آگاه شوند، از امکانیت های خود استفاده میکنند. ساعت 16:30 حتما همراه برادران در کانال پیام تیوی باشید و این برنامه ها هستند و این صحبت ها هستند که هر روزه صفی نفرانی که رو به بیداری هست در کشور می افزاید و آهسته آهسته به هر طریق و به هر شکل این پیام ها و این صحبت ها برای مردم می رسد. این باور داشته باشید و این باوری داشته باشید که این صحبت ها و این گفتن ها در فضا نمی مانند، حتما اینها به جای در کاری خود می رسند، چون سخن پیامبر صلی الله علیه و سلم است در رابطه با تغییر دادن جامعه، در رابطه وقتی میخواهید جامعه را تغییر بدهید این مرحله های خود را دارد. رسول خدا در حدیث خود بیان کردند که ما اکثر مردم کشور پیرو این پیامبر هستیم. در اونجا این قاعده رو میگذارند که برای تغییر دادن یک جامعه در حالت رکود و یک جامعه عقب مانده و فلج باید مردم اون تلاش کنند. اولین راه این است که اون وضعیت رو بد ببینند، یعنی اون وضعیت رو نپسندند، اون وضعیت حالا قرار دارند اون رو قبول نکنند. ما هم امروز در یک وضعیتی هستیم که اکثر مردم اون رو قبول ندارند. مرحله دوم هست که با صحبت باید در فکر تغییر این جامعه باشند، با هم گفتگو کنند، با هم صحبت کنند، با هم از وضعیت، از مشکلات بگویند، از راه حل ها بگویند و این گفتن ها در یک مدت این گفتن ها دوام میکند، این گفتگوها دوام میکند و در نهایت به نتیجه میرسند که باید دست به کار شوند، باید به واسطه دست و با واسطه نیروی مردمی که هست پیش این کسانی که سببگار این عقب ماندگی شدن اونها رو باید پیش راه اونها رو بگیرن و خود دست به کار شوند و ملت و مردم عزیز را از این بدبختی برهانند. بیشتر وقت میفهمیم از زبان دوستان که این گفتن ها فایده ندارد، این صحبت ها فایده ندارد، ولی چنین نیست دوستان عزیز، چنین نیست دوستان عزیز. خودی همین صحبت کردن در یک زمانی که مردم از گفتن حرف حق میترسند، این خود عمل هست، این خود کار هست. بسیاری ها یعنی میگن که باید دست به کار شویم، این خود کار هست، در این مرحله این خود کار هست تا وقتی که اون بیداری به نقطه نهایی خود برسد و اونجا مردم دیگر به نتیجه برسن که باید دیگر از صحبت کردن، از گفتن و عمل دیگر گذشت، دیگر دست به کار شد و با اون نیروی مردمی که واقعا نیرو هست. این مردم اگر با نیروی خود، با قوت خود ایمان داشته باشد، باوری حاصل کند که متاسفانه در این طول حکومترانی زمان شوروی و این 30 سال استقلال این حکومت خودکامه این باوری را از مردم گرفته است. اولی باید این باوری در خود مردم به وجود بیاید. وقتی که این باوری به وجود آمد دیگر مشکل نیست، دیگر اونقدر مشکل نیست که این حکومت رو از بین برد و یک حکومت مردمی و خدمتگار مردم با وجود آمد. برای همین گفتم به هر کاری که همت بسته گردد، اگر خار بود گل دسته گردد. هیچ وقت عزیزان و ملت عزیز ناامید نباشید. انشاءالله که روزهای نزدیک و روزهای خوب در آینده منتظر ما هست و به نزدیکی همه ما این را شاهد خواهیم شد و برنامه ما در اینجا به آخر میرسد و تا برنامه های دیگر یکایک شما را در پناه خداوند متعال میسپارم با امید پیروزی و روزهای خوب در آینده. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. салому дуруд ба бинандагони шабакаи моҳвораи Паём ТV.
با درخواست زیاد شما بینندگان در این نوار برایتان آموزش می دهیم که چگونه باید به شبکه ماهواره‌ای ما پیوست شد. برای این خریدن موجگیری نو لازم نیست و تنها با پیوست کردن یک سرک موجگیری LMB یا همان گلافکه علاوگی می توانید این کار را انجام دهید. این موجگیری هاتبیارد است که بیشتر شما از آن استفاده می کنید. نگاه کنید. هاتبیارد 13 درجه‌ای و این هم شبکه PMC منوتو. با همین موجگیر شما می توانید به ماهواره یوتلسات پیوست شوید. برای این یک دانه سرک موجگیری لازم داریم، یک دانه دست قیچی و یک دانه خمود. دست قیچی را با خمود روی سرک موجگیری هاتبیارد می چسبانیم. سیم را با LMB یوتلسات پیوست و سپس تنظیم می کنیم. این هم ماهواره یوتلسات و این شبکه منوتو که در اولین مقام پیدا شد و حالا ما آن را تنظیم می کنیم. اینک ماهواره یوتلسات تنظیم شد و چنانی که میبینید فاصله بین هر دو سرک موجگیری خیلی کم است. اکنون می توانید با جستجو در این ماهواره شبکه پیام تیوی را هم پیدا کنید. چنانی که مشاهده کردید زحمت زیاد صرف نشد و پیوستنش هم بسیار آسان است. اکنون که یاد گرفتید هر یک از شما می توانید از تجربه پیوستن به شبکه ما یک نوار ثبت نمایید و به ما ارسال کنید. بهترین نوار به جای این نوار ما همچون نوار آموزشی استفاده خواهد شد. ما می توانیم برای بی‌خطری صدای شما را عوض کنیم. با ما باشید و برنامه های پیام تیوی را پیگیری نمایید. نشانی ما در ماهواره یوتلسات. ماهواره یوتلسات 7B، موقعیت 7 درجه شرقی، فریکانس 11262، سرعت نشانی 27500، پولاریزاسیا H FEC 5:6.